بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. یا بنی اسرائیل خطاب برای ترغیب هست. الله سبحانه و تعالی بنی اسرائیل را با ذکر و با این کلمه که به خاطر این کلمه بسیار خوشحال می شدند، الله تعالی خطاب کرد که ای فرزندان اسرائیل، ای فرزندان الامیر المجاهد، یا ای فرزندان برگزیده خدا، یاد کنید نعمتهایی را که من بر شما انعام داشتم در طول تاریخ. نعمتها شما را بادشاه کردم، شما را امیر کردم، بر شما و بر آبا و اجداد شما نعمتهای فراوانی را من در طول تاریخ کرده ام و آن این که من شما را فضیلت بر عالمیان زمان داده ام. شما مفضلی. عالمیان زمان بین خاطر میگیم که فضیلت آنها بر امت محمد صلی الله علیه و سلم که منصوص از قرآن هست که کنتم خیر امه، برتری لازم نیست. اون انسانهایی که در زمان شما بودن من شما را بر آنها برتری دادم. این نعمت من را هم خوب یاد کنید و بترسید از روزی که چنان روزیه که لا تجزی نفس عن نفس شیئا. روز بسیار خطرناک هست. جزا نمیدهد هیچ نفسی از عوض نفس دیگر هیچ چیزی را و همچنین پذیرفته نمی شود از آن نفس شفاعت و نگرفته می شود از آن نفس فدیه و عوض مساوی و نه آن نفس ها نصرت کرده می شوند از طرف کسی دیگر. یهودی ها بسیار خرافاتی شده بودند. میخوانیم در جلو به دسته‌های مختلفی تقسیم شده بودند. یک عده خود را همه که بودن پیغمبر زاده گفت اخه امکان ندارد پیغمبر زادگان را خدا عذاب بده. اگر پیغمبرها محبوب خدا هستند لہذا اولاد پیغمبرها هم محبوب خدا میشن و عذاب بهشون نمیرسه. حتی تا جای رسیده بودن همون مجرمین آنها میگفت لن تمسنا النار الا ایاما معدودا، آتش جهنم به ما نمیرسد مگر همون چند صباح مشخصی که پدران ما گوساله را پرستش کردن، همون مدت. از این بیشتر به ما عذاب داده نمیشه. این خاطر قرآن عظیم الشان به آنها گفت اونطور که شما میگید نه، لا تجزی نفس عن نفس شیئا. هیچ نفسی از طرف نفس دیگر جزا نمیده. پیغمبر این مکافات جزای اعمال شما را پیغمبر نمیتونه. نه پیغمبری از طرف پیغمبری، نه پیغمبری از طرف مجرمی. هیچ نفسی نمیتواند بره زیر حساب و کتاب برای نفس دیگر. لا تجزی نفس عن نفس. اون روز بسیار خطرناکه. در دنیا سروران گرامی طرق نجات 4 صورت میتوانند بشن. اول این که یکی بدام افتاد کسی دیگر خود را بره به جای او جاگزین کنه، شما به جای این من بازداشت کنید. احتمال دارد نه یکی به عنوان ضامن نفس، وکیل نفس خود را بره فدیه کنه، شما اینو نبرید توی زندان، عوض او من میرم زندان، من در عوض او مجازات کنید. این احتمال دارد در دنیا که کسی خود را برای کسی دیگر فدا کنه. دوم کسی به دام میفته و پارتی را پیدا میکند که برای او شفاعت کنه. با شفاعت و سفارش و پارتی میشه طرف را از بلا نجات دید. حالا مامورها دوست رئیس را گرفتن. رئیس آمد تا بابا این همون دوست صمیمی ما که ما همیشه در خدمت این بوده ایم در صحرا و در سفر. اون رئیس
تا جایی که قوت داشته باشد سفارش میکند، اون دیگران را میگه این از رفیقای ما هست، اون فرمانده سربازها را میگه یک سفارشی میکنه، بابا فرمانده گروهان که رفیقه، لحاظ رئیس پادگاه میخواد چی بگه؟ رئیس پادگاه حرف فرمانده گروهان را حتما برمیداد، برندار و فردا این فرمانده گروهان برای اون مشکل میتونه شد، ضعفای اون هم میدانه که چه کار میکنه روزها شبا. بین خاطر سفارش کار انسان را درست میکنه، انسان را از بلا نجات میده. صورت سوم اینه که خود اون انسان مال کثیری به مامورها بده. 10 ماموری نگرفته، بابا به هر ماموری مثلا 10 میلیون میده، میخواید من را ببرید زندان، من را اعدام بکنه، شکنجه بدن، چی میرسه؟ به هر یکی از شما 10 سرباز من 10 میلیون میده، 100 میلیون قبض شما میدم، شما برید برای خود پول بگیرید، من آزاد. خب این مال، این رشوت میشه که انسان نجات کنه. و امروز گردش دنیا روی رشوت است و نجات سه رشوت میدن و خود را در میارن. و صورت چهارم اینه که انسان گرفتار یک قوه و قبیله و جماعتی صاحب قوت و طاقت داشته باشد که فوراً به جای او 10 نفر صاحب زمام را ببرن گروگاه و بگن که لحاظا تا نفر ما را شما آزاد نکنید، این 10 تا صاحب پست را کارشون ما از پیش میگذارند، یا او را بگذارید یا این را تمام میکنید. خب اگر 10 تا موظف گروگان بشه به خاطر یک نفری 100% آزادی میگیرن. چرا انسان ها گروگان گیری میکنن؟ به حق خود برسن. خب این یک نوع نصرتی که اونها به او رسانیده، یا خودشان وارد بشن و جایی که او را محصور دارن خود دفاع کنن، زد و خورد کنن و اونا بیرون کنن ببرن، میشه نصرت میشه. الله تعالی میگه طرفی هیچ کسی شما نصرت نمیشید، نه مجرم از طرف نبی نصرت میشه، نه از طرف ولی نصرت میشه، نه پیغمبر زادگی در را دوام میکنه. روز بسیار خطرناکه. چرا شما اینجا سهل گرفتید؟ همه مرتکب جنایات و خیانت میشید و فکر میکنید که بله ما چون آقا ساده هستیم لحاظا کار ما تمام. الله تعالی میگه نه، روز خطرناکی را ای بنی اسرائیل در پیش دارید. واتقوا یوم، این 4 صفت برای یوم و نفی طرق نجات را الله تعالی فرمود. اونجا نوشته نفی طرق نجات، اول نفسی از نفسی جزا بده، دوم شفاعت، سوم مثلا رشوت، چهارم اون همینه که همه فامیل او، همه لشکر او، همه نظامیان او یک دفعه حمله کنن به او را نجات بدن. الله تعالی میگه طرق اربعه نجات در آنجا نفی هستند، هیچ کسی نمیتواند کسی دیگر را با قوت و شهامت نجات بده. خب الله تعالی بنی اسرائیل را 2 مرتبه خطاب کرد، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی. حالا لیستی از نعمتها که بر اینها و بر آبا و اجداد اینها شده، نعمتی که بر آبا و اجداد شده اون نعمت مال اینها. الله تعالی اون لیستی از نعمتها را ذکر میکنه، تقریبا 8 نعمت و در میان این نعمتها 2 نقمت و عذاب هم در طول تاریخ بنی اسرائیل چشیده. شما خود را پیغمبر زاده میدانی، بله وقتی شما آبای شما نافرمانی کردن یاد شما هست که کرده و خنازیر شدی، ولی اونها پیغمبر زاده نبودن، اونها قومهای شما بودن، اونها اجداد شما بودن. وقتی تمرد و نافرمانی کردن اونها را من میمون و کرده کردن، انواع اقسام بلا من بر سر آنها آوردم. در میان این نعمتها بر اثر نافرمانی 2 عذاب من دادم. در جلوی موسی کلیم من آبای اجداد شما را عذاب دادم، بردم به کان مرگ و بعد زنده کردم تا شما درس عبرت بگیرید. خب نعمت اول اینه که من شما را نجات دادم، یعنی آبا و اجداد شما را نجات دادم کنار دریا از آل فرعون. اون فرعون، آل فرعونی که میچشانیدن شما را بدترین عذاب، یعنی ذبح میکردن ابنای شما را و زنده میگذاشتن زنان شما را
و در این مشار الیه فی ذالکم، این مشار الیه کن کاف خطاب نیست، این کاف حرفیه، معنی ندارد، این اسم اشاره. حالا در ماکب دو چیز بیان شد، یکی نجات از آر فرعون و یکی تشریح سوء عذاب، قتل ذبح ابنا و استحیاء النساء. لہذا این ذالکم دو مشارله احتمال دارد، پس بلاؤن هم هر دو معنی احتمال دارد. اگر ذالکم مراد نجات باشد، انجا باشد که از نجیناکم فهمیده میشه، تو بلاؤن به معنی انعامون میشه. در این نجات انعامی بود بر از جانب رب شما، انعام هم بسیار بزرگ بود. و اگر فی ذالکم مشار الیش عذاب باشد که ذبح ابنا و استحیاء النساء باشد، پس این به معنی آزمایش میشه. در این ذبح ابنا و استحیاء النساء یک امتحان بسیار بزرگی از جانب رب شما بود. عظیمون در هر حال صفت برای بلاؤن، هم بلاؤن به اعتبار مشار الیه ذالکم معنی انعامون را میدن یا معنی آزمایش و ابتلا. خب ذبح ابنا که عذاب هست، این هم مشخص سروران گرامی، لیکن استحیاء دختران را زنده بی گذاشت که دختران را با تعبیر از زنان کرد، اشاره شد که این دو تا عذاب بودن، یکی ذبح ابنا و دیگری که دختران را نمی کشتن، اینها پرده زن می شدن و از اینها انواع و اقسام خدمت می گرفتن. لہذا این خودش برای یک انسان با غیرت و با شرافت دختر او بره خانه کافرها برای کلفتی از ذبح ابنا، بلکه استحیاء زنان عذاب شدید داره. دختر یک انسان با حیا و با ایمان بره برای کلفتی پیش کافرها، او از قتل از ذبح ابنا هم شدیدتره. به این خاطر قرآن عظیم الشان به جای یستحیون بناتکم یستحیون نساءکم میگه، نساء به زنان بالغ میگه، دختران را نساء نمیگه. لیکن وقتی یک دختر بدون سرپرست کلفتی این گردن کلفتان گردن کلفت باشد، اون هم حسینه و جمیله مثل دختران بنی اسرائیل، برای اونها عذاب مستقل. الله تعالی نجات بدهد. و در این انعام یا عذاب یک آزمایش بزرگ از جانب رب شما بود. خب این انعام را انعام اول بود. انعام دوم، شما اگر در دریا خود را می انداختید هم می موندید. الله تعالی شما را نجات داد از دریا. موسی کریم اثار زد، 12 را برای 12 کبیله درست شد، شما را نجات دادید. این یکی از انعامات ما در طول تاریخ. ورنه همه شما و آبا و اجداد و امهات شما توی دریای سرخ می رفتید و از شما دیگه امروز نامی و نشانی در دنیا نبود. این فضل منه، این نعمت من را یاد کنید. هنگامی که ما شکافتیم به سبب شما دریای سرخ را، عموما میگن دریای نیل نیست، دریای سرخ یا بحر قلزم، در عربی قلزمش میگن، در فارسی دریای سرخ هست. از جای نامی خسته بگذارن که امروز کانال سوئد را زدن، اونجا خشکی بود، لیکن مسیر حضرت موسی باید خشکی اینجا بود، اینجا افتاد، اینجا دیگه دریا تا اونجا هم فاصله ماند. لذا این دریا را الله تعالی شکافتی برای حالا این دریای سرخ، این دریای مدیترانه، لذا از اینجا الان کانال کشیدن، کانال سوئد زدن. شما اگر نقشه را نگاه کنید، اینها از مصر حرکت کردن به طرف فلسطین برن. خشکی بین مصر و فلسطین همین جایی که امروز کانال سوئد زده شده، کشتی های مثل ماشین ردیف نشنده میدن. لیکن حضرت موسی علیه السلام را خدا آورد اینجا کنار دریا، تا اونجا فاصله شد، مسیر اشتباه کردن، چند کیلومتر فاصله داشت تا اونجا که اینها نمیتونستن برسن. فرعون با اون لشکر مجهز خودش هم رسید، الله تعالی دریا را زنجا شکافت، اینها رفتن بودن. ما وقتی شکافتیم به سبب شما دریای سرخ را، پس نجات دادیم شما را از غرق و غرق کردیم آل فرعون را با فرعون همراه، در حالی که شما نگاه می کردید، شما بچش نگاه کردید که فرعون دارد بیاد، نزدیک بود که بیاد بیرون، دریا به راه افتاد.
همه رفتن زیر آب با تمام اسلحه‌های چاه و با تمام تجهیزات نظامی که آنها با خود همراه داشتند و با تمام امکانات و با تمام لباسهای حربی که به تن داشتند، همه را من بردم در شکم دریای سرخ و ماهیهای دریای سرخ را پذیرایی کردم. شما هم با چشم نگاه می‌کردید. اینجا یک نقطه و انتم تنظرون، وجوه ثلاثه گرفت دشمن. اول همینه که دشمن انسان را نابود بکنن و انسان نبینه به چه نحوی نابودش کردن، گفتن کشتنش. و این هم خوبه که دشمن انسان نابود بشه و انسان نبینه لیکن نابود شده. این یک صورت انتقامه. صورت دومینه که جلوی چشم انسان کسی بیاد دشمن ما را گردن بزنه. سومینه که با دست خود انسان بلند بشه دشمن گردن بزنه. بهترین صورت کدومه؟ بهترین صورت سومه. شمشیر به دست انسان، تلاشم به دست انسان دشمن را نابود کنه. الله تعالی بهترین انتقام و صورت انتقام را به امت محمد صلی الله علیه وسلم داد. قوم لوط علیہ السلام انتقام گرفت، لیکن لوط علیہ السلام نظاره نمی‌کرد. شب که رفت به فرمان خدا، پشت سر الله تعالی زیر رو کردن. حضرت ندید که این سردمداران کفر و این ائمه کفر صدو چطور سرنگون شدند و چطور نابود شدند. و قوم موسی فرعونی ها را الله تعالی به جلوی چشم موسی علیه السلام و امت مظلوم موسی عذاب داد. و قوم رسول علیه السلام متمردان را در میدان بدر آورد و بلال ستم دیده را گفت که با دست خود سر ابو جهل، همین ابو جهلی که شلاقه های سنگینی را بر پشت شما وارد کرده، شما الان برید سرش ببرید و بیاد. بچه های مظلومه که پدران آنها دردها دیده بودن بر ابو جهل حمله کردن، او را از پادر آوردن و بعد صحابی دیگر رفت پا روی سینهش گذاشت و سرش را از تن جدا کرد و مسجد رسول الله آورد. دشمن 15 سال شما اینه که سرش را جلوی شما آورد. این بهترین صورت انتقامه که مظلومان و ستم دیدگان با دست خود سردمداران شرک مکه را الله تعالی در بد به دست آنها معذب کرد. خب اینام سوم و اذ وعدنا موسی 40 لیلة، بعد از اینکه گذشتی یک ماه بعد الله سبحانه و تعالی موسی علیه السلام را وعده کرد. بعد از اینکه اینها از دریای سرخ گذشتند و وارث مصر شدند، لحاظ الله تعالی موسی را به طور خواست و وعده کرد که بعد از 30 روز، اول میاد بود که بعد از 30 روز به شما تورات میدیم. 30 روز که گذشت حضرت روزه داشت و مسواک زد که فردا کلام رب العالمین میشه و تورات الله تعالی گفت 10 روز دیگه باید روزه بگیری بدون مسواک زدن، من کلام میکنم و به شما تورات دادم. 40 روز تکمیل شد. اول 30 روز بود، بعد 40 روز تکمیل شد. یاد کنید اون زمان که ما وعده دادیم به موسی 40 روز شب، بعد موسی را که تورات بیارد، ساموری اینجا گوساله را درست کرد و لحاظا قوم را بدبخت کرد و گذاشت. همه را گوساله پرست کرد، همه دور بر گوساله نشسته بودند و گوساله وقت صدا میکرد بعد او شروع میکردن به رقصیدن، میرقصیدن. این رقصهایی که امروز بعض جاها پیرها شروع به ذکر میکنند و مرودها شروع به رقص میکنند، این سنت ساموریه. ساموری همه را همینطور رقص میدن. الله تعالی میگه این انعامه که تقاضای این نمک به حرامی شما، یعنی اون گوساله پرستی شما این بود که من شما را از ریشه کن میکردم، لیکن من ریشه شما را نکندم، هنوز انعام تورات را هم موقوف نکردم، کتاب آسمانی را هم به شما دادم. این نعمتیه. یاد کنی وقتی من وعده کردم با موسی 40 روز که تورات بهش عنایت کنم و شما اتخاذ کردی گوساله را اله و معبود بعد از موسی و شما از این اختیار و اتخاذ
شما ظالم بودید. از این اختیاری که گوساله را معبود اختیار کردید و از این اتخاذ گوساله را معبود شما ظالم بودید. لیکن باوجود این همه نمک به حرامی و نمک ناشناسی من شما را عفو کردم. عفونا عنکم من بعد ذلك، بعد از این حرکت بسیار بزرگ و ناگوار، تا شما شکرگزار باشید. حالا اشکال وارد میشه که این گوساله پرستان را که همه دستور شد که بکشید. توبه گوساله پرستان این بود که اینها باید بشینن تا آنهایی که گوساله پرستی نکرده همه را گردن بزنن. پس عفو معنیش چیه؟ ما شما را عفو کردیم. این سمه استبعادیه. با این همه حرکت بسیار نادرست ما شما را بخشیدیم. چطور بخشید؟ همه را گردن زدن. گوساله پرستان همه خود را فقتلوا انفسکم بود. چطور عفو؟ یعنی عفو کردیم شما را که ریشه‌کن نکردیم و به جهنم نبردیم. گفتیم خود را بکشید، گوساله پرستان را بکشید تا که آخر توبه آنها همین قتل بود و بهشت بود. از این بود که شما را به عذاب دائمی مبتلا نکردیم. اینجا شما را کشتیم و به جنت بردیم. این عفو ما، ورنه بر اثر این حرکت نادرست و گوساله پرستی باید اینجا هم شما را معذب میکردیم، عذاب آسمانی له میکردیم و برای همیشه تو جهنم میبردیم. خب عفو دیگه الان عفو کردیم، گفتیم اینجا تتمه توبه شما اینه که خود را بکشید، توبه شما پذیرفته میشه. اینجا نوشته عفو از استیصال نه از معصیت. ریشه شما را نکردید و معصیت شما را با قتل نفس معاف کردید. انعام چهارم، انعام چهارم اینه که وقتی اینها گوساله را پرستش کردند، تقاضای این گناه بزرگ شرک این بود که به اینها تورات داده نشد. لیکن من خدا انعام کردم و کتاب آسمانی تورات را به شما دادم که برای شما هدایت و فرقانی باشد. و یاد کنید که من دادم به موسی کتاب تورات را و فرقان معجزاتی که فارق بین حق و باطل بودند. یا از تفسیری فرقان تفسیر برای کتاب، اون کتابی که فارق بین حق و باطل بود. حکمت اینی تا شما راه یافته بروید، راه یافته در دنیا باشید، راه را بریابید، بر سر راه بروید. معنی تهتدون اینه. و این انعام پنجم، انعام پنجم، موسی علیه السلام وقتی برگشت و اینها گوساله را پرستش کرده بودند، الله تعالی اینها را گفت شما ظالمی به خاطر اینکه گوساله را پرستش کردید، اکنون تجویز دوا کرد برای این مریضان شرک. اینها را که تعاملی بدبخت کرده بود برای مریضان شرک، الله سبحانه و تعالی گفت شما رجوع کنید و قتل انفس کنید. و اذ قال موسی، و یاد کنون لحظه که موسی کلیم فرمود برای قومش، ای قوم من انکم ظلمتم انفسکم، شما ظلم کردید، احساس مرض به اینها داد، شما ظلم کردید بر جانهای خود به سبب اینکه شما اتخاذ کردید گوساله را اله معبود. این بیان مرضه. اول انکم ظلمتم انفسکم احساس مرض، به اتخاذکم العجل الها شما قرار دادید گوساله را معبود. این مرض شمایه، مرض بیان مرض کرد. حالا تجویز دوا می کند. اول احساس مرض بیانها داد که شما ظالمی و مرض شما اتخاذکم العجل الها، شما گوساله را معبود قرار دادید، این مرضه. الان علاجش چیه؟ فتوبوا الی بارئکم، رجوع کنید به طرف خالقتان. به طرف خالق، بارئ به معنی خالق هست و اونجا الخالق البارئ عرض کردم. بارئ خالق را میگن که تمام ناهمواری ها را جبران میکنه، شکستگی ها را جبیره میکنه. به طرف اون ذاتی که تمام ناهمواری های شما را و ناملایم های شما را و شکستگی های شما را او جبران میکنه.
خب تکمیله توبه اینه فتوبوا الی بارئکم فاقتلوا انفسکم، قتل کنید جانهای خود را. حالا دو صورتن که به آنها دست شد که خود را خودتون قتل کنید، خودکشی کنید، شما گوساله را پرستش کردید. خب این که خود هر انسان خود را بکشه کار آسانی نیست. الله تعالی اونهایی را که گوساله نپرستیدن و با حضرت هارون همکار بودن، لذا آنها را دستور داد شما بشینید دو زانو تا آنها شما را گردن بزنند. لذا کشتن پدر گوساله پرستش کرده، فرزند، برادر، این کشتن خیلی سخت بود. الله تعالی یک تاریکی آورد، اینا توی تاریکی به جان یک دیگر افتادن. بکش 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 و حضرت موسی و هارون بگریان زاری خدای تمام شدن بنی اسرائیل تا تعداد کثیری از این مجرمین کشته شد. بعد خدای عزوجل گفت بس، هر چقدر کشتید بس. تعداد زیادی بودن اینا. الله تعالی میگه توراتی ها شما میگید که ما آقا زاده ایم و عذاب نمیخوریم، پیر زاده ایم، آخوند زاده ایم، سیدی به ما عذاب نمیرسد. دیدید پدران شما با وجودی که به یعقوب از شما نزدیکترند، یا بنی اسرائیل یا بنی اسرائیل، شما پدران شما که به یعقوب علیه السلام شما نزدیکتر بودند، وقتی آنها جنایت کردند در دنیا من هم آنها را عذاب دادم. عذاب دنیا این بود که توبه آنها را گفتم خود را بکشید. شوهر بلند بشه زن را و زن بلند بشه شوهرش را بکشه، هر یکی دیگری را بکشد. این بر اثر شرارت شما امروز در خور مردم دادید که بله ما آقا زاده ایم، ما سیدیم، لحاظا عذاب نمیشیم. الله تعالی در برابر ما که چون پدران ما پیغمبران لحاظا ما را چطور عذاب میده؟ الله تعالی میگه این پدران شما بودن، اون هم در اصل پاک موسی کلیم الله بودن. وقتی گوساله پرستی کردند و ظالم شدن، من آنها را در دنیا گردن زدن، شما را میگذارم شرک بکنید و کفر بکنید. بله آبای شما شرک کردن، گوساله پرستی کردن، اونها هم پیغمبر زاده بودن، در زمان پیغمبر عظیم الشان موسی کلیم بودن، از عذاب من خدا رها نشدن. اینقدر کرم نوازی کردم که در حال کفر اونها را نکشتم، توبهشون دادم و گفتم خاتمه و تتمه توبهش من خود را بکشید. مسئله که واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا. بله پدران شما شخصیتان بزرگی بودن، از طرف شما نتونستن بیان دفاع کنن. حکم من بر پدران شما اجرا شده، شما کی هستی که من حکم من بر شما اجرا نمیشه؟ شما درست کردید که بله ما آقا زاده ایم، هر کاری هم بکنیم خدا با ما کار نداره. نه اینطور نیست، پارتی و پارتی بازی نیست. اینجا اگر پیغمبر زاده جنایت کند هم به عذاب دنیا هم به عذاب آخرت مبتلا میشه، کاری نداره. مولوی زاده باشد، آقا زاده باشد، هر که باشد که وقتی جنایت کرد مجازات ده. این تبلیغات صورت کنار بگذاریم. امروز هم همین طوره. یکی میگه من فلان آقا را، فلان غوث را، فلان عبدال را با فلانی من او را میخوانم، فریادش میزنم، مشکل من حله، در دنیا حله، در آخرت حله. این همه خرافاتم. واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا ولا تنفعها شفاعة ولا يقبل منها عدل ولا يقبل منها شفاعة. این همه دلائل به این خاطر. خب بعد خدا رجوع کرد بر شما، یعنی گناه شما را معاف کرد. انه هو التواب الرحیم. خب انعام ششم، تورات آمد، زیر بار تورات نرفت. این همه حکمهای گران سنگین کی میتونه عمل بکن؟ یک چهارم مال را بدید زکات. اگر لباس شما نجس شد اینو باید کیچی کنید، دیگه شستنی نیست که پاک بشه. در این امت خدا آسانی کرده، لباس آلوده را بشوی پاک میشه. نماز فقط در مسجد، دیگه حق نداری نماز. مردید ماندی بیای مسجد، دیگه جا نماز شما قبول نیست. انواع و اقسام حکمهای خدا بر اینها گذاشته.
بی خاطر اینها زیر بار نرفتن، لیتا و لعله کردن. الله سبحانه و تعالی حضرت موسی علیه السلام را گفت، اینا گفت ما نمیدانیم 40 روز خود شما این تورات را نوشته کردید آوردی یا خدا گفته؟ مثلا نیست. بیایید نمایندگان شما بیان که من ببرن، الله تعالی کلام میکند، اونها میشنون، بیان تایید کنید. 70 نفر نخبه واختار موسی قومه 70 رجلا، 70 مرد حضرت انتخاب کرد، شما باشید همون بهترین بنی اسرائیل را برد جایی که الله تعالی کلام کرد. موسی کلیم علیه السلام شنید، آنها شنیدند، گفتن نه ما چی میدانیم کلام را کی میکنه، خدا را ببینی قبول نه دم زمین دهنش ما شد، همه سرنگون مرتد. فایده همینی، یا جبرائیل ناره زد یا زمین شگافته شد، همه مردن. حضرت موسی التماس کردن ربا اینا را میکشتی همونجا بهتر بود، ما الان برم این بنی اسرائیل را چی بگم، این سردارا را کجا کردن، این نخبگان قوم را من کجا بردم. التماس کرد حضرت موسی علیه السلام، دعا کرد اتهلکنا بما فعل السفهاء منا، اگر الله تعالی اینها را زنده کرد و آثار مرگ بر چهره اینا، امروز هم بر چهره این یهودی های لعنتی آثار مرگه. بله ما انقدر گناه کردیم و نافرمانی کرده، الله تعالی همین قوم ذلیل را مسلط کرد. بله اینها بر اثر گناه ما هست. و اس قتلتم یا موسی لن نؤمن، و اس قلتم، این انعام ششمه، هنگامی که شما گفتید به موسی علیه السلام خطاب کردید هرگز تصدیق نمی کنیم این کلام الله است تا اینکه ببینی الله را جهرتن یعنی عیانا. پس گرفت شما را یک فایقه‌ای در حالی که شما نگاه می کردید این بلا می آمد. بله سروران گرامی، اهل سنت عقیده جواز لقاء در دنیا و وقوع آن را در آخرت دارند. در دنیا امکان جواز است. اینها درخواست کردن که ما می ببینیم، باز الله تعالی اینها را با یک صاعقه، با یک ناره جبرئیل یا با شکافتن زمین اینها را همه کشت. و بعد کشته بودن دیگه باید میگذاشت. الله تعالی میگه ثم بعثناکم من بعد موتکم، بعد ما شما را زنده کردیم بعد از مرگ شما تا که شما شکرگزار باشید. شما را برای شکرگزاری من زنده کردم. حضرت موسی دعا کردن، التماس کردم. خب این در میان نعمت ها نافرمانی و سؤال بیجا، الله تعالی میگه من بعد شما را زنده کردم بعد از مرگ شما تا شما شکرگزار باشید. خب الان جای دیگر ما خواندیم که 2 موتن و 2 حیاتن. پس اینجا می شود یک موت اضافی و یک حیاتی هم اضافی. موت و حیات 4 بودن. مرده بودی زنده شدید، میمیری زنده میشی. در سوره حامی مومن هم خواندیم امتن اثنتین و احییتن اثنتین، 2 موت به ما دادی، 2 حیاتی دادی، حیاتی دنیا و حیاتی آخرت. به این خاطر الله سبحانه و تعالی همین امروز هم خواندیم کیف تکفرون بالله و کنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم. پس اینجا یک موت یک حیاتی اضافه شد. مرگ بود بعد زندگی آمد، بعد مرگ بعد زندگی، 3 موت و 3 حیاتی. جواب اینه، قاعده همونه که الله تعالی 2 موت و 2 حیاتی میده. نبودن حد کرده نیست میکنه، 2 مرتبه در قیامت زنده میکنه. این استثناء هست، این از اون قاعده استثناء، چون موت هم این به سکته قلب بود. الله تعالی 2 مرتبه اینها، این موت تذکری بود، موت حقیقی نبود. در هر قانون استثناء، در هر قانون استثناءات هست. الله تعالی این همون صورت استثناء و لحاظ قاعده همونه که الله تعالی به اکثر انسان ها 2 موت و 2 حیاتی داده. و ذللنا علیکم الغمام،
این موت به صورت خفه کردن بود. 2 مرتبه الله تعالی روح را برگردانید برای این. انعام هفتم، الله تعالی مصر رایگان به اینها داد. نوبت فلسطین و بیت المقدس آمد. موسی کلیم الله اینها را برداشت برای جهاد به میدان تیر آمد. اینها آب خواستند، اینها را آب داد. اینها سایه خواستند، ابر بر اینها سایه افکن شد و برای اینها من و سلوا آماده می آمد. من یک اصلی بود که به صورت برف می آمد. سلوا پرنده ای که غالبا همین کرک این می آمد یا به شبیه همین کرک پرنده ای می آمد و اینجا که می رسیدن شل می شدن. الله تعالی گفت اندازه نیاز خود بگیرید، بپزید، بخورید، شیر کردید، لحاظا نکشید و سر به سر نگذارید. اندازه نیاز. اینا اونجا خیانت کردن. الله تعالی میگه این انعام منه. یاد کنید وقتی سایه کردم بر شما ابر را در میدان تیر و انزلنا علیکم المن و من نازل کردم بر سر شما من را، اون شیره‌ای که به صورت برف می آمد، و سلوا اون پرنده‌ای که برای گوشت پرنده بخورو، من بخور، عسل بخور. همیشه انسان وقت شیرینی میخورد اشتهای گوشت پیدا میشه. گوشت بخوره اشتهای شیرینی پیدا میشه. 2 غذای بسیار مقوی الله تعالی میگه من به شما عنایت کردم و دستور دادم که بخورید از پاکیزه هایی که من به شما رزق دادم. این اضافت بیانی از پاکیزه ها، یعنی آنچه که من به شما رزق دادم. و ما ظلمونا، بر ما ظلم نکردن لیکن بر خویشتن ظلم کردن. چطور؟ این غذا را معمول بود که ذخیره نکنه، اینها گرفتند و کشتند و سر به سر کردند، صبح بیدار شدند همه بودارند. ظلم کردند که ذخیره کردند، یا ظلم کردند من و سلوا میخوردم، قیاس و عدد خواستند، ماش و عدد طلب کردند. این همین ظلم آنها بود که اینها این ظلم را انجام دادند. در حقیقت این ظلم را با من خدا نکردند، ولکن کانوا انفسهم یظلمون، بر خویشتن ظلم کردند. هر انسان سروران گرامی در دنیا 3 محل زندگی دارد. یک محل زندگی صحرا، بعد محل زندگی روستا، بعد محل زندگی شهر. انسان هم 2 نوع ترقی دارد. یک ترقی جسمانی دارد و یک ترقی روحانی. بهترین موضع ترقی جسمانی صحرا. در بیابان جسم انسان خوب ترقی میکند، چون همه ورزش و بیابان و آب و هوای تمیزه. این ترقی جسمانی صحرا است. انسان صحرانشین و بیابانی خیلی کمیه. این شما سایه نشینان اگر یک روزی برید صبح تا ظهر بگردید، بعد از ظهر چهره شما نگاه کردنی نمیشه، سیاه میشید، میپذید. لیکن اون انسانی که دائم در صحرا هست او برای هوش تأثیری نداره، صبح تا ظهر بیابان میگرده. لحظه ترقی جسمانی اول صحرا هست، بعد روستای، چون روستایی کار میکنه. همه روستایی ها قوی هست، صبح تا ظهر کار میکنن، نه فشار خون دارن نه کثیفی خون دارن. امروز این شهرنشین ها همهشون چربی خون، غم. بابا علاج چربی خون و علاج غم کار است. کار کنی. روستایی همه کار میکنن. خلاصه ترقی جسمانی اول صحرا، بعد روستا، بعد شهر. شهری پس از همین چربی و نازکیش از دیگه هیچ دردی نمیخوره. همه شهرنشینه ها به مرض قند و به چربی خون مبتلا. دکترها میگن غیر از ورزش مولوی صاحب دیگه علاجی نداره. صبح تا ظهر ورزش برو بالای کوها بیا پایین. پای به صورت عرق تمام این
آبهای درون بدن تو بیاد بیرون. ورزش کارگر ورزش میکند این تمام امراض به صورت عرق میاد بیرون. آبهای اضافی، این همه غذای بخور بالای غذا گذاشته شده از دیگه بس مرده. خب ترقی جسمانی انسان اول از صحرا شروع میشه، بعد بیاید به روستا، بعد به شهر. ترقی روحانی انسان علمی، خب اول مردم شهر دارای علم و تمدن، بعد روستای ها، بعد نوبت به صحرا میرسه. این خاطر این بنی اسرائیل در تمام میادین ناکام شدند. ناکامی یهود در زندگی بدوی و تیه قریه نبود، یک میدانی، یک اتاقی تا 40 سال اینها نداشت. اینها نافرمانی کردن، در یک میدان زندگی کردن. در یک میدانی بودن که به موسی کلیم گفتن فاذهب انت و ربک فقاتلا انا هاهنا قاعدون. در آنجا هم ناکام شدن، خوردن من و سلوا، و لحاظا این ناکامی آنها در زندگی بدوی بود. از قلنا ادخلوا هذه القرية، بیان ناکامی یهود در زندگی قروی و روستایی. مقدمه عذاب اول تا اینجا ما 6 نعمتی که بر آنها شده بود 7. و ظللنا علیکم الغمام. یک نعمت دیگره، یک نقمتی، مقدمه نقمت. الله تعالی گفت بری در مصر، ببخشید بری در این قریه، براد از این قریه بیت المقدس، در حال سجده بری، با زبان حدتون بگی نغفر لکم خطایاکم، و لحاظا وارد بشی. اینها وقتی وارد شدن بعد از 40 سال، تا 40 سال که اینها را خدا تبعید کرد، وقتی به موسی جواب ناجوان مردانه دادن که فاذهب انت و ربک فقاتلا انا هاهنا قاعدون، الله تعالی فرمود یتیهون فی الارض 40 سنه، 40 سال اینجا باید حیران بمانید. این فلسفه تبعیدی چی بود؟ 40 سال حیرانی در میدان تی، که در همین میدان تی حضرت هارون علیه السلام وفات کرده، حضرت موسی کلیم وفات کرده. 8 سال قبل از وفات موسی علیه السلام هارون علیه السلام از دنیا رحلت کردند و رفتند. حضرت موسی علیه السلام رفتند، وقتی از جهاد عقب نشینی کردند. حضرت موسی علیه السلام میاد در سوره مائده، میاد در سوره مائده هست که حضرت فرمودند ربا من اختیار خودم و برادرم دارم، اگر دستور بدی ما دوتایی میریم برای جهاد. الله تعالی 2 نفر را دستور برای جهاد نداد. چرا اینها را تبعید کرد 40 سال؟ به خاطر این که همه اونهایی که سنشون از 20 سال به بالا بود، همه اون پیرمردها و سالهای سال غلامی و نوکری در جلوی فرعونی ها کرده بودن، حریت نداشتن، غیرتشون پس بود. طبع اینها عادت کرده بود برای غلامی و بردگی. این خاطر این غلام ها، این طبیعت هایی که طبع غلامی و بردگی در اینها میخ شده بود و این کوبیده شده بود، دیگه عادت کرده بودن که آقا کنند و زیر دست بمانند. الله تعالی اینها را همه کش در میدان دید. همون هایی که سنشون به 20 سال نرسیده بود و بعد در همین میدان تی زاد و ولد کردن، نوجوانهای حریت پسند، هیچ غلامی نکرده بودن. اینها تونستن در برابر اون امالکه‌ای که بر بیت المقدس تسلط داشتن بجنگن. بعد از 40 سال به زمانداری پیغمبر دیگر یوشع یا کالب یا هر دوتا رفتند و با اون فرائینی که اونجا مسلط بر بیت المقدس بودن جنگیدن و خدا به آنها آزادی داد. لیکن اینها در این میدان هم ناکام شدند. الله تعالی 2 دستور به اینها داده بود که در حال سجده داخل بشید و معذرت خواهی با زبان بگید حتتون. اینها برعکس کردند، به جای اینکه سجده کنن روی دوبار راه رفتن و به جایی که حتتون بگن ای مسئلتون و حتتون، درخواست ما آمرزش گناهه، اینها گفتن 40 ساله که نان جو نخورده اید، نه نانی دیده ایم نه جوی دیده اید، لحظه گفته حنتتون فی شارتن، گندم و جو
این همش در مصر گندم و جو خورده بودن. جو هم باشد که پوستکنده و گندم هم پوستکنده پلو درست میشه و غذای نرم و شیرین و سوپ درست میشه. اینها به جای هنتتون گفتن. یاد کنید بیان مقدمه عذاب اول، ناکامی یهود در زندگی کردی و روستایی. ما گفتیم داخل بشید در این شهر، معروف از این شهر بیت المقدس است، جمهور هم همین عقیده دارد، این چیزها نوشته شده. و گفتیم بخورید از این شهر حیث شیطان هر کجا دل شما خواست رغدن بگشادگی. لیکن شکر بدن این شما اینه که داخل بشید در باب شهر یا باب مسجد در حال که شما سجده کننده باشید، در حال انکساری تواضع بدید داخل بشید. وقتی به در مسجد رسیدید کفش بکشید و 2 رکعت نماز هم بخوانید. اینها برعکس کردن. و با زبان بگویید، این شکر زبانی، سجده شکر بدنی. و شکر زبانی اینه که حتتون بگید، یعنی مسئلت ما آمرزش گناه است، این 2 عمل را انجام بدید، نغفر لکم خطایاکم، ما گناه شما را میبخشیم، تمام گناهان شما را میبخشیم. و اضافه هم میدیم به نیکوکاران آنهایی که از صمیم قلب نیکی میکنن، محسنین. عناد بنی اسرائیل عوض کرد آنهایی که ظالم بودن سخنی غیر آنچه که به آنها گفته شده بود. اون سخنی که به آنها گفته شده بود حتتون بگید، یعنی درخواست ما آمرزش گناه هست، اینها حتتون اشارتن گفتن. سجده کنید، اینها روی دوبرها رفتن. یذهبون علی استاحه، و به جای حتتون اشارتن گفتن. چنان در نسائی و ابو داود همینطور ذکر شده. خب ما نازل کردیم بر سر اینها، این ناکامی آنها در کریه بود. ما بر سر اینها که ظالم بودن به جای نعمت نکمت رجز من السماء بما كانوا يفسقون. رجز به معنی عذاب سخت، عذاب سختی ما بر سر اینها نازل کردیم از آسمان. یک وبا اینها را گرفت که در یک روز 70,000 مرد. وقتی خدا را نافرمانی کرده وارد شهر شدند و نافرمانی کرده، الله تعالی میگه من یک عذاب از آسمان بر اینها نازل کردم، وبایی بر سر اینها نازل کردیم که اینها را همه از پا در آورد. پس نازل کردیم بر سر آنهایی که ظالم بودن به خاطر این ظلم یک عذاب سنگین از آسمان به ما کانوا یفسقون، به سبب اون فسق مستمری. یک فسقونه که به جهاد نرفته در میدان دین، 40 سال اونجا اینها را ذلیل و خوار نگه داشتن. بعد وقتی فاتحانه وارد شدن نافرمانی کرده، حکم خدا را نقض کردن، نماز روزه نبود، تاز و بخور و بتاز، الله تعالی میگه از آسمان عذاب اینها نازل کرد. چطور شما میگید که ما پیغمبر زاده ایم ولی عذاب نمیشیم؟ لن تمسنا النار الا ایاما معدوده. من در طول تاریخ پدران شما که همه پیغمبر زاده بودن وقتی نافرمانی کرده من عذابشون دادم. من میگم واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا ولا یقبل منها شفاعة ولا یأخذ منها عدل ولا هم ینصرون. حرف من حقه. شما همه تبلیغات سو کرده، چون شما با اولیاء نسبت دارید عذابی نیست. همینطور امروز ما مردم تبلیغ کردیم. شما دیدی یکی نه از اینها ناراحت میشه که خب برای ما عذابه؟ هله ما چون میخوانیم، چون آقا ساده ای، چون با اولیاء نسبت داری، آقا عذاب یعنی چیه؟ آمال میکنن مثل بوش و توقع دارن مثل چی بگیم؟ توقعهای بسیار بسیار بزرگ. شراب میخورن، نماز نمیخوانن، روزه نمیگیرن، حج نمیکنن، زکات نمیدن، نعوذ بالله لختن تو هر جایی، دست این باوه، دست اون باوه، ها؟ ساکشون مثل خانم بوش تا اینجا لخته. و بعد هم میگن که جنت هم مال ماه، ها؟ همین طوره. الله تعالی تاریخ بنی اسرائیل را چرا داره به خطاب کرد 2 مرتبه؟ یا بنی اسرائیل
یا بنی اسرائیل، او پیغمبر زاده ها هوش کنید، کجا دارید میرید؟ اعمال فرائض انجام میدید و توقع بهشتی هم دارید؟ در طول تاریخ آبای شما وقت نافرمانی کردن، تمرد کردن، من به انواع و اقسام عذابها مبتلاشون کردم. حالا چطور برای شما قانونی من عوض شده؟ اونها که به اسرائیل نزدیکتر بودن، فانزلنا علی الذین ظلموا رجزا، و بر ظالمین ما رجز نازل کردیم. اونها که ظلم کردن، ما گفتیم سجده کنیم، سجده نکردن. ما گفتیم معذرت خواهی کنیم، حتتون بگید، درخواست ما آمرزش گناه، معذرت خواهی کنیم. پدران شما برعکس کردن، من عذابشون دادم، شما رو میگذارم. امروز عجیب توقع مردم دارن، همه اعمالهایی میکنن که بوشم ننگش میاد و شرمش میاد، و باز هم توقعهای بسیار بزرگ جنت مال اینهای درست کرده، کلیددار جنت. میگه حساب و کتاب جنت به دست حضرت علی رضی الله تعالی عنه است. حسابدار جنت حضرت علی را معرفی کرده، اختیاردار جنتش کرده. پس هر کس که بگه یا علی کارش تمامه، این خدا یکی بیچاره نماز هم بخوانه، روزه هم بگیره، جهاد هم بکنه، ذکر هم بکنه، تلاوت قرآن هم بکنه، بله نگه یا علی، دیگه او بری مجازات بشه ابدا تو جهنم. این آقا همه کارها را که خدا گفته انجام بده انجام نده، بله چون که گفته یا علی، الله تعالی میگه چون علی دوست منه، چون تو گفته یا علی دیگه کارت تمام. هرگز اینطور نیست دیگه. من خودش مظلومه، گاهی تناب به گلوش هست، گاهی نمیدانم سرش از سنجدایه، گاهی خنجر میخوره، گاهی حقش تلفه و گلوش را استخوان گرفته است و الان همه اختیاردار دنیاشه. خود بچه هایش را یکی بعد از دیگری از ته شمشیر دشمنان گذرانیدن، او هیچی نکرد، الان آمده پارتی شده. چه اذهان خرافاتی انسان ها برای خودشون درست کردن. اینها دیدن که بله اونها امامی دارن، بیا ما غوثی پیدا کنیم برای ناره یا غوث آزم. غوث همیه الله تعالی گفته غوث را صدا بزنید یا بیاید معذرت خواهی کنید. ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا. حضرت صدیق اکبر از پیغمبر دعای خواستن، بگو ابوبکر انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت. همینه، حدتونه. من بر جان خودم ظلم کردم، ظلم کثیر، ولا یغفر الذنوب الا انت. ربا توی مغفرت بفرما، لا یغفر الذنوب الا انت. نبی مغفرت میخواهد، ولی مغفرت میخواهد. آموزش پیغمبر اینه که همه بیای معذرت خواهی کنید. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملت على الذين من قبلنا. بار اله بارهای سنگین یهود و نصارا را بر ما نگذار که نتوانیم از عهده آن بلند بشیم. همه انبیا تضرع کردن، زاری کردن، اولیا تضرع زاری کردن، شما فقط یک مرتبه گفتی یا غوث، کار شما تمامه. عجیب تبلیغاته. این انسان ها کدوم راه میبرن؟ ببینید قرآن با انسان ها حرف زده یا با بت‌ها حرف زده؟ بنی اسرائیل بت بودن، مخاطب اول قرآن صحیح خدا نقشه را میکشه. دیدید اینا چه ظلمی کردن؟ سجده نکردن، حتتون نگفتن. الله تعالی میگه فانزلنا علی الذین ظلموا رجزا من السماء بما كانوا یفسقون. باز انعام هشتم، در میدان تیه تشنه شدند،
از موسی آب خواستن که موسی الان تشنه آب نیست، بچه ها تشنه‌اند. الله تعالی میگه یک سنگ خوش 12 چشمه برش مسترسل کردن. موسی را گفتیم بزن اثار به این سنگ. به این سنگ مثل همین میز 4 گوشی بود. یک ضربه که زد 3 چشمه از اینجا تا دور دار را میره. 3 چشمه از اینجا، 3 چشمه هم از این جانب، 3 چشمه از اون جانب. سنگ 4 گوشه، از هر گوشه 3 چشمه فواره میزنه. اینها اینقدر از نظر ذهنی افت داشتن، از یک چشمه آب نخوردن. این مال یوسفی ها، این مال بنیامینی ها، این مال یهودی ها. حضرت یعقوب 12 فرزندش 12 قبیله شده بودن، از یک چشمه آب نمیخوردن. هر قبیله چشمه صدا بخورید و برید برای جهاد. آب خوردن برای جهاد نرفتن، من و سلوا خوردن برای جهاد نرفتن. ابر بر آنها سایه افکنید. وقتی آفتاب تپید، نه اینجا جنگلی، یک صحرایی، یک بیابان صافیه. الله سبحانه و تعالی میگه ابر بر اینها سایه کرد. 40 سال که اینها اینجا تبیدی کشیدن، نه لباس آنها کهنه شد و فرسوده شد و نه چرکی شد. اتوماتیک لباس اینها بلند میشد. بچه بزرگ میشد لباسش هم بزرگ میشد. بله کسی را که تبیید میکنه لباس میده، نه؟ خدا که در یک میدان اینها را تبیید کرده، من و سلوا لباس همه چیز میده. بوش تبییدی های خود را نان نمیده، در جزیره برده تبیید کرده تو پنجره ها نان هم میده. همه این بوشه ها میبرن تو سلولا، 3 موقع بیاره تقدیم میکنن نان، بیا بخور. خدای دیگه طبیبی خود را نان هم میده، لباس هم میده، آب هم میده، سایه هم میکنه. یاد کنید اون لحظه را که طلب کردن از موسی. ها طلب کرد موسی کلیم برای قوم خودش آب. ما دستور دادیم بزن عصای مبارک را به این سنگ. این چه سنگی بود؟ بعضی میگه سنگ خاصی بود. بله لحاظ کار نداریم، یک سنگیه. بعضی میگه نه اون سنگی بود که لباسای موسی را برداشت و فرار کرد. سنگ مخصوصی حضرت موسی اینه حمل میکرد با خودش. هم سبک بود، این 4 گوشی بود. مگر محققین میگه ول اسلم تفیض علمی الی الله تعالی. این که چه سنگی علمش به خدا تفیض بشه. سنگی را ما گفتیم بزن این سنگ را. پس حضرت موسی فوراً حکم خدا را اجرا کرد، زد عصای به سنگ. فانفجرت من حسنتا عشرة عینا. بعضی مردم میگن کرامت ولی، معجزه پیغمبر. بله سروران گرامی، کرامت ولی حق در اختیار ولی نیست. معجزه پیغمبر حق لیکن در اختیار پیغمبر نیست. معجزه چیه؟ معجزه اون عمل خارق عادت را میگه، عادتا انجام نمیگیره، فوق العادت، فوق العاده. کرامت هم همین چیزه. اگر این خارق عادت به دست مدعی نبوت صادر بشه او را میگه معجزه، و اگر به دست یک صاحب علم و عمل ظاهر بشه او مدعی نبوت نیست، اینه میگن کرامت. و اگر این خارق عادت از دست یک کافر ظاهر بشه، خارق عادت میپره، دم میکنه، سالم میشه، اینه میگه استدراج. چیه؟ استدراج یعنی چه؟ مهاری نشل کرده که کمی بخوره و بگرده. میگه یک هندویی بود در هندوستان، این میپرید جلوی مردم پرواز بال میکرد، مسئله بزرگی نی، میپرید و مسلمان ها را به اصطلاح به مبارزه خواند. مبارزه طلبی داشت که اگر شما مسلمان ها میگید که دین شما حقه و کتاب شما آسمانیه، بیایید بپرید. عالم وقتی را که یک عالم ربانی بود گفت بیا هندوی تمام مسلمان ها را میخواد مرتد کنه، او میپرد
و مسلمان ها رو میگه که دین شما و کتاب شما حق است، بیایید بپرید. اون عالمی هم خدایی و ربانی بود، گفت خوبه بیان فردا میاییم برای پریدن، برای بال کردن. الان هرچی دروغه هایی از قسمت های گوشه و کنار شهر به گوش انسان میرسه، نانی میره، نان پول میاره، نمیدانم پوسیده، یا چه داستان های عجیب و غریب گاهی نقل میکنن. این عالم ربانی را اونم آمد به موقع شروع کرد و پریدن. این عالم هم دوتا کفش خود را از پادر آورد و پرتاب کرد. این کفش ها بالاتر از دور رفتن و بهترش میکوبیدن. خب آمد پایین، بعد گفت تو خودت پریدی، کفش ما هم از تو بالاتر پرید. بله این صاحب کرامت یک مسلمان خدا بخواد دین خود را حفاظت کنه. اون آوردن پایین، بعد گفت خوبه تو چه کار کردی که برای پریدن خدا به تو این به اصطلاح قدرت را داده که تو میپری؟ اون علم و اون کاری که تو کردی و قدرت بر پریدن پیدا کرده برای من بود. و دیگه دید من مغلوب شدم، کفش این مسلمان مرا آورد پایین و از من بالاتر پرید. گفت من در زندگی خلاف نفس کردم، هرچی نفس من خواسته من خلاف او کردم. این عالم ربانی، بله سروران گرامی، این دین در دنیا همینطوری حامیانی داشته، در دنیا مانده. گفت خب تو قانون تمینه که خلاف نفس میکنی؟ گفت بله. گفت من از تو میگم نفس تو اسلام و قرآن را میخواهد؟ گفت نه. گفت چرا خلافش نمیکنی؟ خلاف نفس کن، تو چرا نقض قانون میکنی؟ خودت گفتی من خلاف نفس میکنم، حالا تو میگی نفس من قرآن و اسلام نمیخواهد. تو خلاف کن، قرآن را بپذیر، کتاب رب العالمین محمد رسول الله بپذیر، رسول خدا. این سروران گرامی، او مشرف اسلام شد و یک جمع کثیری داخل اسلام شد در اون بیاد. در طول تاریخ خدا نصرت‌های گوناگون دین اسلام را کرده. کرامت این به خاطر استدراج گفتم. اگر یک خارق عادتی را کافری انجام بده، مخالف قرآن، مخالف سنت، مخالف دین، یک مسائل خارق عادتی انجام بده، این استدراج. و معجزه پیغمبر و کرامت ولی در قبضه پیغمبر هم نیست، در قبضه ولی هم نیست. ببین موسی علیه السلام طلب کرد برای قومش آب، از کی طلب کرد؟ از الله طلب کرد. از استسقا موسی لقومه قال لها آب بده، تشنن بنی اسرائیل، زنان تشنن، بچه ها تشنن. الله تعالی میگه ما به موسی دستور دادیم که عصا را بزن. کار موسی ضرب عصا، کار موسی او 12 چشمه جاری شدن از یک سنگ، این کار رب العالمینه. کار موسی ما گفتیم وضرب عصاک البحر، دریا را بزن، یک ضربه زد 12 راه درست شد. کار موسی زدنه، آب راست دیسته کار خدا، بر سنگ خارا زدن کار موسی، 12 چشمه جاری شدن کار کیه؟ فانفجرت من حسرتا، از این سنگ 12 چشمه جاری شد. پس جاری کننده کیه؟ این آبها خود به خود جاری هستند یا خدا اینها را جاری کرده؟ همه دریاها در دنیا جاری هستند، نهرها جاری هستند، جوها جاری هستند. این آب بدین دست و پا و این مایه را کی قدرت داده که راه بره؟ فشار بیاید بالای 12 طبق، بالای 140 طبق، این آب میره بالا. کی میبره آب را بالا؟ الله تعالی میبره.
از کجای افغانستان هیلمند حرکت میکنه به زابل میاد و چهنه مرا پر میکنه. اینا خواستن که یک قطره به زاهدان بیارن، دیگه اصلا تعجبا این غد جا زدن حالا هم آوردن تو حوضی سبز و زرد و گوداره. زاهدانی هنوز آسمان نگاه میکنن، بله خوشحالم که در زاهدان آب آمده چهنه من. یکی را یک قطره میده، همون قد طولش میگیره. الله سبحانه و تعالی رایگان کوههای هیلمند را و کوههای سر به آسمان کشیده، هندوکوش پر از برف و آب کرده و مفت سرازیر، نه پمپی میخواهد نه بادی میخواهد، آج سرازیر میآید. وقتی که میآید با فشار سیستانی ها هول میکنن که دیگه همه ما را زیر سیل میگن. قدرت رب العالمین هست. جاری کننده نهرها کیه؟ از این یک سنگ 12 چشمه آب زلال معدنی سرازیر کی کرد؟ خار موسی زده. بله اون هم به حکم خدا. معجزه را ظاهر کننده الله هست، به دست صاحب عزتی بود. مگر اینها فهمیده؟ مگر این معجزات موسی را شب و روز دیدن؟ چقدر معجزه اینها از موسی دیدن؟ زیادی یا کم؟ این همه معجزات را از موسی دیدن، لیکن صلاحیت هدایت از اینها سلب بود. اینها خوب نشدن. با چشم میبینه از یک سنگی 12 چشم فواره میزنه. مگر اینها در همین سر آب حضرت موسی را جواب منفی ندادن در جهاد فاذهب انت و ربک فقاتلا انها هنا قاعدون؟ حضرت فرمود وقد تعلمون انی رسول الله الیکم، من رسول خدا هستم، چرا نافرمانی میکنید؟ الله تعالی میگه فلما ذاقوا ازاغ الله قلوبهم، وقتی اونها انحراف کردن، فلما ذاقوا انحراف کردن تو ازاغ الله قلوبهم، الله دل آنها را منحرف کرد. چنان حکمت تعدد و تفاوتیون، چون که قبیله 12 بودن، قد علم کل اناس مشربهم، هر یکی از این انسان ها قبایل ها محل شرب خود را میدانه. یعنی معلوم میشه که الله تعالی همینطور برای آنها مشخص کرد، مکتوب کرد که این نهر شما، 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 هر یکی نهرش را میشناسه. این تقسیم را حضرت موسی کلیم کرد یا خدا با یک قدرت به اینها تفهیم کرد؟ هر یکی از اینها میدانست محل شربش را. الله تعالی اعلان کرد کلوا بخورید من و سلوا واشربوا و نوش کنید من رزق الله. من و سلوا بخورید، آب زلال بخورید، لیکن ببینید قوت نیکی نداری بد. از شما که توقع نیکی نیست فساد نکنید. کلوا واشربوا من رزق الله لیکن ولا تعثوا فی الارض مفسدین، فساد نکنید در زمین. نیکی که نمیتوانید بکنید فساد نکنید. همین میگه قوت نیکی نداری بد مکن. از شما که توقع نیست نیکی، خلاصه این که امید خوبی نیست، بد نکنید. این لا تعصوا به معنی لا تفسدو هست، چون مفسدین آمده است اینجا تجرید میکنید یا حال مؤکد اعلام میکنید. فساد نکنید در زمین در حالی که شما مفسدان باشید، مفسد باشید، فساد کننده باشید. حالا بعد از این نعمتها در زندگی شهری ناکامی بنی اسرائیل بیان شده. خب میخورن من، میخورن سلوا، می نوشن آب زلال، دیگه هیچ نیازی ندارد. آمده پیش موسی، همش من و سلوا، گوشت و عسل، خسته شدیم. لحظا چی میخوای؟ خیار سبز، عدس میخوای، ماش میخوای، پیاز میخوای، سیر میخوای. اما این سالهای سال دهقانی کردن برای فرائض.
کار دهقان خوردن پیاز است، سیره، عدس ماشه. حالا که مثل آقا نشستن من و سلوای پخته شده حاضر پیش اینها میاد، اینها دیگه میخواهند چیزهایی که دهقانی کردن. الله تعالی گفت نمک به حرامه. این چیزها در شهر هست. اینجا میدان تیه، من و سلوای آب زلال. اگر خیار میخواهید و مرد باشید برید وارد بشید در فلسطین که همه مزرعه خیار امالکه در اختیار شما میشه. همه مزرعه های سرشار فلسطین، باغها، ترا و پیاز و همه چیز را امالکه کشت کردن. برید تحویل بگیرید. اونها کشتند و کاشتند و حالا موقع برداشت محصول شما وارد بشید به شما میدن. اینجا من و سلوای، اینجا دیگه پیاز چه اینی خیلی پیازی باشه. این دیگه نکمت و ناکامی در زندگی شهری. هنگامی که گفت شما ای موسی نمیتونی صبر کنیم بر یک نوع طعام که دو بودن لیکن دو نوع، یک نوع صبر میشه. صبح هم من سلوا، ظهر هم من سلوا، شام هم من سلوا. ما نمیتونیم. لذا همه وقتی هر قومی که مفت بخوره، مفت خور هیچ وقت زیر بار نمیره. مصر مفت خدا به اینها داده، من و سلوا و آب. اگر خدا میگو بیایید اینجا خفاری کنید که من برای شما آبی در میارم، کم از کم 10 متر چایی بزنید آب در میاد. الله تعالی نگفت که 10 متر چای هم بزنید با یک ضربه عصا 12 چشمه فواره میزنه. به صورت فواره آبشاری آب میاد بیرون. برید دهن سخت کنید و بخورید و غسل کنید و بشوید و من و سلوا که بخورند و انرژیشون هم زیاده بچه تولید کنید. گفتن فدعو لنا ربک، بخوان درخواست کن برای ما از ربت، یخرج لنا. هیچ پیغمبری نگفته من میکنم، همه چیز را خدا میکنن. و این بنی اسرائیل موسی را میگن تو دعاگوی ما باش، ربت این همه کارها را میکنه. موسی علیه السلام این آبا را رب خالی کرده، من و سلوا رب میده، از دریا رب شما را نجات داده، من هیچ کاری نکردم. هیچ نبیده خودش چیزی را نسبت نداده و نمیده، همه چیز را از رب میدانه. توحیدشون خوبه. میگه تو دعا کن تا رب برای این وسیله. اینها هم وسیله گرفتن. دعای موسی وسیله، دعا کن. این وسیله رایگان چرا؟ این همه مصر، این همه فلسطین پر از پیاز، عسل، ماشه، دیگران کاشتن، شما مرد باشید برید بخورید. حضرت موسی کلیم را میگه ادعو لنا ربک، چه؟ رب چیکار کنه؟ یخرج لنا مما تنبت الارض، بیرون کند رب برای ما از آن چیزهایی که زمین سبز میکنه. چی؟ من بقلها، سبزیجات. گوشت خورده، من و سلوا خورده، حالا ترا و پیاز چه میخواد؟ ترب چه میخواد؟ من بقلها، قصایها، خیار سبز و چنبر باشه. فومها را به معنای گندم هم کردن و به معنای تره هم کردن. سیر نبوی بدی میده. و عدسها، عدس هم باشه و بسلها، پیاز هم باشه. این چیزها را زمین سبز میکنه. تو دعا کن تا رب از آن چیزهایی که زمین سبز میکند برای ما بیدار کند. اول حضرت موسی انکار از دعا کرد. گفت نامرادها، میخورید من و سلوا، نه شکم شما باد میکند نه دهن شما بو میده. سیر میخورید دهن شما هم بو میده و شکم شما هم بو میده.
و عدس و ماش هم میخورید که شکم شما باد میکنه. اینها تولید کننده ریه، حبوبات عموما باد تولید میکنه. شما نعمت ارزنده خدا را که من و سلوا میخواهید عوض کنید برای شی بوداری. اتستبدلون الذی، طلب تعویض داری میکنید آن چیز را که او ادنا است به مقابل آن چیزی که خیر. گوشت کبد میخورید و کبوتر و کرک و حالا شما میخواهید این استبدال کنید؟ عجیب انسانی، نادانها. همه بیاد شب، همه بیاد سیر و همه بیاد عدس، گوشت و من و سلوا از دست شما بره. عجیب انسانهایی هستید. بعد اگر نمیپذیرید برای اجابت دعا میخواهید، الله تعالی گفت اینجا دیگه اینا نیست. مرد باشید برید فلسطین، همه امالک پیاز هم کشت کردن، خیار هم کشت کردن، پالیزی هم درست کردن، اونجا بری بخورید. اهبتو مصر، وارد یکی از شهرهای دنیا بشید، بیت المقدس بشید یا کنار بیت المقدس، فإن لکم ما سألتم، برای شما آنچه که شما میخواهید. تمام شهر نشینان کارشون کشت پیاز و سیر و خیار و این چیزهاست. اینجا چیزی نیست. اهبتو مصر، اگر نمیپذیرید تعویض میخواهید وارد بشید یک طریقی از شهرهای دنیا. مصر نکره هست، مصر معرفه هست، این نکره. در یکی از شهرهای دنیا برید تو فإن لکم ما سألتم، بدون دعا و بدون التماس همه مزرعه ها هستن برای شما، بدون دعای کسی برای شما میرسن. پس برای من که اصلا جایز نیست که من دعا کنم فلا یلیک لی ان ادعو لتنزیلکم، برای چیزی که از شما نعمت پایینتری را بخوام، نعمت اعلی را بگم خدا بردار و پایینی بدم، من که اصلا نمیشه دعا کنم. هر شهری برفتید شما اونجا دارید، پالیز هست، خیار هست، تره هست، پیاز هست، ماش و عدس هست. به این خاطر که اینها نافرمانی کردن، نمک به حرامی کردن، ضربت علیهم الذلة، مهر کرده شده از بر سر آنها ذلت، خواری، مسکنت، بی‌عزتی. ذلت در نظر مردم ذلیل، همین یهودی هر چی باشد در نظر مردم عزت نداره. امروز در انظار تمام مسلمان ها و حتی کافرها اینها ذلیل. مسکنت، خواری، بی‌عزتی، مسکنت، بی‌عزت هم در عزم و اراده، عزم و اراده هم بزرگی نداره. الله تعالی گفته این ذلت و این مسکنت به دو صورت از یهود جدا میشه، یکی به حبل الله، یکی به حبل الناس. امروز همه اینها به حبل نصارا چسبیده. این نصارا هست و این آمریکایی های لعنتی هستند و این نصارای بی غیرت انگلیس هستند که یهود را تقویت میکنند. ورنه ذلت و مسکنت بر اینها مهر شده است. یهودی هر چقدر سرمایه دار باشد احساس ناداری میکنه، احساس فقیری میکنه. خدا گفته دو صورتن، یکی به حبل من الله، بیایی توی ایمان، یا حبل من الناس. امروز اینها به حبل من الناس دارن و باءوا بغضب من الله، اینها رجوع کردن با یک غضبی از جانب خدا. این غضب، این ذلت و مسکنت برای چی به اینها رسید؟ آقا اینها پیغمبر دادن، ذلت و مسکنت بر اینها مهر شده و اینها برگشتند و رجوع کردند، با یک غضبی پیش خدا میان، با او رجعوا الی الله بغضب من الله. غضب خدا بر این پیغمبر زاده ها شده، مغضوب علیهم برای چی؟ غضب خدا بر اینها. الله تعالی سبب ذکر میکند، علت ذکر میکند. این غضب و این ذلت و مسکنت
به سبب این هست که اینها کفر به آیات الله کردند، آیات الهی را انکار کردند، دستورات الهی را انکار کردند. چرا دستور الهی را انکار کردند؟ و یقتلون النبیین بغیر الحق، و دیگه قتل کردند انبیاء علیهم السلام را بدون حق. خود آنها میدانستند که ما ناحق داری نمیکشیم، هیچ گناهی نکردیم داری میکشیم، جرمش چیه که ما میکشیم. خود آنها اعتقاد داشتند که قتل نبی را بغیر حق میکنند. 43 نبی یک روز اینها کشتند، 43 نبی در یک روز کشتند. حامیان این نبی ها بعد از ظهر 300 خورده حامی نبی کشتند. صبح نبی ها را کشتند، بعد از ظهر حمایت کنندگان آنها را کشتند. و بعد فرمود ذالک، این قتل انبیاء و کفر آیات برای چی؟ این قتل انبیاء و کفر به آیات الله به سبب اینکه آنها نافرمان بودند، نه از آیات الهی اطاعت کردند و نه از نبیین اطاعت کردند. لہذا هم آیات الهی را انکار کردند و هم انبیاء را قتل کردند. چرا؟ که اینها عصیان داشتند، نافرمان بودند. آیات الهی را نافرمانی کردند، کافر شدند. انبیاء را هم قتل کردند که نافرمان بودند و کفر آنها مزید شد. و این عصیان و این گناه را برای چه انجام میدادند؟ کانوا یعتدون، اینها تجاوز کردند، تجاوزگر بودند، هر قانون خدا را نقض میکردند. ببین یکی اعتدا هست، نقض از قانون خدا، این سبب شد برای عصیان. وقتی انسان حدود خدا را از مرز و الهی، از قوانین الهی تجاوز کند، خب تجاوز سبب گناه میشه، گناه سبب قتل نبی میشه، قتل نبی سبب کفر به آیات الله میشه. اگر نبی یک آیات را تعلیم میده، استاد را بپوشه تعلیم از چی بگیره؟ تجاوز علت و سبب عصیان، عصیان نافرمانی علت و سبب قتل انبیاء، قتل انبیاء سبب کفر به آیات الله. استاد را بکشه از کجا بلده؟ بین خاطر الله تعالی می فرماید بر اینها ذلت و مسکنت و غضب الهی مهر شده است. تتمه نوع اول، الله سبحانه و تعالی می فرماید وقتی قرآن نازل شد شاگردانی درست کرده نام ایمان، علامت آنها ایمان بود. قبل از قرآن یهودی ها خود را یهودی می گفتن و به یهودیت می نازیدن. قالت الیهود لیست النصارى علی شیء و قالت النصارى لیست الیهود علی شیء. یهود و نصارا رقیب یک دیگر بودند. اون زمان اسلام نامید. یک عده خود را نصارا می گفتند که ما تابع و ناصر دین خداییم. نصارا یعنی نصرت کنندگان دین خداییم. یک عده خود را تابعین می گفتند و خود را به حضرت ابراهیم خلیل الله نسبت می دادند. و همچنین مجوس، قرآن جای دیگره یک عده مجوس بودند، آتش پرست بودند. الله سبحانه و تعالی الان این همه ملل را، مللی که خود را مؤمن میگن، مللی که خود را، ملت‌هایی که خود را یهود میگن، ملت‌هایی که خود را نصارا میگن، ملت‌های خود را صابئین میگن، یا ملت‌هایی که خود را مجوس میگن. قرآن با این ملل دارد حرف میزنه. الله تعالی میگه بنا به نسبت شما خود را یهود بگید، کامیابی در نسبت نیست. خود را مؤمن بگید، کامیابی در این ادعا نیست که ما مسلمانیم، ما مؤمنیم. خود را نصارا بگید، در این نام هم، در این نسبت، در این نام کامیابی نیست. خود را نصارا بگید، کامیابی نیست. کامیابی در یک صورت هست که شما ایمان به آیات الهی بیارید، یعنی عامل به آیات الهی باشید. و اعمال صالح ملاک عزت و مقبولیت دو چیزن: ایمان، اعمال صالح. این نسبت ها درد شما را دوا نمی کنند.
به خاطری که تو خود را مؤمن گفتی جنت مالتون نه، به خاطری که تو خود را یهود گفتی جنت مالتون نه، تو خود را نصارا گفتی جنت مالتون نه. یهود گفتن لن يدخل الجنة الا من کان هودا، نصارا گفتن لن يدخل الجنة الا من کان نصارا. صابین ها کذا مجوس اصلا که اعتقاد به جنت و جهنم نداشت. الله تعالی فرمود نجات شما بر دو چیز هست، ایمان، اعمال صالح. چه نبی زاده باشد، چه ولی زاده باشد، چه آقا زاده باشد، هر که باشد، این یا غلام زاده باشد، هر کس ایمان و اعمال صالح داشته باشد جنت و رضا مال او. به تحقیق آنهایی که خود را لقب به ایمان میدن، لقب امت محمد صلی الله علیه وسلم، آنهایی که خود را لقب به یهودیت میدن، لقب امت موسی کلیم، آنهایی که خود را ملقب به امت عیسی میکنن نصارا، و آنهایی که خود را ملقب و نسبت به ابراهیم میدن. از این گروه های چهارگانه هر کسی که آمن بالله، ایمان به دستورات الهی داشته باشد، شعبه اول سعادت، و بعد اعمال صالح هم انجام بده در کنار ایمان. بدون عمل نه، ایمان دارد عمل انجام نده ناکام، عمل انجام بده ایمانش درست نباشد ناکام. اونهایی که ایمان دارن و اعمال صالح انجام میدن، الله تعالی میگه فلهم اجرهم عند ربهم، آنها اجر آنها نزد رب. یهود ایمان درست به الله داشته باشد و اعمال صالح انجام بده، نصارا ایمان درست به الله داشته باشد. حالا یکی میگه که خب اونها به یهودیت ایمان داشته باشن، نصرانیت هم کامیاب نه. ایمان به ما انزل الله، اگر تورات بپذیره، انجیل نپذیره، انجیل بپذیره، قرآن را نپذیره، مردوده. ایمان بالله ایمان به ما انزل الله، به تمام آنچه خدا دستور داده ایمان داشته باشه. باز اینها برای آنها من آمن بالله والیوم الاخر و عمل صالح فلهم اجرهم عند ربهم، اجرانها نزد رب هست، هر که باشه و هر نسبتی بده. دوم لا خوف علیهم، خوفی برای آنها نیست، ولا هم یحزنون، برای دیگران مغموم هم نمیشه، غم زده نمیشه، محزون نمیشه. هر که جنت بره دیگه برای دیگران مغموم نیست. اگر بناشد برای کسی مغموم باشد که بس عشقی نیست، نه خوفی خودشان دارن و نه غمی برای دیگران دارن. این الله تعالی در کسی را به جنتی بره. لقب و نسبت، این یهودی ها خیلی بی نسبت نادیده، چون یهودی این جنت مال یهودی بلیس کرده بودن یهودی ها جنت را بره. نصارا آمدن نه جنت مال نصاراه، اونا آمدن که گفتن ما مومنیم و جنت مال مومنه. و مومن عمل ایمان درستی به خدا و منزل الله نداشته باشه چطور میره؟ و عمل صالح نداشته باشه، از نسبت هیچ کسی درست نمیشه. خود را به محمد نسبت بدهید صلی الله علیه وسلم، به موسی کلیم علیه السلام نسبت بدهید، به عیسی روح الله خود را نسبت بدهید، به ابراهیم خلیل الله و آری از ایمان و اعمال صالح باشید. این نسبت شما را نجات نمیده. به خاطر نسبت کسی نجات نمیکنه مگر عمل کنه. الله تعالی توفیق عمل عنایت بفرماید. و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا
آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. اکنون اکرام آدم و یاد کنید اون لحظه را که ما گفتیم، لحظه ای که ما گفتیم به فرشتگان که اسجدوا لآدم فسجدوا، همه سجده کرد. این اکرام آدم اشکال وارد میشه که سجده عبادت. چرا خدا به فرشتگان دستور داد که آدم را که مخلوق عبادت سجده کنه؟ اشکال بزرگی. شما میگید سجده قبران را نکنید که عبادت است سجده، سجده بتها را نکنید که سجده عبادت است، این حق خدا ہے. خب عبادت شما میگی حق خدا ہے، اللہ تعالی چرا به فرشتگان گفت که آدم را سجده کنید؟ درسته؟ لحاظ این اشکال را جوابهای متعددی داد. جواب اول اینه خب سجده عبادت ہے، لیکن اللہ تعالی اختیار دارد. به فرشتگان دستور داد که یک مرتبه شما همینی که برای من انجام میدید سجده، برای آدم سجده. و الله اون ذاته که لا یسأل اما یفعل و هم یسألون. اونجا خدا میگه من گفتم، دستور من بود که فرشتگان یک مرتبه آدم سجده، دو سجدهش بود، فرمان من بود و من گفتم. پس الان بر خدا کی میتونه اعتراض کند یا بر کار خدا قیاس کنه؟ خدا چون فرشتگان را گفته آدم را سجده کنید، ما هم قبر را سجده میکنیم. فرشتگان را چون خدا گفته آدم را سجده کنید، ما بتها را سجده میکنیم. عزیز من، اونجا حکم خدا بوده که فرشته آدم را سجده کنند، که من و تو نالایک هم با آدم همراه بودیم. ما نبودی همراه آدم؟ همه ما با آدم بودیم، همه ما اکرام شدیم. در الله تعالی میگه اکرام و مستقیم علی آدم بوده. ما فرشتگان را گفتیم، خدا فرمان داده. خدا یک فرمان میده انسان بکشی، میده یا نه؟ به عزیر گفته بود که انسان بکش، و پسرکان نکش. اقتلت نفسا زکیتا بغیر نفس. حالا شما برید بچه یکی را بکشی، ببینی شما را چکار میکنه. شما برید یک انسانی بگو اونجا خدا به خضر گفت که تو بچه را بکش، خضر بچه را کش. و به خضر گفت کشتی را پاره کن. شما مردی بری کشتی مردک را پاره کن، خطی بر ماشین مردک بکشی. اگر زمان خط را نگرفت شما باز نمیگیره. شما بری خط بزرگی بکشی بر ماشین مردک، هیچ چیزش نشد، یک خطی بکشی، جریمه نمی کنه. اگر ببینند و کار تمام می کنه. تمامی که در این ماشین چقدر قیمتش آورده پایین زمانش باید بدید که خطی کشید. پس هر جا که حکم خدا هست، حکم خدا اجرا میشه. به هر
کسی که شده الله اگر دستور قتل میدهد به حضرت خضر، آیا به من تو اجازه قتل هست؟ قیاس کنیم که خضر خدا گفته بچه بکش، ما هر بچه مربوط بیعقلیه. دستور بوده که آدم از سجده بود کرده خالق و برای خودش این حق را قائله که لا یسأل اما یفعل و هم یسألون. کارهای الهی چرا نداره، لا یسأل اما یفعل، همش مسائل میشه. بله هیچ شما از کجا ثابت میکنید کبرا را سجده کنید؟ به شما دستور داده؟ ها خورشید ما را سجده کنید، مخلوق را سجده کنید. اگر به شما دستور داده که غوثها را سجده کنید و صدا کنید، او بفرمایید هات و برهانه کن، بیاری به ما هم نشان بدید که الله تعالی به ما دستور داره کبرا را سجده کنیم، غوثها را صدا بزنیم، برای آنها نذر و خیرات بدید. اگر دستور داده قرآن پیش شما بیاری به ما نشان بدید. یک جواب حکم خدا بوده قلنا للملائکه اسجدوا. هیچ کسی بر این حکم ویژه خدا نمیتواند قیاس کند. نوبت به ما رسید گفت خدا را سجده کنید، نگفت فقط خدا را سجده کنید. ان المساجد لله فلا تدعوا مع الله احدا فاسجدوا لله. نگفت فاسجدوا لله وعبدوه. به ما که دستور داده خاص برای خدا سجده کنید. به ما که دستور نداده شده که ما آدم یا نسل آدم را سجده کنیم. و دستور برای فرشتگان بوده یا برای ما بوده؟ به ما اجازه است که ما آدم را سجده کنیم یا نسل آدم را سجده کنیم، فرزندان آدم را سجده کنیم. خودش که نمیبینی این همه فرزندان آدم، این حافظان قرآن، این اولیاء الله، این همه سجده کنیم. به ما دستوره یا همه را دستوره که الله را سجده کنیم؟ و باقی میگم بابا سجده دو نوع بوده. دوم میگه سجده همین بوده، سجده عبادت ورد جبهه، لیکن لی آدم به معنی اله آدم، لی آدم به معنی اله آدم، به طرف آدم سجده کنید. همانطوری که ما را دستور به طرف خانه کعبه سجده میکنید. هر جای دنیا هم رخ ما اون طرفه، خود حرم الهی قرار میگیریم در مسجد الحرام، باید اونجا رخ به عین خانه کعبه بشه. اگر خانه کعبه اینجاه و کسی اینجا بیسته که رخش اینجا بخوره بلا تشبیهین نخوره، اون درسته؟ وقتی اینجا کسی بیسته اینطور بیسته که مساوی چهرهش اینجاه به بیت نمیخوره، او اصلا نمازش باطله. باید این خانه کعبه جلوی انسان باشه که از این خط ببندن نخیر راست بره اونجا به همون جا بخوره، خانه کعبه بخوره. اگر از اینجاش نخی بستن و راست به خانه کعبه نخورد، اونجا به خانه کعبه نیست. خب لی آدم به معنی اله آدم. خب آدم را قبله قرار داد، جبرائیل میکائیل و حاملین عرش من حوله را گفت شما به این قبله سجده. چنانچه به ما دستوره که به قبله فول وجهک شطر المسجد الحرام. ما هر جای دنیا باشیم رخ ما به کجای؟ به خانه کعبه. ما خانه کعبه را سجده میکنیم یا خدا؟ جهت سجده ما را خانه کعبه کرد. الله تعالی به فرشتگان گفت امروز جهت سجده شما آدمه. سجده آن خدا هست، لیکن جهت سجده شما بیت المعمور نیست بلکه آدم. همه فرشتگان به یک زمان سجده کرد. چه خدایی
حاملین عرش و من حولها همه یک زمان سجده کردن. حاملین عرش گذاشتن و آمدن سجده کردن، زیر شانه زدن، یا همونطوری که عرش به بغلشون بود سجده کردن. جواب سوم که سجده دو نوع هست، یکی سجده شرعی به معنی وضع جبهه علی زمین، یکی سجده تعظیمی. پس اینجا سجده تعظیمی بوده به صورت انحنای رأس. به صورت چه؟ انحنای رأس. این سجده تعظیمی در ادیان گذشته جایز بوده، در دین ما هم ممنوع. و جواب چهارم، همین جواب را اکثر مفسرین میدن که سجود بالانحنا بوده، لا وضع جبهه. اکثر مفسرین همین میگن سجده تعظیمی بوده، سجده عبادتی که وضع جبهه واسط نبوده. و چهارمی جواب اینه که سجده به معنی منقاد شدن. شما برای آدم تسلیم میشید. النجم و الشجر یسجدان، النجم و الشجر یسجدان به معنی ینقادانی. شما برای آدم تسلیم بشید، یک عده‌ای رزق فراهم کنید، یک عده‌ای ضبط اعمال کنید، یک عده‌ای قبض ارواح کنید، یک عده‌ای نزول ارزاق کنید، یک عده‌ای وحی بیارید. همه فرشتگان برای خدمت انسان الان تسلیم نیستن. جبرائیل وحی می آورده، میکائیل ارزاق فراهم کرده، اسرافیل آماده باشه که سوره بده میں ما فنا بشی، بعد بده میں همه زنده بشی. اسرائیل که کارش مشقت خدمت ارزنده انجام میده، هر جا که دستور فوری میاد خفه میکنه. تو اسجدوا لآدم به معنی تسلیم برای کارهای آدم و ذریت آدم باشی. فسجد الملائکه کلهم، پس سجده کردن فرشتگان همه الا ابلیس، مگر ابلیس لعنتی ابا کرد و استکبار کرد از سجده. و کان من الکافرین، و بود از کفر کنندگان در علم الهی. یا کان من الکافرین استار من الکافرین، که کفر کنندگان لحظه به خاطر ابا از سجده. و قلنا یا آدم اسکن انت و زوجک الجنة و کلا منها رغدا حیث شئت من الظالمین. به هر حال الله تعالی اعزاز و اکرام کرد خلیفه را، فرشتگان را دستور سجده تعظیمی داد، یا دستور داد که این قبله شما و شما همه سجده کنید. اون توجیهاتی را که در خدمت شما عرض کردیم، فرشتگان حکم خدا را اجرا کردند، فسجد، همه سجده کردند الا ابلیس. ابلیس سجده نکرد. این استثناء الا ابلیس برای چی؟ خدا میگه من به فرشتگان دستور دادم، همه فرشتگان سجده کردند. جای دیگه قرآن یفسر بعضه بعضا فسجد الملائکه کلهم اجمعون، بدون استثناء یک فرشته همه فرشتگان سجده کردند و هم یک مرتبه سجده کردند، یک زمان سجده کردند. این میدان بزرگ و این جایگاه بزرگ که این همه فرشتگان در یک زمان سجده کردند کجا بود؟ آیا در همین کره خاکی بود یا بالای آسمان ها بود؟ عند سدرت المنتهی بود. من تا الان هرچی گشتم من ندیدم که محل سجده کجا بوده. خود آدم که خلق کرده اسکلتش و شیطان توش رفت و آمد کرد. من در تفسیر مراغی هم دیدم و جای دیگر هم که در بین مکه و طائف در همین کره خاکی در همین قسمت آدم اسکلتش درست. خب
آدم و حوا در بهشتن که سکونت کردن و اذ قلنا یا آدم اسکن انت و زوجک الجنة و کلا منها رغدا. سجده کجا؟ ابلیس استثناء شد که سجده نکرد. بره تلاش کنید ببینید آدم کجا سجده کردن فرشته، محل سجده کجا بوده. شما نقلی پیدا کنید انشاءالله انعامی هم بگیرید و برای شما هم علمی بشه. من که نتونستم پیدا کنم. بلا آنچه حس من اینه که آدم در زمین خلق شد، به محضی که روح در او دمیده شد آدم به آسمان رفت. چرا قرآن میگه فاذا سویته و نفخت فیه من روحی فقعوا له ساجدین. این فای فقعوا، این فا دلالت میکند که بعد از دمیدن روح فوراً سجده میشه، چون فا برای اتصال میاد، تراخی نمیاد، فوری سجده انجام گیره. به محضی که آدم زنده شد انجام گیره. فاذا سویته و نفخت فیه من روحی فقعوا له ساجدین. پس همه شما سجده کنید و فرشتگان هم همه سجده کردن. فسجدوا و اذ قلنا للملائکه اسجدوا لآدم، بعد از این هم فرمان فسجدوا، فوری سجده کردن. پس آدم در زمین اسکلتش درست شد و بالای آسمان ها برده شد که تجمع فرشتگان اونجاه. حاملین عرش و من حوله همه محل تجمع فرشتگان در بالای 7 آسمان هست. همه آسمان ها فرشته داره، لیکن مرکز هستی آنها بالای 7 آسمان زیر عرش رحمان و من حوله. فکر من اینه که سجده در آسمان انجام گرفت، جنت هم اونجا. آدم اول دستور سجده و اکرام شد، بعد میگه قلنا یا آدم اسکن انت و زوجک الجنة. شما با شوهر، با جفت خودتان در جنت سکونت کنید. حالا من عرض میکردم که الا ابلیس استثناء چیه؟ فرشتگان را دستور بوده، الا ابلیس چرا استثناء شد؟ بعضی هم میگن استثناء منقطع هست. الله تعالی به ابلیس جداگانه دستور داده از امرتو ما منعک الله تسجد از امرتو، چون ابلیس هم با فرشتگان در آسمان بود و آنجا عابدی بود، از نوع فرشتگان نبود، اونجا بود. وقتی به اعلی‌ترین بر دستور سجده بود، ابلیس هم دستور رسید. و حتی خود قرآن میگه از امرتو، من به دستور دادم، حکم مال من بود. تو چرا از فرمان من سرپیچی کردی و روی اصل رفتی که خلقته من طین و خلقته من نار؟ علت بیان کردی. برای اجرای حکم خدا علت نمیخواد. این مسئله بود. بین خاطر قرآن عظیم الشان ابلیس را استثناء کرد. بعضی میگن نه، استثناء متصله. ابلیس نوعی از فرشتگان هست، لیکن قول مرجوح هست. میگه فرشتگان را تقسیم میکنن معصوم و غیر معصوم، گناهگار و غیر گناهگار. این قول مرجوحی هست و از استثناء یا استثناء را منقطع میکنیم. اگر استثناء متصل باشد او خب در میان فرشتگان بود، وقتی به معززین دستور تعظیم هست کوچکا حسابش بگیرن. وقتی استاد تعظیم میکنه شاگردم باید تعظیم بکنه. آدم دستور رسید که شما سکونت کنید و جفت شما در جنت و بخورید از این جنت به گشادگی هر جا که قلب شما خواست از هر چیز، لیکن نزدیک این درخت نرید. فتکونا من الظالمین، شما میشوید از ظالمین. شیطان فازلهما الشیطان، شیطان اینها را لغزش داد لعنتی. فاخرجهما مما کانا فیه، و بیرون کرد این دوتا را از اون جنت و ناز و نعمتی که کانا فیه در آن بودند. تشریح این هست سروران گرامی که خب حضرت
آدم علیه السلام در جنت و حوا بودند و خدا به آنها دستور داد که شما اینجا سکونت کنید. دستور سجده داد، اونم در آسمان بود. او از سجده آدم ابا کرد، الله تعالی اونو طرد کرد و به زمین فرستاد. شیطان طرد کرد و به زمین فرستاد که برو اخرج منها، از آسمان ها برو بیرون، فانک رجیم، تو لعنتی هستی، تو مرجومی. و آدم و حوا به جنت بودن. خب سجده آدم اون زمان حوا درست نشده. فرشتگان وقتی آدم را سجده کردن حوا خلق نشده. بعد آدم تنها بود، خوابید، از خواب بیدار شد، از قسمت پهلوی چپ، از همون کجترین پهلوهای پایی راستن و اون آخری پهلو کجیش بیشتر، از همون پهلوی خلق شده. حالا در کنار پهلو راحت، جداش کنی ناراحته. آدم خواب رفت، اونی که از پهلوی چپ و از کجترین پهلو خلق شده در کنار پهلو راحت، جداش کنی ناراحت. به این خاطر حضرت آدم خواب و بیدار شد تا یک خاتونی کنارش نشسته. ماشاءالله، تو از کجا؟ گو برای راحت تو هستم، تو خوشحال بشی. تنهایی سختی دارد، یکی کنار باشد راحت انسان، فکرش راحته، خیالش راحته، اعصابش تسکین دارد. به این خاطر الله سبحانه و تعالی حوا را خلق کرد و آدم در جنت بودن. این ابلیس از کجا به جنت رفت؟ حالا که موقع سجده او رانده شد از بهشت، از آسمان. اخرج منها فانک رجیم، برو از زمین ها پایین. این آسمان ها جای متکبرین نیست. خب بینه که آدم لغزش داد، بعضی میگن به صورت ماری رفت، بعضی میگن به صورت چیزی دیگر رفت، بعضی میگن نه، رفتنش به آسمان ها ابلیس بلا معنی بود، مثل یک دزدی و مثل یک خائنی از کنار گوشه میرفت همونجا مثل سگ دزدی میگشت، تا در جنت میرفت و از همونجا حرف میزد. اینطور حرف زدن، یا به صورت ماری وارد جنت شد. این همه حرفها سروران گرامی، حرفهای بدون سندن. قول احسن اونه که قرآن میگه فوسوس لهم الشیطان، شیطان لعنتی برای آدم و حوا وسوسه انداخت از همین زمین بالای 7 آسمان. وسوسه های ابلیس رفت و قسم خورد برای آنها، من خیرخواه شما هستم، خدا شما را گفته از این درخت نخورید که اگر بخورید همیشه میمانید. به این خاطر گفته نخورید که شما ملک میشید و همیشه میمانید توی جنت. این آیات تشریحاً قرآن خودش گفته. فوسوس لهم الشیطان فقال هل ادلکم علی شجرة الخلد و ملک لا یبلی، من شما را راهنمایی میکنم به درختی که از او بخورید همیشه تو جنت و به ملکی میرسید و حکومتی میرسید که او اصلا پناه ندارد، کهنگی ندارد. و ملک لا یبلی، این وساوس را کرد. خدا گفته از این درخت نخورید. خب همین درخت اون گوشه جنت است، بازو کشور دن نکرده. آدم و حوا قدم میزنن تو جنت، یک دم به کنار اون درخت که آمدن، اون لحظه حضرت آدم فراموش بود و نسیه فنسیه ولم نجد له عزما. نسیه آدم فراموش بود که خدا گفته نخورید. دست دراز کرد، لباس های جنت هستن شد. این خاطر سروران گرامی به صورت وسوسه بوده و حضرت آدم و حوا
لحظه ای که آدم میخورد فراموش بود. مثل این کسی که روزه داره نه، بر میداره تخمه که چیزی تو دهن میداره میخوره، نانی بر میداره تو دهن میوهی بر میداره، حالا او در این فکر نیست که من روزه هم و حکم خدا را دارم نقض میکنم، اصلا در فکر روزه نیست، غذا میخوره، سیر هم میکنه. لحظه این شخص غذا میخوره، سیر هم میکنه، روزه هم هست، روزش نمیشکنه. لیکن آدم با آن همه شان عظیمی بر فراموشی آدم ماخوذ شد. آدم الله تعالی میگه فنسیه ولم نجد له عزما، عزم و اراده نافرمانی ما در آدم ندید، برای همین فراموشی عتاب شد و حدود 200 سال گریه و زاری و تضرع کرد برای یک فراموشی. این خاطر حضرت آدم علیه السلام نادم شد. چرا نگو؟ الله تعالی عفش کرد. بخورید رغدن حیث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمین فأذلهما الشیطان، لغزش داد آنها را شیطان. این خاطر درخت چی بود که گفتن نخور؟ بعضی گفتن درخت گندمه، بعضی انگوره، بعضی چیزی دیگر گفتن. لیکن محققین میگن وقتی درخت را خدا تعیین نکرده ما چرا تعیینش میکنیم؟ درختی الله تعالی ممنوع کرد از این درخت استفاده نکنیم. وقتی خدا درخت را مجمل ذکر کرده ما چرا تعیینش میکنیم؟ از جارالله زمخشری عارفیه و فهم قرآن داشت، معتزلی هم بود. کسی خوابش دید و سوال کرد که لا تقربا هذه الشجرة، این درخت چه درختی بود؟ مقوله معروف حضرت استاد نقل میکردن، او گفت این شجره علم، به نزدیک علم نری. علم جارالله را معتزلی کرد، او دنبال عقل و عقلیات را معتزلی شد و برایش سخت تمام شده بود. این خاطر گفت این درخت علمه. البته شوخیه، در حد شوخی هست که ضرب المثل هم که گاه وقت یک چیزی ممنوعه او دنبال عقلیات رفت و نقل را کنار گذاشت، نقل را با عقل تطبیق میداد، لذا سرش به انکار عذاب قبر کشید و انکار بسیار چیزها را که عقل قبول ندارد. در عقل اگر نگاه کنید مرده را ببری کفن کنید و بگذارید و بعد بری قبر را باز کنید 10 روز تا به همون طرز تکان نخورده. بس این همه ماجرای قبر و حساب و کتاب چیه؟ وقت این عذاب قبر نیست. معتزلی یک مسئله شون همین، همه روایات عذاب قبر را توجیه کرد و ضعیف کرد و فلان کرد و خلاصه درخت هرچی که هست الله تعالی بهتر بود. خب وقتی آدم لغزش خورد و شیطان او را لغزانید، فأزلهما الشیطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه، ما حکم حاکمانه را ساده و قل نهبطوا بعضكم لبعض عدو، ما دستور دادیم برید پایین. این دستور حاکمانه است، برید پایین. اتاق اول. خب آدم و حوا 2 نفر بودن، اهبطوا جمع، برید پایین کی را گفت؟ حالا بعضیا گفتم بابا حضرت آدم هم بود و حوا هم بود و مار که شیطان که به صورت مار رفته بود توی جنت اون هم دستور داد که همه برید پایین. شیطان که به صورت مار رفته بود اون هم گفتم برو پایین. تو دیگه الان اینجا آمدی شیطنت میکنی. قل نهبطوا، این یک توجیه دیگر که درسته، این اطاع صیغه جمع به آدم
و آنچه که آدم و حوا همه ما با دوتا بودیم، شما دوتا با آنچه که اشتمال دارید بر آنها، یعنی با تمام ذریات. ما با آدم و حوا در جنت بودیم، همه ما را، یعنی آدم و حوا را و ذریت آدم و حوا را الله تعالی خطاب کرد و عتاب کرد برید پایین. عتاب دوم، بعضکم لبعض عدو، بعض شما برای بعض دیگر دشمنه که عیش شما از بین میرود. و این عتاب سومه، ولکم فی الارض مستقر، و برای شما در زمین قرارگاه هست. شما اونجا باید قرار بگیرید. یک زمانی در شکم مادر میرید، بعد روی زمین میایید، بعد از روی زمین میرید توی زمین. قرارگاه شما در زمین، محل قرار شما. و همچنین سامان و متاع است برای شما در زمین. ولکم فی الارض مستقر و متاع، متاع سامان زندگی الهین تا یک وقت معینی که وقت مرگ آمد، شما از روی زمین و متاع زمین قطع میشید و تحویل زمین، توی زمین میرید، از اونجا برزخ دیگه. بعد از مرگ زندگی برزخ سرگرم تا قیامت. این سه عتاب الله سبحانه و تعالی به آدم و ذریات آدم کرد. اول بری پایین، بعد شما دشمن یک دیگری. بله میبینید اینجا چقدر دشمنیه. ولکم فی الارض مستقر و متاع الی حین، قرارگاهشون. حالا اینجا آدم علیه السلام را کسی ملامت بکند که چرا لغزش خورد و چرا ما را از جنت باورد. اگر او لغزش نمیخورد ما همونجا جنت. حالا که روز اول الله سبحانه و تعالی به فرشتگان چه خبری پخش کرد که آدم هیچ وجودی نداشت. هنوز به فرشتها نگفته بود که از روی کره خاکی خاک جمع کنید. از تمام کره خاکی خاک جمع کرد. لہذا خاکهای کره خاکی رنگهای مختلف دارند، سیاهن، سفیدن، سرخن، زردن. زمین رنگهای مختلف دارد. نی به این خاطر رنگ زمین در نسل آدم هویدا، بعضی از سرخن، بعضی از سفیدن، بعضی از سرخ و سفیدن، بعضی از سیاهن، چون زمین های سیاهی همه. تو کل رنگ زمین بر نسل آدم هویدا. این در حدیث گفته شده. این عقلی نیست که من میگم. باز آدم اگر کسی ملامت کند، چنانچه روایتی آمده است که حضرت در عالم ارواح موسی با آدم حرف زدن. آدم تو آدمی، تو ابوالبشری، تو فلانی، چرا درخت خوردی همه مخلوق از جنت پایین آوردی؟ آدم گفت تو موسی؟ گفت بله. تو کلیم الله؟ بله. بر تو تورات نازل شده؟ بله. خب در تورات چقدر نوشته؟ چی نوشته بود؟ که خدا بر من مقدر کرده من در زمین میایم. در تورات خدا نوشته. در قرآن هم خدا به فرشتگان اطلاع داد انی جاعل فی الارض خلیفه. امتحانا پدر و مادر ما را الله تعالی جنت بود که شما خاکی، لیکن جای اصلی شما این جنت. و قضای الهی به همین رفته. و بعد از بخشش آدم در تورات هم است که فتاب علیه، خدا آدم بخشیده. بعد از بخشیدن هر کس را ملامت بکنیم، در حقیقت اون ملامت کننده ملامته. لغزش شده، این لغزش برای من مکتوب بوده در قضای الهی 40 سال قبل از پیدایش من. الله سبحانه و تعالی این چیز را مقدر کرده، اعلامیه شده. من در زمین باید بیایم. امتحان محل بازدیدی بوده، من جنت را بازدید کنم و برگردم. و بهانه برگشتم اون خوردن درخت بوده. از من مجبور بودم که قضای خدا اجرا بشه، حکم خدا. و این هر گناهگار نمیتونه بگویه. چرا؟ هر گناهگار بعد از پذیرش توبه قابل ملامت نیست. قرآن هم گفته وقتی یک مجرم را شما مجازات کردید، بعد از مجازات حق ملامت ندارید.
شما دستش بریدی و تمام دیگه برای همیشه بگی دست بریده دوست این جنایت گناه. او مکافات شد با اعمالش. حضرت آدم الله تعالی مجازات کرد. چه مجازاتی؟ گو بری پایین از جنت، لباس جنت رستنش در آورد، بعضکم لباس عدوون اعلان کرد، ولکم فی الارض مستقر و متاع الی حین. گو آدم بعد از این اتابعات چقدر توبه و استغفار کرد، باز هم آدم مورد عفو قرار نگرفت تا اینکه خدا کلمات توبه را بهش تلقین کرد. فتلقی آدم من ربه کلمات، تلقی کرد آدم از ربش کلمات، پس رجوع کرد خدا به خاطر اون کلماتی که او تلفظ کرد بر آن. اون چه کلماتی بودن که آدم اون کلمات را از ربش تلقی کرد و فوراً توبهش قبول شد. فتاب علیه. سروران گرامی گفتهاش گفته شده که وقت آدم بالای آسمان ها برد به پای عرش نوشته بود لا اله الا الله محمد رسول الله. آدم توسل به این کلمه طیبه و این رسول مکرم کرد. خدایا به توفیل و به حرمت محمد رسول الله مرا ببخش. خدا بخش. و این با آب و تاب واعظین بیان میکنه. بله سروران گرامی، القرآن یفسر بعضه بعضا. بهترین ماخذ تفسیر قرآن اولین ماخذ قرآن را با قرآن باید تفسیر کنید. لہذا اون قول مرجوحی هست، قول معتبری نیست. اگرچه برای ما عزتیه، شرفیه برای ما که به حرمت رسول ما آدم بخشیده شده، لیکن قول درست و صحیح و بدون آلایش همینه که اون کلمات ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین. این کلمات توبه بودن که در دعاهای انبیاء علیهم السلام معنای این کلمات هست. میخوانیم هر پیغمبری که لغزش از او شده همین کلمات را به زبان آورده، هم مفهوم این کلمات را، من جمله حضرت یونس ربنا ظلمنا لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. نیست بخشنده غیر از تو، نیست رحم کننده غیر از تو. لا اله الا انت منشنده. شما ناحق کسی را مجازات نمید. سبحانک، شما پاکید. انی کنت من الظالمین، منم که بر خودم ستم کردم. آدم و حوا همه میگن ربنا ظلمنا انفسنا، ما ظالمیم، شما ناحق ما را از جنت بیرون آوردید، ما این ظالم. اگر تو مورد عفو قرار ندی و بر نبخشی ما ضرر. خدا را تبرئه کرده، تو پاک، ما ظالم. تو بر هیچ کسی ناحق ظلم نمی کنی. ما گناه کردیم که شما ما را از جنت برین پایین آوردید. و این کلمات همون کلماتی هستند که در قرآن عظیم و شان ذکر شده. علت انه هو التواب الرحیم. قل نهبتو، این بود قل نهبتو، این هست قل نهبتو منها جمیعا. این اهبتو با اون اهبتو چه فرقی داره؟ اول هم اهبتو فرق همینه که حضرت فرمودن اون حکم حاکمانه بود، اتحابی بود. برید پایین، بعضکم لبعض عدو ولکم فی الارض مستقر. اتحاب بود. این حکم حکیمانه هست. برای کشور زمین میبرن، برای امتحان. الان الله تعالی میگه ما بهش گفتیم برو برای امتحان، جای جنته، لیکن آزمایشگاه شما زمینه. شما مال جنتی، اصل شما جنتیه، لیکن برای امتحان میرید زمین. این حکم
حکیمانه الهی. حکمت احباط را بیان کرد، این خاطر تکرارش کرد. کل نهبتو، حضرت اونجا حکم حاکمانه، این حکم حکیمانه، حکمت احباط را بیان میکنه. برید پایین از این جنت همه شما، آدم و حوا و آنچه اولاد اینها همراهن. حکمت احباط، حکمت حبوط. فاما یأتینکم، این اما ما زائده، این شرطیه در آن ادغام شده. متوجه هستید یا نه؟ اگر آمد پیش شما از من خدا یک هدایت نامه، پس هر کسی اتباع کرد این هدایت نامه من، پیغمبر و مراد از خدا انبیاء یا مطلق هدایت که از آنها عهد گرفته شده است که فقط خداوند متعال را بخوانید. وقتی هدایت آمد و هر کسی اتباع کرد هدایت نامه من را، کتاب من را، پیغمبر من را، نبی من را، ثمرش اینه فلا خوف علیهم، هیچ خوفی بر این اتباع کنندگان هدایت من نیست، خوف خود را ندارن، ولا هم یحزنون، و نه محزون میشن برای دیگران. الله تعالی میگه آمدن شما در زمین اول اتابی بود، الان حکیمانه و حکمت را بیان کرد که احباط شما برای امتحانه. و البته آنهایی که ناکام میشن والذین کفروا، آنهایی که کفر میکنن هدایت نامه من اتباع نمیکنن و شعبه کفر کذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار، اونا صاحبان نار میشن، هم فیها خالدون، همیشه در جهنم میمانند. لذا این دفعه احباط دوم برای حکمت و حکیمانه هست. بعد از خطاب عام خطاب خاص. اول خطاب عام بود یا ایها الناس اعبدوا ربکم، اکنون خطاب خاص به بنی اسرائیل. بنی اسرائیل چون مستقیما مخاطب قرآن و مخاطب پیغمبر بودند و عرض کردیم که سوره بقره بعد از هجرت از سوره هایی است که اول نازل شد. در این خطاب های خاص قرآن مخاطبان خود را که بنی اسرائیل یهودی است، قرآن با کلمه بسیار پر لطفی آنها را مورد خطاب قرار میده. قرآن نمیگه یا یهود، قرآن میگه یا بنی اسرائیل، ای فرزندان اسرائیل. این برای آنها یک افتخار خاصی بود. ای فرزندان اسرائیل، اسرائیل یعقوب علیه السلام. معنای عبرانیش کلمه عبرانی اسرائیل، بنی من اولاد اسرائیل، به معنای صفی الله. یا به معنای عبدالله، این لقب حضرت یعقوب علیه السلام. یا یعقوب لقب و اسرائیل اسمه. اسرائیل به معنای اسرائیل، اسماعیل، این همه نامه‌هایی هستند که به خدا نسبت دارند. نامش هست صفی به معنای برگزیده هم آمده و به معنای عبدالله هم آمده. و یک معنای دیگر مراغی کرده بود. اسرائیل به معنای الامیر المجاهد، ای فرزندان امیر مجاهد، شما که پیغمبر زاده ای، مقتضی اول ایمان را الله تعالی با یا بنی اسرائیل، شما پیغمبر زاده ای، شما آقا زاده ای، شما سیدی. این مقتضی اول ایمان. مقتضی دوم احسان. اذکروا نعمتی، یاد کنی نعمتهای من را، حسی و معنوی. نعمتهای معنوی من را یاد کنی، نعمتهای حسی را، اون نعمتهایی که من بر شما انعام کردم در طول تاریخ. و سوم
چون الانسان عبدالاحسان است، هر جا انسان نیکی ببینه گردنش میاد پایین. و دومی و سومی که اوفوا بعهدی، ایفا کنید عهدی که من با شما داشتم یا عهدی که شما با من کردید. اضافت عهدی اضافت مضاف به مفعوله. عهدهایی که شما با من کردید اون عهدها را ایفا کنید. اوفوا بعهدی به عهدکم ایایا، شما با من عهد کردید، این عهدها را ایفا کنید. خلاصا اوف بعهدکم، من با عهدهایی که با شما کردم ایفا میکنم، شما عهدهایی که با من کردید ایفا کنید، من هم عهدی که با شما داشتم ایفا میکنم. ابقای عهد داره معامله تجاریه، تقابلیه. و خاص از من خدا بترسید، نه از عوام الناس. از عوام نترسید که هدایای شما را قطع میکنن و نیکی های شما را. خب بعد از بیان مقتضیات ایمان، دعوت ایمان را الله تعالی داد. اول شما پیغمبر زاده اید، فهمیدید؟ این پیغمبر زادگی تقاضا میکند که شما حرف بپذیرید، شما حرفی را بپذیرید که عزت شما با آن حرف. چون پیغمبر زاده اید، پیغمبر زاده و بی ایمانی این با هم نمیخوره. چون عزت انبیا از ایمان انبیا بوده، از اطاعت انبیا بوده، لہذا عزت شما هم ای پیغمبر زاده ها در ایمان است، در اسلام. دوم فرمود شما پرورده نعمت منی، من همه احسانات حسی و معنوی را با شما کردم. دوم شما با من قرارداد دارید، شما معاهد منی. و چهارم من هم با شما قرارداد دارم. چهار مقتضیات را ذکر کرد. مقتضیات ایمان را اول ذکر کرد و بعد فرمود برحذر داشت که ایای فرهبون، از عوام الناس نترسید. خب بعد از بیان مقتضیات دعوت ایمان را داد، مقتضیات ایمان را ذکر کرد و فرمود آمنو. و پیغمبر زاده ها را میگه آمنو یا بنی اسرائیل. و معلوم میشه که پیغمبر زاده هم وقتی از جاده ایمان میاد پایین، آقا زاده هم گاهی از جاده ایمان میاد پایین، سید هم، سید در مجلس ما نشسته نعوذ بالله گاه وقتی از جاده میاد پایین. بین خاطر الله تعالی گفت یا بنی اسرائیل و پیغمبر زاده ها آمینو، ایمان بیاری، من شما را با نعمتهای گوناگون نوازش کردم. به چی چیز ایمان بیاری؟ ما که مؤمنیم، تورات قبول داریم، انجیل قبول داریم، زبور قبول داریم. میگه به ما انزلتو، به اون کتابی که من نازل کردم بر پیغمبرم. و اون کتاب هم مقتضی ایمان هست، مصدقا لما معکم، کتابهای شما را هم تصدیق میکنه، تورات، انجیل، زبور. شما ایمان بیاری به ما انزلتو مصدقا لما معکم ولا تکونوا اول کافر به، و نباشید شما پیغمبر زادگان اولین کفر کنندگان بین به ما انزلتو. شما اول کافر نباشید اول کافر به، اولین کفر کنندگان بین کتاب. اشکال وارد میشه، اول که مکه‌ای ها کفر کردن، این کتاب را قبول نکردن، پیغمبر را قبول نکردن. چطور قرآن میگه شما اولین کفر کننده نباشید؟ که اول مکه‌ای ها کفر کردن. جوابین سروران گرامی، در خطاب خاص شما اول کافر نباشید. مکه‌ای ها در خطاب عام داخل بوده، یا ایها الناس اعبدوا. در این مخاطبین در خطاب خاص شما اولین کافر نباشید. شما احبار و رهبان، علما و دراویش،
اگر که کتاب به بغل شما هست شما کفر کنید مریدان شما کافر میشه، شما علما کفر کنید شاگردان شما کافر میشه، شما امامهای جماعت کفر کنید مقتدیای شما کافر میشه. لذا شما نباشید اول کافر، شما ایمان بیارید. تمام دنیا میگه علمای یهودی ایمان آوردن، تصدیق کردن، همه مردم به شما اقتدا میکنن، حتی اهل مکه اونا اقتدا میکنن. بله اگر شما کفر کردید علما، ائمه جماعت، ائمه به اصطلاح مشعل داران تورات و انجیل و همه از شما تقلید میکنن، پس شما میشید اول کافر، اونها میشن درجه دو کافر. ولا تکونوا اول کافر به. این از قبیل ضلال، بیان اسداد اربعه ایمان. اول ضلال کفر است، دوم اضلال دین فروشیه و نخرید به مقابل آیات من کمی پول از عوام. شما می ترسید اگر ایمان آوردید اون هدایایی که از طرف مریدها و مقتدیها و غیره می آمد اون هدایای شما قطع میشه، به خاطر کمی پول آیات من نفروشید. این از قبیل اضلاله. شما اضلال نکنید، پول بخرید و بیچاره ها را از راه هدایت گمراه کنید. به خاطر این پولکایی که به شما میدن حقیقت را با آنها نمیگید و لحظه گمراه میشید. ولا تشتروا بآیاتی ثمنا قلیلا و ایای فاتقون. خاص از من خدا بترسید، خاص ایای فاتقون، فقط و فقط از من خدا بترسید. سبحان الله. اونجا گوره ایای فرهبون، اینجا میگه ایای فاتقون. سبحان الله. اگر خدا عالم را خوف خود ندهد دیگه او چه کار که نمی کنه. خوف خدا با هیچ کس نباشد او فساد میکنه، خصوصا با عالم. وقتی خوف خدا نباشد او دیگه بلا نسبت اون خوک هست که در مزرعه میفته، هزاران انسان از اون کانال گمراه میشه. این خاطر قرآن دعوت میده ایای فاتقون، خاص از من خدا بترسید. اونها که اصول عربی را دارن اینجا کلمه تکرار شده، در حقیقت بوده فاتقوا الله فاتقوا الله. لہذا یک ایای را ذکر کرده و یک فاتقون را. در حقیقت بوده اتقوا الله اتقوا الله یا اتقونی، از من بترسید، از من بترسید. لہذا یک فعل را مذکور گذاشته و یک معمول را، فعل را حذف کرده. خاص از من بترسید، خاص از من بترسید. خودتان گمراه نشید. ولا تکونوا اول کافرین ولا تشتروا بآیاتی ثمنا قلیلا، دیگران را گمراه نکنید. و مرض سومی که خوب این علماء یهود را و نصارا را گرفته بود، علماء یهود روی سخن با علماء یهوده، اونها لبس حق و باطل میکردن، حق را با باطل غاطی میکردن. این مرض دومه، لبس حق و باطل، حق و باطل را غاطی میکردن. الله تعالی فرمود ولا تلبسوا الحق بالباطل. او علماء، او پیغمبر زاده ها، او احبار، او روبان، او دراویش ها، حق را با باطل غاطی مخلوط نکنید. لبس به معنای خلط، مخلوطه، مخلوط نکنید حق و باطل را. شرک بده، مشرکین مکه همه میگن، لیکن شرک چیه؟ شما از همه علما بپرسید، یک چیزی از من یاد کنید. شما میگه همین شرک چیه که خدا گفته بده؟ مشرک نجسه،
انما المشرکون نجسون، مشرک ها نجسن، شرک خودش نجسه، کسی که شرک بکند اون نجس میشه، پلیده. همه شما سوال کنید شرک چیه که خدا گفته شرک نکنید، وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، خدا را عبادت کنید با خدا کسی را شریک نکنید. همین شرک چیه؟ برای من شرک بگید، کفر برای من توضیح بدید کفر چیه. همین کفر شرکه، توضیح نمیده، من نمیدانم. قرآن گفته با خدا کسی را شریک نکنید. ولا تجعلوا لله اندادا، قرار ندهید مردم برای خدا شریک. شرک چیه؟ همه میگه شرک بده، مشرکین. بابا شرک من نمیفهمی، برای من توضیح بده. همه ما از شرک بد میآید. کیه که از شرک خوشش بیاید؟ کسی هست؟ بله قرآن میگه ولا تلبسوا الحق بالباطل، حق را با باطل مخلوط نکنید. کار ملاها یهود و نصارا همین بود که توحید را و شرک را با هم مخلوط میکرد. مشرک مکه را میگفت مشرک و خودش سجده میکرد عزیر و نذر میداد برای عزیر و خیرات میداد برای عزیر و این شرک نمیداد. قرآن گفت ولا تلبسوا الحق بالباطل ولا تكتموا الحق. اونهایی که عالم بودن طوری توجیه عالمانه برای آنها میکردن و شرک خود را مخفی نگه می‌داشتند. اونهایی که بی سواد بودن در برابر آنها کاملا کتمان میکردن، پیش علما لبس میکردن، حق را با باطل قاطی میکردند و مطرح میکردند. لیکن اونهایی که ناخوان بودن هیچی که نمیدانستن کاملا برای آنها کتمان میکردن. اون روز یکی را من گفتم به شما میگن پیراهن سیاه بپوشید، به شما میگه این همه پارچه ها را کسی که میمیره جلوی خانه نصب کنید. گفت نه، آخوندهای ما میگن لباس سیاه پوشیدن مکروه تحریمیه و این پارچه ها را کسی میمیرن جلوی خانه ها نصب کنن. این همه اسراف، 100,000 200,000 قیمت دارن و فقط تا 10 روز آویزان باز میکنن، یک بار مصرفن دیگه دردی چی نمیکنن. چیکار میخوان بکنن؟ با کمال تاسف نمیدانم فلان این 2 مرتبه مصرف میشه، میگن نه یک بار مصرفه. چقدر قیمت داره پارچه خود سیاه و بر اون که نوشته ها میکنن چقدر قیمت دارن؟ اینا همه شما میریزید توی اشغالدان، نمیریزن. چیکار میکنه اینها را؟ این همه اسراف برای چی؟ با خونده هم میگن چرا جلوی نمیگیری؟ هر خلافی که عوام کرد ملا سکوت کرد این کتمان حق است. و الله تعالی میگه ولا تکتموا الحق، همین ندای غیر الله، همین که انبیاء را ندا میزنه، اولیاء را ندا میزنه، ائمه را ندا میزنه، آیا خلاف قرآن نیست؟ چرا این ملا سرشون پایینه سکوت میکنن، با توجیه میکنن این برای وسیله. آیا خدا گفته که به عنوان وسیله اینها را بخوانی؟ اگر خدا گفته چشم، خدا گفته وقتی شما به مشکلی گیر کردی انبیاء من را صدا بزنی، اولیاء من را صدا بزنی، ائمه را صدا بزنی. خدا گفته یا برید قبر آنها را سجده کنید، طواف کنید. خدا گفته؟ اگر گفته و بیارید قرآن نشان بدید. این قرآن رب العالمین. الله تعالی گفته به هر مشکلی گیر کردید منو بخوانید، من خودم جواب مشکلات شما را میدم. دستور داده ادعوا الله
مخلصین له الدین. این خاطر الله تعالی به علماء یهود میگه و علماء یهود لا تلبسوا الحق بالباطل ولا تكتموا الحق. اینجا این عطف بر لا تلبسوا ولا تكتموا الحق نهی هست، نفی نیست، نکنید. معلوم میشه که علماء یهود و نصارا حق را با باطل قاطی میکردن و جای موقع میرسید کاملا کتمانش میکرد. یک ناخانی که می آمد تورات بلد نبود، آیا تعریف این پیغمبر، تعریف صحابه این پیغمبر، نام و نشان اونی که ما به انتظارش نشسته بودیم نبی آخر الزمان اون نیست. نه بابا، حیله می کردن. استادهای بزرگ تورات و انجیل برای شاگردان خود توجیه می کردن. امروز چطور توجیه میکنن؟ محمد رسول الله والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینهم. این مدح صحابه نیست؟ مدح صحابه. اینهایی که ابوبکر و عمر و عثمان را بد میگن، شما میگید که السابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم باحسان. اعتقاد ما اینه که مهاجر و انصار در راس همه مهاجرین خلفای اربعه قرار دارند. اونا اینگه نه، این بات درباره کی؟ همین آیه 100 سوره توبه السابقون الاولون من المهاجرین والانصار، مصداق مهاجرین را برای ما بگی. کیه مصداق مهاجرین؟ آنها میگن مصداق مهاجر حضرت علی، حضرت بلال. چرا ابوبکر نیست؟ همراه با پیغمبر کی هجرت کرده؟ در مسیر هجرت و با پیغمبر کی همراه بوده؟ بله ابوبکر همراه بوده، برای ریاست همراه بوده که بعد از پیغمبر او و عمر و عثمان خلافت پیغمبر را، جانشینی پیغمبر را از صاحب حقش بگیرند. اینا برای عوام الناس تشریح میکنن. همین کنن. بگید مصداق السابقون الاولون من المهاجرین والانصار. آیا حضرت ابوبکر مصداق مهاجرین هست یا نه؟ چرا نیست؟ هیچ. ولی اون هجرت کرد، با زمان در زمان پیغمبر هجرت کرد، لیکن بعد چون حق علی را غصب کرد لحاظا مصداقش نیست، مرتد شد. این آیات را چطور کتمان میکنن؟ هجرت کرد، بود در هجرت، ولی بعد حق را غصب کرد. ظالم. خدا میگه من از آنهایی که هجرت کردن راضیم. کسی که با پیغمبر همزمان هجرت کرده، پیغمبری که خانهش محاصره بود و پیغمبر از اون خانه محاصره بیرون آمد، حضرت صدیق را با خود همراه کرد، به غار ثور رفتند، از غار ثور به مدینه رسیدن. بله، پیغمبر ابوبکر را همراه گرفت به خاطر این که راز پیغمبر را پخش نکند با مشرکین. کلب به این خاطر، و این تلبیس حق بالباطل نیست. ابوبکر حضرت که نمیگم، من دارم نقل میکنم، شما برای اعتراض نکنید. ابوبکر همراهش برد تا راز پیغمبر را به دشمنان پیغمبر پخش نکنه.
مگر ابوبکر غیب میدانه؟ آیا در خانه پیغمبر ابوبکر با حضرت پیغمبر همراه بود یا علی جان همراه بود؟ بله در خانه پیغمبر ابوبکر نبود. هیچ مورخی نمی نویسد که حضرت ابوبکر در خانه محاصره حضرت رسول صلی الله علیه و سلم باشد. هیچ مورخی و هیچ گوینده این اعتقاد را ندارد. شب هجرت بله همه متفقن که در خانه محاصره حضرت علی بود، در خانه بود. و اون روزا آیا حضرت علی را پیغمبر داماد کرده بود برای فاطمه الزهرا یا نکرده بود؟ نکرده بود. فاطمه الزهرا کوچولو بود، کوچیک بود، بزرگ نشده بود، زمان دامادی و وصلت نرسیده بود. فرزند کوچیک خدیجه حضرت فاطمه الزهرا، خدیجه فوت کرده یا زنده بود؟ اینه برای من بگی. فوت کرده بود. پس پیغمبر علیه السلام آخوند که میگه به این خاطر برده که راز پیغمبر را پخش نکنه، در خانه پیغمبر که نبود. ها اگر در خانه با پیغمبر می بود درسته میبره که راز را پخش نکنه. حضرت صدیق اکبر در خانه خودش بود. ما هم اعتقاد داریم که حضرت ابوبکر غیبدان نبود. شما هم که قبول دارید غیبدان نیست. حضرت علی را که غیبدان بگید، بله ابوبکر که غیبدان نمیگید. اعتقاد ما برای همه اینه. خود رسول الله هم غیبدان نیست مگر آنچه خدا خبر بده. تا خدا خبر نده پیغمبر که خبر نمیشه. و شما هم اعتقاد دارید که حضرت ابوبکر غیب نمیدانه. چطور پیغمبر از خانه خودش، از خانه محاصره بیرون میره و به نزد ابوبکر صدیق جلوی خانهش میره نصف شبه؟ و این خود صاحب حمله هیدری گفته ز نزدیک که آن قاب فرمکر و رفت. ز نزدیک این واقع هجرت را صاحب حمله هیدری، کتابی به نام حمله هیدری مثل مثنوی معنوی نوشته شده، به شعر نوشته شده. میگه ز نزدیک که آن قوم فرمکر و رفت به سوی سرای ابوبکر رفت. از خانه پیغمبر به خانه ابوبکر رفت، نه به غار ثور. به غار ثور نرفت. ز نزدیک که آن قوم فرمکر رفت به سوی سرای ابوبکر رفت. ابوبکر هم که آماده هست که سابق رسولش خبر داده بود. پیغمبر گفته بود احتمال وقتی حضرت صدیق گفت اجازه هجرت هست من برم هجرت کنم مثل حضرت عثمان هجرت کرده، من اجازه هجرت میدی؟ خیلی اذیت دارم میکنم منم. حضرت فرمود صبر کن، من از خدا امید دارم و من این احتمال میدم که خدا به من اجازه هجرت میده. دلم میخواهد که تو با من همراه در هجرت باشی. آیا خانه پیغمبر مورد حمله بود یا شخص پیغمبر؟ نه، خانه پیغمبر را مورد حمله کردن بود. خانه پیغمبر محاصره به خاطر پیغمبر بود یا نه به خاطر که خانه پیغمبره؟ به خاطر که ساکن اینجا. پیغمبر خودش مورد حمله هست، نه خانه. خانه پیغمبر را کسی مصادره نکرده بود، خودش مورد خطره یا خانه است. پس کسی را انسان خود پیغمبر مورد خطره با خود صدیق میبره. خطر به شخص پیغمبره، خانه که مورد خطر نبود. حضرت علی را گفت شما در خانه باسی، فردا امانت های منو بدید. او امانت دار پیغمبر است و حضرت صدیق پاسدار خود پیغمبر است.
او پاسدار امانت پیغمبر است و صدیق پاسدار خود پیغمبر است. شان دیگه خود شما بدانید. و توجیه این ملا تلبیس حق نیه، تلبیس حقیقت نیه که صدیق را با خودش برد تا راز پیغمبر را پخش میکنه. و راز پیغمبر این بود که از خانه خودش مستقیم میرفت دیگه، نمیبرد کوچه ای را که به خانه صدیق منتهی بشه، میبرد کوچه ای را که از خانه صدیق فاصله داشته باشه، از جای دیگر میرفت. این توجیه تلبیس حقه. خدا میگه لا تلبسوا الحق بالباطل ولا تكتموا الحق وانتم تعلمون. شما هم خواننده اید، میدانید که توجیه باطل میکنید، خود شما میدانید که کتمان حق کردی. و کعب ابن اشرف لعنتی، تو خودت میدانی کتمان حق میکنی، خودت میدانی. و انتم تعلمون. چرا حضرت صدیق را مصداق مهاجرین قرار نمیدید و چرا جایزه رضی الله عنه را برای او قائل نیستید و چرا عقیده ندارید که جنت برین مال صدیق اکبر است؟ رضی الله عنهم و رضوان و عد لهم جنات تجری تحتها الانهار. چرا که اونهایی قبلا اینطور گفتند؟ اینا قائلن که حضرت صدیق مصداق رضی الله عنهم کتمان نکردن، چرا آیات الهی را کتمان میکنن؟ آیات سریع الهی را کتمان میکنن. السابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم باحسان. اونا که اتباع کردن به احسان، حضرت ابو سفیان هست، حضرت امیر معاویه هست، مهاجرین و انصار را به احسان اتباع کردن. رضی الله عنهم، خدا از آنها راضی شد. ما میگی که اولین و کامل ترین مصداق مهاجرین صدیق اکبر است. چرا؟ حضرت عثمان تنها هجرت کرد، رسول الله باش همراه نبود. حضرت عمر تنها هجرت کرد، بعد از رسول الله هجرت کرد یا قبل از رسول الله؟ او مولوی بگی، حضرت عمر قبل از رسول الله هجرت کرد، حضرت عثمان، حضرت علی بعد هجرت کرد. تنها اینها هر یکی جدا جدا هجرت کردند، لیکن هجرت کامل حضرت صدیق اکبر است که همراه با رسول الله هجرت کرد. پس من مصداق کامل والذین معه کیه؟ در زندگی 2 سال و 3 ماه از پیغمبر کوچکتره، قبل از نبوت همراه و دوست رسول الله بود یا نه؟ بین رسول الله صدیق اکبر رفاقت و دوستی قبل از نبوت نبود؟ پس والذین معه قبل از هجرت، والذین معه در شب هجرت، در غار حرا. و در غار حرا با پیغمبر کی معیت داشت؟ لا تحزن ان الله معنا. این همه آیات را مگر اینها نمیدانند؟ نمیدانند؟ چرا تلبیس میکنند و چرا کتمان میکنند؟ ان الله معنا، الله با من و تو هست. مصداق معنا چیه؟ حضرت ابوبکر و حضرت علی. اون نون متکلم برای تثنیه و جمع یکسان نمی آید، برای مفرد معی و برای تثنیه معنا.
برای جمع هم معنا هست، نیست، فرق میکنه، مشترک دیگه بین تثنیه و جمع. الله با من و تو هست ای ابوبکر، لحظه لا تحزن، غم نخور. حضرت که صاحب وحی نبود، حضرت ابوبکر وحی نآمده بود، احساس خطر میکرد و برای پیغمبر خدا تضمین کرده بود که هیچ کافری نمیتونه تو را ضربه بزنه. والله یعصمک من الناس. این والله یعصمک من الناس قبل از هجرت بود یا بعد از هجرت بود؟ بعد از هجرت. فبلغ ما انزل الیک فإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله یعصمک من الناس. این در سوره مائده هست و بعد از هجرت آخرین سوره‌ای که بر پیغمبر نازل شده سوره مائده هست. این بعد هست که پیغمبر تضمین شد که کسی نمیتونه شما را ضربه بزنه، هیچ یهودی و لعنتی و نصرانی شما را نمیتونه ضربه بزنه. قبلا که چنین آیه نازل نشده بود که پیغمبر ضربه نمیبیند از کفار. به این خاطر صدیق اکبر صاحب وحی نبود، بله شب هجرت خدا پیغمبر را تضمین کرده بود که کسی نمیتونه شما را ضربه بزنه. شما برید صدیق را همراه بردار، برو در غار ثور، اونجا در غار ثور با پیغمبر کی بود؟ یعنی واقعا این ظلم نیست، همه بر علیه پیغمبر، صحابه پیغمبر، کسی که آیات صریحه قرآنی به شان صدیق اکبر دلالت دارد که اتمان نمی کنند. ثانی اثنین اذ هما فی الغار اذ یقول لصاحبه لا تحزن. میگه صحابیت مدحی نیست. چرا مدح نیست؟ چون تو رساله ها میخوانید. الان من امروز داغ کردم، الان موضوع اینجا نبود، میخوام کتمان حقی که امروز میکنم برای شما بگم. میگه صحابیت مدحی نیست. چرا؟ قال له صاحبه وهو يحاوره، صاحبه وهو يحاوره، صاحب اون باغ بس به صاحبش گفت. ببین اونجا اون همراه اون مومن همراه او هست. حالا ما میگیم همراه مومن برای اون کافری بود، درسته، همراه کافر مومن هست و این همراهی مومن برای او سودی ندارد. لیکن همراه پیغمبر اذ قال لصاحبه، یعنی پیغمبر به همراه خودش گفت. همراهی صدیق برای پیغمبر این شان پیغمبر را بالا نمیبره، لیکن شان صدیق را چیکار میکنه؟ شان صدیق بالا از همراهی پیغمبر، شان اون کافر بالا نیست از همراهی مومن. همه کفار مگر در مکه با نبی علیه السلام نبودن. ما ضل صاحبکم، این همراهی پیغمبر ابو جهل را صاحب شان نکرد، چون ابو بکر انکار میکرد، لیکن همراهی پیغمبر برای صدیق مدح بود که پیغمبر بهش گفت لا تحزن ان الله معنا، الله با من و توه، تو هم با من معیت داری که پیغمبر خدا هستم و معیت خدا با من و تو هست. این چطور شان صدیق را شما میارید پایین؟ همه غصب کردید. چرا غصب کردید؟ اگر حق علی می بود و صدیق اکبر و عمر غصب میکردن یا عثمان، تو حضرت علی چرا از حقی که خدا بهش داده
من حیث نه این حیث که حقشه، حقی که خدا منسوس کرده، پیغمبر منسوس کرده، حضرت علی چرا دفاع نکرد؟ این نه که تنها حق او را پامال کردن بلکه حق خدا را پامال کردن. چرا دفاع از حق خدا حضرت علی دفاع نکرد؟ چرا دفاع نکرد؟ هیچ. این همون تلبیس حقه که خدا گفته لا تلبسوا الحق بالباطل ولا تكتموا الحق وانتم تعلمون. و شما هم تلبیس حق میکنید. شرک حرامه، شرک برای مردم توضیح نمیدی. کفر حرامه، کفر هم برای مردم توضیح نمیدی. بدعت حرامه، بدعت را برای مردم توضیح نمیدی. این کتمان حق با باطل من شما حق توضیح بدید. شرک چیه؟ توضیح بدید کفر چیه؟ توضیح بدید عبادت حق خدا چیه؟ کتمان نکنید. خدا آنها را گفت لا تلبسوا الحق بالباطل ولا تكتموا الحق وانتم تعلمون. شما هم میدانید، شما هم میدانید کتمان حق میکنید، کتمان حقیقت میکنید. خدا گفت نکن. خب چرا اینها کتمان حق میکردن؟ چرا اینها تلبیس حق بالباطل خلق میکردن، حق را با باطل؟ چرا اینها این کارها را میکردن؟ به خاطری که سه مرض اینها را گرفت. دو مرض، حب جاه، حب مال. به خاطر این دو مرض اینها کتمان میکردن که اگر ما حقیقت را بگیم باید ما پیرها، ما استادها، با مریدها و با شاگردها همه بریم مرید محمد رسول الله بشیم. اگر ما حقیقت بگیم این همه مریدهای ما و ما باید مرید محمد رسول الله بشیم. همه ما اساتذه تورات و انجیل و زبور، این همه مراجع تقلید باید بریم چکار کنیم؟ شاگرد محمد رسول الله بشیم، بلکه شاگرد ابوبکر صدیق هم بشیم. ابوبکری که 15 سال است، 13 سال است که قرآن حفظ کرده. عمری که این همه آیات قرآنی را حافظ است. همه باید ما بریم شاگرد ابوبکر و عمر و عثمان و علی و طلحه و زبیر بشیم. دیگه این همه استادی ما، این همه شیخی ما، این همه پیری ما با این همه سن و سال، این همه مشایخ، ما باید بریم شاگرد بشیم. شاگرد کی بشیم؟ شاگرد بلال بشیم. شاگرد کی بشیم؟ شاگرد ابوبکر بشیم. شاگرد یک امی بشیم. این ریاست، حب جاه اینها را بدبخت کرد. ما بریم شاگرد بشیم. هزاران شاگرد و مرید داری. این بدبختی امروز بسیاری و در این امت گرفته. قرآن بلد نیست لیکن نمیاد درس قرآن نمیخواند. من 70 سالم دارم دیگه حالا قرآن بخوانم برم شاگرد بشم. من فلانم. این بدبختی نمیگذارد انسان را به پای درس قرآن. این بدبختی اینها را گرفته بود. حب جاه، باز دیگه حب مال. حب مال، همه مریدها هدایا می آوردن، همه شاگردها می آوردن. سهم ائمه بود، می آمد، کاملا می آمد. این نظرهای غیر اللهی که اینها تعیین کرده به گردن مردم بار کرده بودن، 40 بدید، 7 بدید، 8 بدید، 30 بدید، این همه هدایا می آمدن. اینها جلوشون گرفته میشه. این دو مرض الله تعالی علی علاج مرض ها می‌کنه. علاج کبری که در اینها بود که ما چطور بریم شاگرد بشیم. الله تعالی فرموده که الصلاة، نماز قائم کنید، در مسجد میرید، مولوی صاحب یک بچه کوچکی بغلش ایستاده، مولوی صاحب، علامه صاحب یک بزگر و یک دهقانی کنارش ایستاده.
در نماز چیه؟ تواضع. سرمایه‌دار، حاجی آقا، استاندار، یک سپوری بغلش ایستاده. در وسط اینطور نمیشه. بعد رئیس شهردار هست، یک پلیس رفتگر نمیشه، اون سپور رفتگری در کنار رئیس شهرداری ایستاده. نفسش میاد پایین، نمیاد؟ خوب میاد پایین یا کم؟ نماز چیه؟ امیر غریب، پیر جوان، استاندار فرماندار و درجه دار پایین و بالا همه کنار هم میستن یا نمیستن؟ بلکه هنوز اون غریب زودتر رفته صف اول گرفته، آقا استاندار میاد صف بعدی میسته. در اسلام این جایزه که او را بلند کنند این جایش بنشانه. حالا این احسان اگر یکی عزت میده، یک بزرگتری را صف اول میبره، خودش میاد. او مولوی صاحب آمده با شاگرد جلو ایستاده، اون یک لطف خود شاگرده که احترام میکنه، استادی را میکشه میبره جلو، او یک چیزی دیگره. لیکن قانون نیست که استاد را بلند کنه و بشینه. اجازه هست؟ اگر که یک استاد چنین کاری بکنه شریعت اینه تایید میکنه؟ نماز یعنی تمام تواضع فروتنی را میاره در انسان. نفس بزرگ فرعونی را نماز میکوبه پایین. همه برابر از یک ملای مسکین اطاعت میکنه. ملا میگه الله اکبر، همه میگه الله اکبر. ملا مسکین بیه پول بیه یه قران میگه الله اکبر، میره به رکوع. همه سیتها پشت سر میگه الله اکبر، همه میره. حافظ مسکین میگه سمی الله لمن حمده، همه سیتها میگه سمی الله لمن حمده. راست میشه اطاعت میکنن یا نه؟ این دیگه نفس چطور میشه؟ خورد و خمیر میشه. حافظ میگه السلام علیکم، همه اینجا اتحیات خواندن نشستن منتظر السلام علیکم حافظ صاحب. درسته؟ نماز یعنی تمام انانیت را از انسان میگیره، انسان را یک عبدی نمیکنه. بی خاطر قرآن فرمود اقیم الصلاة. ام الله بروی در مسجد النبی، برید در مسجد النبی. او پیغمبر زاده ها برید با بلال ها، برید کنار بی بی های شما، برن کنار بی بی سمیه بیستن، برن کنار اون مستضعفین بیستن، برن کنار اصحاب صفه بیستن تا انانیت اینها بیاید پایین. اینها خیلی انانیت دارن، نفس اینها خیلی بالا رفته، خوب بات کرده. اللہ تعالی فرمود اقیم الصلاة. پس وقت برید با فقرا شانه به شانه، زانو به زانو بیستید، با کشاورزها، با بزگرها، با ساروانها، با آنهایی که از لباس تا حد کافی ندارند، شانه به شانه بیستید تا این نفس شما بیاد پایین. حب مال شما را بدبخت کرده، جمع میکنید یکنزون الذهب والفضه. قرآن نگو ان كثيرا من الاحبار والرهبان لا يأكلون اموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتقوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم. اینجا قرآن فرمود ام الله آتوا الزکات، زکات را گرفتید. شما که همه گرفتی و بردید خزانه کردید، الان بیارید بدید برای اسلام، زکات بدید تا حب مال علاج بشه. این زکات برای علاج حب مال، مفت مجانی بیاری فقرا و مساکین را بدید، علاج بشه.
اینی که شما را با خودش مشغول کرده. والقوم الراقین، حسدی گرفته بودیم ملاها را که چرا نبی از بنی اسماعیل مبعوث شد، چرا از بنی اسرائیل مبعوث نشد؟ الله تعالی فرمود بیاید رکوع کنید، با همینا رکوع کنید تا که این محبت اینها در دل شما بیاد. وارکعوا مع الراکعین، برید رکوع کنید با رکوع کنندگان. مقصود مسلمان ها هستند. علاج حسد یعنی تواضع باطنی، علاج حب جاه، علاج حب مال، امراض ثلاثه یهود را که حب حسد بود، حب مال و حب جاه بود، الله تعالی در سه جمله علاج کرد. فهمیدید چطور نسخه های علاج خدا میده؟ زد بر عالمی بدون عمل، دیگران را راهنمایی میکردن و خودشان فراموش میکردن. الله تعالی فرمود اتأمرون الناس بالبر، مردم دستور میدید به نیکی و تنسون انفسکم، و خود شما را فراموش میکنید. همه تبلیغ انفاق میکنید و خودشان چرا خرج نمیکنید؟ چرا این میلیون ها را در بانک ها بردید سر به سر گذاشتید؟ خرج کنید. چقدر حسابدارهای شما، اون سهمهای شما پرن، بانک ها پرن. چرا به مستضعفین نمیدید؟ این همه نظرهای ائمه را جمع میکنید و دور کجا میبرید میگذارید؟ میلیون ها میلیارد شما دنیا را غصب کردید و به نام این امام و به نام آن امام اینها را چرا خرج نمی کنید؟ مردم از مستضعفی خانه ندارن، کاشانه ندارن، شما بر سر یک کبری میلیاردها پول هزینه می کنید. چرا اینها را در راه خدا خرج نمی کنید؟ چرا اینها را فی سبیل الله خرج نمی کنید؟ اتأمرون الناس بالبر، مردم میگه اسراف نکنید، برای درآمدها تمام دنیا را چراغانی میکنید. خب مردم را میگه اسراف نکنید، ما چقدر اسراف میکنید؟ کتاب رب العالمین اتأمرون الناس بالبر وتنسون انفسکم وانتم تتلون الكتاب افلا تعقلون. مولوی صاحب این برای من و شما خیلی سخته. این مریضی امروز با من و شما هست. مردم را به نیکی دعوت میدیم و خود من فراموش. و حافظان قرآن، این عتاب من و شما را هست، دیگران را نمیگه، خود من و شما را هست. وقتی دیگران را به تقوا دعوت میدیم و خودمان تقوا نداشته باشیم عتاب میشه. اگر دیگران را به دادن دعوت میدیم و خودمان ندیم عتاب میشه. و اگر دیگران را دعوت به تلاوت میدیم فضائل قرآن بیان میشه و حضرت خودش قرآن نمیخواد. عتابه. اتأمرون الناس بالبر و تنسون انفسکم، دیگران را به تقوا، به نماز، به روزه، به حج، به زکات، به زهد، به هر چی دعوت دادیم و خودمان عمل نکردیم. مصداق آیت خدا نجات بدهد. همینه که جار الله گفت لا تقربا هذه الشجره، همین علم. بابا این مسئولیت بزرگی دارد، ثواب بزرگی هم دارد و مسئولیت بسیار سنگینی دارد. عتاب میکنن. خدا میگه عقل شما کجایه؟ خدا هرچی میدهد علم، توفیق عمل میدهد. پیغمبر میفرماید اللهم انی اعوذ بک من علم لا ینفع و من نفس لا تشبع و من دعاء لا یستجاب و من نفس لا تشبع. چنان شکمی که سیر نکند خدا از تو پناه میگیری، چنان علمی که نفع نرساند به تو پناه میگیری. من علم لا ینفع، علمی که نفع ندهد، انسان بداند و نکند. توفیق
همینه. من گاگای دوستان میگیم خب توحید یعنی عظمت خدا را بیان کنیم، بزرگی خدا را بیان کنیم که دیگه چیزی نیست. خیلی اتابه سر الله تعالی به حال همه ما رحم بفرماید. بعد الله تعالی علاج حب مال و جاه را تکرار کرد، واستعینوا بالصبر. او مولاها نفس بر نفس گران میشه، شما پست را ویل کنید، مقام را ویل کنید، پیری را ویل کنید، همه بشید مرید محمد صلی الله علیه وسلم، برید شاگرد ابوبکر و عمر و عثمان بشید. این خیلی گران تمام میشه، لیکن صبر کنید. واستعینوا بالصبر والصلاة. نماز به کثرت بخوانید. نماز انسان را متواضع میکند، نماز انسان را راغب میکند به خدا. انها لکبیرتون. این خصلت صبر بر مصائب، صبر بر طاعت و بندگی، این خصلت صبر و استعانت به صبر و صلات، این خصلت خیلی گرانه مگر بر آنهایی که خاشعند. کیا خاشعند؟ خشوع دارند، تضرع دارند، عاجزی دارند. میفرماید این نسخه خشوع است. اونهایی که یقین دارند که آنها ملاقات میکنند رب را و آنها به طرف رب برمیگردند، اینها واقعا خاشعون هستند. سروران گرامی، من همیشه عرض میکنم، میگم و بارها گفتم که تا اعتقاد قیامت در دل انسان راسخ نباشد، انسان نمیتواند عمل کند. عقیده قیامت وقتی در دل انسان راسخه، انسان برای چه تکبر بکنه؟ یکی من میکرد، یک اهل الله خیلی مسیحی گفت چرا اینقدر من میکنی؟ اول تو نطفه بوده، آخر تو جیفه میشه و درون هم کجره هست، وسط هم کثافت ها گرفته اشغال کرده درون. چرا انسان تکبر کند؟ چرا انسان غرور کند؟ چرا انسان گردن بگیری کند؟ چرا انسان وقت و فرصت برای معاد فارغ نکند؟ بدون اعتقاد آخرت این قرآن را خواندن، این بر این قرآن عمل کردن هیچ امکان ندارد. چرا؟ خصوصا دنیایی که ما در آنیم، دنیایی که ما در آنیم دنیای مادی هست، دنیایی هست که عزت در پول دیده می شود، احترام در پول دیده می شود و همه امکانات به خاطر پول فراهم می شوند. سروران گرامی، بدون اعتقاد معاد و قیامت انسان نمی تواند همیشه نماز با خشوع بخواند، همیشه پابند جماعت بشه و همیشه مال خرج کند. اون اعتقاد آخرت هست که انسان را وعده میکند که همه چیز را فدا بکند، جان بده، مال بده، وقت بده، فرصت بده و در نداری صبر بکند. ندارد صبر کند. در دارایی قدرت نمایی نکند. اون اعتقاد قیامت هست که دست دنیادار نگاه می‌دارد، برای فسادش نمی‌گذارد، ورنه مردم پولها را بر می‌دارند و نعوذ بالله میرن برای فساد به کدوم کشورهای خارجی و نمیرن به شهرستانها و چه فسادهایی که انجام نمیدن. خدا نجات بده. دهل، سرنای، رقص، چاپ، رقص و چاپ را اهل دنیا میکنن. دهل و سرنا میزنن، زن و مرد رقص میکنن. این دنیا هست. شما دیدید یک فقیری رقص بکنه؟ خدا نجات بده. بعضی فقیرها بدون پول رقص میکنن، بعضی کم از کم پول میگیرند و بعضی پول ندارند و چاپ میکنند. رقص یعنی چاپ دیگه. الله تعالی از سر تفسیرات ما در گذار میکنه. و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا
ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى نسخه شفا را و مقصود اصلی این سوره را بیان فرمود. مقدمه ای که در دو رکوع الله سبحانه و تعالی عظمت و نقش قرآن را بیان کرد و کسانی که در نقش قرآن هدایت شده اند و میشوند صفات متقین را بیان کرد که در آنها قرآن اثر خود را گذاشته بود. حالات منکران را و حالات دورنگان را، منافقین را الله تعالی در این مقدمه و دو مثال برای منافقین یا کفار و منافقین الله تعالی ایراد کرد. حالا مقصود را به صورت یک خطاب عام می فرمایند: یا ایها الناس، ای مردم. این هم دلیل ختم نبوت پیغمبر صلی الله علیه و سلم هست. انبیاء علیهم السلام خطابشون به قوم بوده، یا قومی گفتند، و خطابی که خدا به جهانیان به واسطه پیغمبر پخش میکند با یا ایها الناس. تا زمان نوح علیه السلام یا بنی آدم خطاب شده اند و بعد یا قوم خطاب شده اند و بعد خطاب عامه یا ایها الناس. این در آخر زمان، در زمان خاتم النبیین، خطاب یا ایها الناس به همه انسان ها الله تعالی خطاب می فرمایند، به عربش، عجمش، سیاهش، سفیدش، زن، مرد، همه در ناس داخلند. ای مردم، اعبدوا ربکم، عبادت کنید ربتان را. مخاطبین اول یا ایها الناس وقتی قرآن نازل شد مردم عرب، یهود و نصارا بودند و با دلائل ما هم در مسئله این مسئله را بیان کردیم که هم یهود الله را عبادت می کردن، هم نصارا، هم مردم عرب. اینها در عبادت خدا کوتاهی هم نداشتند، هر نوع عبادت می کردن، هم عبادت زبانی، هم عبادت مالی، هم عبادت جانی.
حج یک عبادت بدنی مالیه، اینا این عمل را انجام میدادن. تمام مناسک حجی اینها عبادت جانی و عبادت مالی اینا انجام میدادن. سقایت راج و امارت مسجد حرام به عنوان عبادت انجام میدادن. نماز بود، روزه بود، نکاح و عقد و حرام و حلال و ذبح و همه اون شعائر اسلامی، اکثر شعائر اسلامی را در بعد عمل انجام میدادند. فقط شرک این بلا آمده بود در میان آنها. یهود و نصارا کا تدارای کتاب، اللہ تعالی آنها را با یا اهل الکتاب یا بنی اسرائیل خطاب می کند و الله تعالی آنها را احبار رهبان، احبار علمای بزرگ، یهود را احبار می گفتند، مفتیان اعظام یهود را احبار می گفتند، پیرها را و دراویش را رهبان می گفتند. در عربی پیرها پیر داشتند، خانقاه داشتند، مدرسه و حوزه داشتند. الله تعالی همه را دعوت به عبادت می دهد، حالان که در میان آنها عبادت بود، لیکن اون عبادتی که منحصر به خدا باشد نبود. به این خاطر عبدوا ربکم را تفسیر جلالین سیوطی معنی کرده وحیدوا ربکم، حالان که از نظر باب عبدو بابش دیگریه، هم از نظر مانا عبادت در لغت تذلل و عاجزی. وحیدوا ربکم معنیش چیه؟ یعنی مفسر با وحیدوا ربکم مقصود عبدو را بیان میکنه، نه معنای لفظی و ترجمه لفظی عبدو را. چون در میان این ملل عبادت بود لیکن توحید در عبادت نبود، عبادت منحصر به خدا نبود، همون عبادتی را که برای خدا انجام میدادند برای دیگران هم انجام میدادند. هم الله را سجده میکردند، هم دیگر آستانها را هم سجده میکردند، هم الله را میخواندند، هم دیگران را هم میخواندند. لہذا مفسر مقصود را بیان میکند و این تفسیر مقصودیه. آنچه خدا میخواهد عبادت توحیدیه. پس اینجا در حصر هست، فقط رب را عبادت کنید. اگر لفظ فقط نیاید تحصیل حاصله، چون عبادت بود با مردم لیکن عبادت منحصر به رب نبود. به این خاطر سیوطی معنای مقصودی را با وحیدوا ربکم تفسیر کرده و معنا کرده. عبادت چیه؟ سروران گرامی من بارها عرض کردم که عبادت در لغت به معنی تذلل و عاجزی هست و در اصطلاح تعریفی ابن تیمیه در مدارج السالکین برای عبادت کرده که عبارت است از اون اعتقاد و شعوری که معبود یک قدرتی غیبیه در علم و در تصرف دارد فوق الاسباب، با اون قدرت غیبیه بر نفع و ضرر قادر است. هر دعا و هر تعریف و هر تعظیمی که با این اعتقاد انجام بگیرد که اون معبود یک قدرت غیبی دارد و با اون قدرت غیبی امید قادر نفع و ضرر وارد کنه، پس هر دعایی و هر تعریفی و هر تعظیمی که با این اعتقاد انجام بگیره این عبادت. خب این تعریف یک مقدار تعریف علمی هست، لیکن ساده من برای شما عرض کردم که عبادت یعنی گوش به فرمان خدا شدن، معنای اما اوامر خدا را
انجام دادن و از منهیات اجتناب کردن. این هست عبادت. حالا نماز، روزه، حج، زکات، تمام اینها عبادت می شوند چون فرمان خدا هستند. و در اعبدوا ربکم حصر است که فقط ربتان را عبادت کنید. این حتی دعوا با دلیل شد. چرا عبادت کنید؟ او رب شما است، او مالک و اختیاردار شما است، او شما را تدریجاً به کمال میرساند، پرورش میدهد. حالا بعد از هر دعوا الله تعالی دلیل ذکر می‌فرماید. همین دعوای سوره که عبادت هست در سه جا در این سوره بزرگ تکرار شده. موضع اول همین اعبدوا ربکم، بعد از این دلائل عقلی ارائه داده. مرتبه دوم الهکم اله واحد لا اله الا هو الرحمن الرحیم. پشت سر دلیل عقلی داد ان فی خلق السماوات والارض و اختلاف اللیل والنهار. این دلائل عقلی را ذکر کرد، زجر و تنبیه ذکر کرد. و مرتبه سوم آیه کرسی است که در جزء سوم در سه جزء سه مرتبه دعوای این سوره را تکرار کرد. الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض. این آیه کرسی مرتبه سوم دعوای این سوره تکرار شد. چرا؟ دو نوع شرک اعتقادی و شرک عملی مشرکین انجام میدادند. در اعتقاد برای دیگران عظمت قائل و صفات قائل بودند و عملا برای آنها نذر و خیرات و صدقات و نذورات تقدیم میکردند، سجده و رکوع میکردند آنها را. به این خاطر الله سبحانه و تعالی مرتبه دوم الهکم اله واحد را بیان کرد. و شرک سومی که تحت این اعتقاد و عمل انجام میدادند برای چی؟ برای این که اینها برای ما شفاعت بود. شرک اعتقادی و شرک عملی یا فعلی انجام میدادند. به خاطر چه این شرک ها را انجام میدادند، این عبادت ها را برای غیر خدا انجام میدادند؟ به خاطر اینکه اینها برای ما شفاعت میکنند. لحظه در آخر هم فرمود یا ایها الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یاتی یوم لا بیع فیه ولا خلة ولا شفاعة والکافرون هم الظالمون. تفسیر رو وقت میکنم. بعد هم در آیه کرسی فرمود من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه. یعنی شرک اعتقادی و شرک عملی برای شفاعت، یعنی عبادت غیر الله را می کردن به این خاطر که برای ما شفاعت کنند. الله تعالی رد کرد. اینجا بیان کرد تردید شرک اعتقادی شد. در اعتقاد عبادت را حق خدا بدانید. چرا؟ او رب شما هست، او اختیاردار شما هست. این رب و اختیاردار و مالک برای ما چه کرده است که ما عبادت را به او اختصاص بدیم؟ و در این جمله حصر به دلیل فلا تجعلوا لله اندادا و انتم تعلمون. این دلیل حصر دعوا منحصره، به خاطر اینکه در نتیجه فرمود فلا تجعلوا لله اندادا، یعنی برای خدا شما شریک قرار ندید در عبادت. هر آن که عبادت هست سروران گرامی، همه دنیا میگوید که عبادت حق خدا. باید پرسید که عبادت چیه؟ همه میگن خدا پرست، همه میگن خدا را پرستش باید کرد، که در فارسی عبادت را به معنی پرستش میکنه. این عبادت لفظ عربی هست و انسانها
در طول تاریخ هم همین اعتقاد را داشتن که عبادت، پرستش، تضرع و عاجزی این حق خدا هست. ما باید برای خدا را عبادت کنیم. بله هیچ زمانی هیچ مبلغی واعظی توضیح نداده است که عبادت چی. مهم اینه، مثلا همه میگن عبادت حق خدا ہے، حتی اونهایی که غیر خدا را هم عبادت میکنن هم همین آیه توحید را میخوانند که و بعثنا فی کل امت رسولا ان اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. همه انبیا را ما اعزام کردیم، درس انبیا همین بوده که اعبدوا ان اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. مردم الله را عبادت کنید و از عبادت طاغوت اجتناب کنید. هم انبیاء علیهم السلام در قسمت اثبات حرف زدن که خدا را عبادت کنید و هم در قسمت منفی واجتنبوا الطاغوت. کلمه ای که به ما تعلیم داده شده هم همینه که لا اله الا الله، الهی معبودی. این معنای لا اله این نیست که نیست خدایی مگر خدا. این معنی که عموما بعضی ها میگن خدا، مشرکین خدایان خود را. هیچ مشرکی غیر از الله دیگر خالقی، دیگر مالکی، دیگر رازقی اعتقاد نداشته. من در مسئله اله تفصیلا بحث کردیم. اگر کسی اونجا شریک می بود دیگه الان لازم نبود که من این چیزها را تکرار کنم، ولی بسیار چهره ها تازه دیده میشن، مجبورن. تفصیلا با دلائل ما بحث کردیم که مشرکین غیر از الله برای خود رازقی معتقد نبودن، با دلائل ثابت کردیم، میخوانیم. مالکی غیر از الله اعتقاد نداشتن، خالقی غیر از الله اعتقاد نداشتن. بین خاطر در تمام قرآن مجید شما بگردید و در سیرت همه انبیا این آمده است که لا اله الا الله. این معنی کرده اعبدوا الله ما لکم من اله غیره. اکثر اول اثبات کردن بعد نفی کردن، لیکن آخرین پیغمبر خدا اول نفی کرده بعد اثبات کرده. گفته لا اله، الهی معبودی وجود ندارد الا الله، غیر از الله. الله معبوده، دیگه معبودی در دنیا وجود ندارد، نه در عرش و نه در فرش و نه در آسمان ها نه در زمین. همه انبیا هم آمدند و گفت اعبدوا الله ما لکم من اله غیره. سیرت انبیا را الله تعالی وقتی بیان کرده، دعوت اول همه انبیا و در سوره نحل و بعثنا فی کل امت رسولا ان اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. دعوت همه انبیا در تمام آثار همین بوده است که عبادت کنید خدا را، که او اجتناب بکنید از طاغوت. غیر از خدا معبودی نیست. پس مسئله مختلفی در تمام ادیان و در قرون گذشته و در حال حاضر همینه. همه الان مردم میگن عبادت حق خدا است، خالق الله است، مالک الله است، رازق الله است، لیکن عبادت را به خدا اختصاص نمیدن. همین عبادت چیه سروران میدن؟ این باید انسان تحقیق کرد که عبادت حق خدا است. باید اونها را که برای غیر خدا عبادت میکنن نمیدانن برای غیر خدا ما عبادت میکنیم. در عالم غیب ما فوق الاسباب، این چیز را همیشه تو ذهن شما باشد، اینها التباس میکنن. در عالم غیب ما فوق الاسباب، حاضر ناظر هر جا هر وقت الله، یه دیگه کسی هم هست. خب این الله دستور داده که من بخوان. انبیا هم الله را خوانده، لذا عبادت مغزش خواندنه، نه خیرات. اینها هم الله تعالی گفته برای من نذر، قربانی بی.
و اگر کسی نظر کند ببره سر قبری، ببره سر یک زیارتی، او نمیگه که من این صاحب قبر را یا صاحب زیارت را عبادت میکنیم، لیکن با عمل ثابت میکنه تو را عبادت میکنه. امروز مردم عبادت غیر خدا را میکنن، لیکن اعتقاد ندارن که ما غیر خدا را عبادت میکنیم. چرا؟ نمیدانن که این عبادت و این حق خداه، نه در حق خداه. یک ایامی هستن که الله تعالی مخصوص کرده برای عبادت خودش که با مال من عبادت کنید، مثلا ایام قربانی یا در حج در منا چقدر دام برای خدا فدا میشن و با نام خدا کشته میشن. همین الان اگر کسی عمدن نام خدا را بردامی نگیرد و سرش را ببرد، حالا فراموش کرد چیز دیگره، عمدن نام خدا را بردام نمیگیره سرش میبره، غیر حلال. عمدن خسته حالا فراموش کرد چیز دیگره، چون در دل هر مسلمان نام خدا همین دامه. الله تعالی گفته وقتی بمیره حرامه، میتره 150,000 تومان هم قیمت یک گوسفنده، وقتی میمیره و به اصطلاح ذبح نمیشه، با نام خدا سرش بریده نمیشه، او حرامش منوری فرقش میکنی. پس عبادت کنی جانی، مالی، زبانی، فقط رب بتان را. چرا؟ او شما را خلق کرده و کسانی را که قبل از شما بوده اند، یعنی آبا و اجداد شما را. چرا عبادت کنیم؟ لعلکم تتقون. این قاعده توحید و عبادت، فقط ربتان را عبادت کنیم تا که شما متقی بشوید. به عبادتی عقابه، به سبب عبادت رب از عذاب خدا شما نجات کنید، شما متقی بشید، یعنی حفاظت بشید از عذاب خدا. تتقون به عبادتی عقوباتی، از عذابهای الهی شما نجات کنید. این صفت، این دلیل اول. با دلیل دوم، الذی جعل لكم الارض فراشا. چرا عبادت کنید؟ جانی، مالی، زبانی. اون ذات رب شما ذاتی هست که قرار داده برای شما زمین را یک فرش و آسمان را یک ساختمانی بنای کرده. و انزل من السماء ماء، و نازل می فرماید از آسمان، هرچی که بالای سر اون آسمان میگن، آب را تصویرون می کند به ذریعه آبها انواع و اقسام ثمرات را، به خاطر که رزق لکم، رزق شما باشد. خب این 5 دلیل الله سبحانه و تعالی دادن، شما را خلق کرده، کسانی را قبل از شما بودن، آبا و اجداد شما را خلق کرده، زمین برای شما فرشی کرده، آسمان برای شما سقفی کرده و از آسمان آب نازل می کند و بیرون می کند به ذریعه این آبها انواع و اقسام ثمرات را. اینها همه رزق هم برای شما. الانسان عبد الاحسان. الله تعالی میگه شما فقط رب را عبادت کنید. چرا؟ که این احسانات و انعامات را با شما دارد. زمین به منزله زن و آسمان را این تشبیه به مرد دادن و آبی که نازل می شود اون به منزله نطفت. الله سبحانه و تعالی این همه احسانات را او با شما کرده. پس این فافتیهیت، فلا تجعلوا لله اندادا اذا کان الامر كذلك. وقتی معامله چیه؟ اینه که خالق شما، خالق آبا و اجداد شما، زمین را فرش کننده، آسمان را سقف کننده و از آسمان آب نازل کننده الله است و تمام انواع و اقسام نعمتها را برای شما وجود آورده. وقتی معامله چنین است، اذا کان الامر كذلك، تو پس شما شریک برای اون خدا قرار ندهید. چرا؟ نه در فرش زمین الله شریکی داشته، نه در سقف آسمان
که برای شما کرده شریکی داشته و نه در انزال آبها خدا شریکی داره و نه در اخراج این همه انواع و اقسام ثمرات و گیاها و میوه ها و امکانات الله تعالی شریکی نداشته. و انتم تعلمون، در حالی که شما میدانید. چه چیز را شما میدانید؟ قرآن عظیم و شان میگه پس این دلیل حصره که فقط الله را عبادت کنید، یعنی با عبادت خدا کسی را شریک الله را بخوانید و او کسی را شریک نکنید. نذر و خیرات و نذورات همه برای خدا بدید، تعظیم خدا مطلب باشد، رضای خدا مقصود باشد. اون تشریع عبادت را قرآن عظیم و شان بیان میکنه. همین زکات چیه؟ یک عبادت مالیه. زحمت بکش تنها بده به نام خدا. 10 کیلو زعفران به دست آوردی از زمین خوده، اگر با آب چاه میخورن نیم کیلو باید زکات مفت اومد. برو بچین با دست خودت، جمع‌آوری کن، زحمت بکش تنها. و فرمان خدا هست که شما نیم کیلو را این حق زکاتش عشرش. اگر از قنات آب میخورد یا از رودخانه آب میخورد تو 1 دهم، و اگر بیشتر زحمت میکشی که به ذریعه پمپ آب میدی تو نصف عشر. این چیه؟ این همون عبادت مالی هست که الله تعالی به نام زکات به گردن ما فرضش کرد. نماز، همه اعمال نماز اینها حق اختصاصی خدا هست. قبر سجده کردی، قبر طواف کردی، پیش کسی دیگر غیر از خدا به حالت رکوع ایستادی، سینه خیز رفتی، اینها عبادت اون غیر الله هست. لہذا اگر چون نگه که من غیر خدا را عبادت کنم، همه اعتقاد اینه که غیر خدا هر جا هر وقت منو میبینه، فریاد منو میشنوه، به داد من رسیدگی میکنه. این اعتقادهای شرکی هستن که او برای غیر خدا این اعتقاد را میکنه. پس قرار ندید برای اون الله شریک در عبادت. و انتم تعلمون، در حالی که شما میدانید. مخاطب یا ایها الناس مشرکین مکه، یهود و نصارا. قرآن میگه شما برای اون خدا شریک در عبادت قرار ندید، در حالی که شما میدانید. چی چیز را میدانید؟ همه مشرکین اعتراف میکردن که لا شریک له فی هذه الخمسه، در پیدا کردن ما، پیدا کردن آبا و اجداد ما، در پهن کردن زمین، در سک کردن آسمان، در انزال آب و در اخراج ثمرات، همه مشرکین اعتراف داشتن که الله شریکی نداشت. خود شما اعتراف میکنید که من در این اشیاء شریکی نداشتم، پس چرا موقع سجده شما آستانه ها را سجده میکنید؟ چرا میخوانید غیر خدا را؟ چرا نذر میدید برای غیر خدا؟ وقتی در این اشیاء من شریکی نداشتم، چرا موقع عبادت برای من شریک درست میکنید؟ من شما را گفتم من سجده کنید، این حق منه، شما میرید دیگران را سجده میکنید. خود شما هم اعتراف میکنید که در این اشیاء این همانها دلایل عقلیه هست. خب حالا این کنتم جواب یک شبهه اینه، درسته الله تعالی در این اشیاء شریکی نداشته، ما قبول داریم، لیکن کتاب را که شما به خدا نسبت میدهید ای محمد، این کتاب رب العالمین نیست. شما الکی به خدا این چیزها را نسبت میدید. این کتابی که شما نسبت میدید که کتاب رب العالمین هست، کتاب منزل آب هست، این نسبت شما ناروا هست. ما قبول نداریم که شما رسول خدا هست. الله سبحانه و تعالی قرآن عظیم الشان را، این شبهه اینه که کتاب
کتاب محمد است و محمد ادعای رسولی می کند، او رسول نیست. شبهه بر اینه کتاب رب العالمین و پیغمبر را رسول رب العالمین قبول ندارد. این شبهه نسبت به رسالت است. جواب شبهه‌ای که نسبت به رسالت است از اینجا قرآن عظیم الشان می‌دهد که محمد صلی الله علیه و سلم رسول خدا. دلیل کتابی که بر او نازل شده اون کتاب مثل و مانند ندارد. شبهه راجع به رسالت پیغمبر جواب داده میشه از این کنتم فی ریب که شما رسول خدا نیست. الله سبحانه و تعالی فرمود و ان کنتم، ای مردم، ای یهودی ها و ای اهل مکه و ای نصارا که مخاطب اول قرآن هستند، اگر شما قرار دارید در یک شکی از آن کتابی که ما نازل میکنیم بر بنده خود ما، شما در این شکید که این کتاب از جانب ما نیست، تو شما هم عربی، شما هم دم از فصاحت و بلاغت و سخندانی و سخنرانی میزنید، فاتو بسورت من مثلی، شما بیارید یک سوره، این تنوین به صورت برای تحقیره، یک سوره کوچیکی از هم مثل این پیغمبر، مثل مما نزلنا. حالا ببینیم من مثلی ضمیرش دو مرتبه بیان کردن. مثل مما نزلنا، شما یک سوره بیارید، یا از هم مثل پیغمبر شما یک سوره بیارید که کتاب نخوانده باشد، استاد ندیده باشد، دانشگاه و دانشکده ندیده باشد، از یک انسان امی، از یک انسانی که سواد نداره و از یک انسانی که در زندگی یک روزی هم جلوی استادی نرفته، درس نگرفته، شما مثل این قرآن بیارید. پس این قرآن خود شاهده که محمد صلی الله علیه وسلم رسول بر حق رب العالمین. پیغمبرها معجزات زیادی در طول تاریخ خدا بهشون داده، به پیغمبر خود ما هم الله تعالی معجزات زیادی داده، لیکن معجزه‌ای که تا قیامت به دست ما هست و دلیل رسالت پیغمبر هست قرآن عظیم الشان. قرآن دارد تحدی میکند شکاکین را نسبت به خودش و نسبت به پیغمبر که اگر شما شک دارید که این کتاب از جانب رب العالمین نیست، تو شما هم یک سوره بیارید مثل این کتاب، مثل ما نزلنا، یا از مثل این پیغمبر، و برای کمک خودتان ودعوا شهداءکم، بخوانید شهدای خود را، آنهایی را که شما حاضر و ناظر میدانید غیر از خدا. ان کنتم صادقین، اگر شما واقعا راست میگید که این کتاب کلام بشر است، شما میگید این پیغمبر افترا میکند، شما هم بسازید و مطرح کنید، بیارید یک سوره مثل این کتاب یا از هم مثل این پیغمبر و برای کمک بخوانید شهدا، یعنی معبودان خود را که شما آنها را حاضر و ناظر میدانید غیر از خدا. اینجا تمسخرا قرآن عظیم الشان بود. کسانی را که شما هر جا حاضر ناظر فریادرس دادرس میدانید، آنها را هم بخوانید تا شما را کمک کنند. اگر شما واقعا راست میگید که کلام بشر است، کلام خالق نیست، شما و تمام اونهایی را که شما هر جا حاضر و ناظر میدانید غیر از خدا، آنها را هم برای کمک خود بخوانید. اینجا الله تعالی فرمود ودعوا شهداءکم من دون الله، اونهایی که حاضر و ناظر خود مشرکین معلوم میشه که الله را هم حاضر و ناظر میدانست. گفتون شهدا و حاضرین و ناظرینی را
که شما فریاد رس و دادرس میدانید غیر از خدا، آنها را هم برای کمک خود بخوانید. و در سوره اسراء فرمود که نه، بلکه تمام انسان ها و جن ها تجمع کنند و بخواهند هم مثل قرآن را بیارن، لا یأتون بمثله قل ان اجتمعت الانس والجن الا یأتوا بمثل هذا القرآن لا یأتون بمثله ولو کان بعضهم لبعض ظهیرا. این 1400 و اند سال هست سروران گرامی قرآن دشمنان خود را به مبارزه میخواند. قرآن دشمنان خود را به مبارزه میطلبد که من کتاب کسانی ندارم، من در دنیا تکتازم، هیچ ثانی من ندارم، نظیری من ندارم، مثل و مانندی من ندارم. دلیل این است که منزل من نظیر ندارد، الله ثانی ندارد، مثل و مانند ندارد، لذا کتاب الله هم مثل و مانند ندارد. و در یک بود که این کتاب حفظاً رسیده به سینه رسول الله، الله تعالی این کتاب را حفظاً دارد انتقال می. هیچ کتابی از کتابهای دنیا که امروز هزاران میلیون ها میلیون کتاب در دنیا تالیف و تصنیف شده و داره می شود، هیچ کتابی اینقدر مشتری و حافظ که قرآن دارد هیچ کتابی نیست. بلکه ما ادعا می کنیم که هیچ کتابی نه آسمانی و نه غیر آسمانی حافظ ندارد، حفظ کننده از اول تا آخر ندارد. فقط قرآن کتاب یگانه کائنات هست که هزاران و میلیون ها حافظ بسیار قوی دارد، حافظانی دارد که از اول تا آخر اینو بر سر زبان میتونن برن. نه تنها عرب بلکه عرب و عجم، عجم ها با تمام زبانها قرآن را به زبان خودش حفظ میکنه. بلوچ هم به عربی میخوانه، فارس هم به عربی میخوانه، هندی و سندی به عربی میخوانه، ترک و تاجیک به عربی میخوانه. عرب که خب زبانش هست که عربی میخوانه. زبانی که هم در دنیا، زبان قرآن هم در دنیا کم نیست. زبان عربی چقدر کشورن که زبانشون عربی هست و همه دشمنان قرآن هم اعتراف دارن که در قرآن هیچ کمی و کاستی نه آمده. همونی که 1400 سال قبل این نازل شده و بر پوستهای آهو نوشته شده و بر جراید نوشته شده و امروز به عنوان یادگار در موضع هستند. قرآن همون قرآن هست، در او هیچ تغییری نمید. بی خاطر قرآن عظیم الشان می فرماید فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، اگر اینها تا الان شما نکردید، فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا اگر شما هم مثل قرآن نآوردید، تو جزا هست فآمنوا، پس ایمان بیارید. که لن تفعلوا، این لن برای تاکیده، هرگز تا قیامت از دست شما هم مثل قرآن را آوردن امکان ندارد. لذا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجاره، بترسید از آتشی که اون آتشی که هیزم آن آتش انسان هستند و سنگ هستند. امر توبیخی، بترسید آتشی را که اون آتش هیزمهاش انسانند و سنگند. مراد از سنگ چی؟ بعضیا گفتن مطلق سنگ. الله سبحانه و تعالی آتش روشن میکنه، جهنم را با سنگ روشن میکنه و با انسان. بعضیا گفتن مراد از سنگ ها این همه مجسمه ها و تصاویری که جز خدا مورد تعظیم و عبادت قرار گرفتن، همین همه سنگ های طول تاریخ را الله تعالی جمع میکند برای سوختن مشرکین با آنها همراه توی آتش جهنم می‌سوزند. مجسمه بودا که 50 خورده متر بود این هم میبره و هزاران دیگه مجسمه در کائنات انسان ها ساختند و پناه کردند. این هر روز قیامت الله تعالی میارد و در آتش جهنم با آنهایی که اینها را پرستش کردن یک جا آتش میزنه. این سنگهایی که جز خدا بر تصویر بندگان تراشیده شدند و مورد عبادت قرار گرفتند. چقدر شما وقت در این موضوعهای دنیا برید، در این دنیا چقدر مجسمه سازی بوده
همه را الله تعالی جمع میکند و آتش را با اینها روشن. و بعضی هم میگن نه، حجاره مراد حجاره کبریتی هست، سنگی که آتش میگیره. شما میدانید بسیار سنگ هستند آتش میگیرند. خب این آتش جهنم به ترتیب که با سنگ و انسان روشن میشود مستحقی اعدت للکافرین، این آتش آماده شده است برای کفار. خب برای کفار جهنم آماده شده، برای اینکه این دعوا را و این مقصود الهی را اعبدوا ربکم را میپذیره چیه؟ برای آنها که نمیپذیرند، شک دارند در کتاب، شک دارند در رسالت، آتش جهنم آماده است برای آنهایی که این دعوا را بپذیرند. خب تنها همین نعمتهای دنیا را میخورند و میگردند. الله تعالی میگه نه، بهشتی پر از نعمت و انتظار است. و بشر الذین آمنوا و عملوا الصالحات، آنهایی که قوت ایمانی خود را درست کردند و قوت عملی را بشارت بده که ان لهم جنات تجری من تحتها الانهار، برای آنها باغهایی هست جاری، وصف اول اون باغها از زیر آنها، از زیر اشجار آنها. الهمت میگفت از زیر اشجار و قصور، دیگه حالا ساده بابا این ببین انهار همین دور بر شما جای. حالا این دوتا نهر یکی گرمه یکی سرده، لحاظا اینجا شیر داره پر از زنگه، اونجا توی ساختمان شما نهر شیر، نهر آب، نهر اصل مصفا، نهر شراب طهورا اتوماتیک و به اشاره در اختیار شما. لوله هاشون پوسیده و زنگی نیستن، پلاستیکی نیستن، لحاظا انهار از زیر تخته های شما، از زیر ساختمان های شما، لحاظا این نهرها هستن. در قدیم بزرگان گفتن که نهرهای جنت کناره نداره، بدون کناره حرکت میکنه. ببین نهرهای دنیا کناره داره نی؟ گودی هست، این طرف هم تپه، این طرف هم تپه، آب از وسط این دو تپه راه میره. درسته یا نه؟ نهر همینه. لیکن نهرهای جنت کناره ندارن، یعنی اتوماتیک لوله کشی. خدا بداند که با چه شیشه لوله کشی شد، با چه موادی، نهر شیر، نهر عسل، نهر شراب طهورا، ماء غیر آسفل. اون که شما میوه بخواهید بخورید، میوه های جنت سفت نیست، همهشون آبی میوه به دهن گذاشتی آب میشه، لازمه که تو نیش بزنی. به هر کیفیت اگر خواستی نیش بزنی هم میتونی، اگر خواستی که بدون نیش زدن برم فرود راحت فرو میره. لازم است برای پوست کردن آنها اشغالدانی تو درست. به هر حال تجری من تحت الانهار کلما رزقوا، وصف دوم این میوه ها 4 فصلیه، هر زمانی که رزق داده میشوند این اهل جنت از این باغها میوهی به عنوان رزق، به عنوان یک پذیرایی میآید، فوراً میگوید هذا الذی رزقنا من قبل، این همون انگوری که قبلا میمون داده شد، اون چیزیه که داده شده بودیم برای خوردن من قبل. من قبل و مضافلش چی؟ بعضی ها گفتم این انگور شکلش انگور شکل دنیا، انار، خربزه. چرا میگن رزقنا من قبل؟ چون که داده شده است این رزق را هم شک در رنگ نه در طعم، رنگشون یکیه، طعم و لذتشون متفاوت. طعم و طعم انگور آنجا هست که اکنون میخوره فکر میکنه این چیزی دیگه، شکل همونه، شکل همونه که نفرت نیاد، بلکه لذتش چیه؟ لذتش چیزی هر لحظه انگور بخورید لذت جداگانه ای ها، چون داده شده متشابه. لیکن حضرت مولانا غلام الله خان صاحب یادش بخیر، الله تعالی هزاران رحمت نازل کنه، ما قدرت گفت فقرا مساکین دنیا کجا میره که جنت میره، اینا که میوه ای ندیده. لحاظا مراد اینه که در جنت من قبل و فی الجنت، اینا تو جنت وقت پذیرایی میشه لحظه قبل با انگور 2 مرتبه انگور میاد. یعنی ما همینه که الان انگور بردیم، میگم بابا چیزی دیگره، چیزه دیگره، اینو چیز نیست که شما فکر نیست. وقتی به دهن میگذارم که فکر کنم واقعا چیزی دیگره، 2 مرتبه میاد انگور، میگه خوردیم الان، نه میگه بابا این چیزی دیگره. هر لحظه شکل همونه،
و اتوبه متشابهات. چرا شکل همونه که انسان تا چیزی را ندیده مثلا یک میوه در دنیا هزاران میوه هستن من ندیدم، لحظه اگر من یک جای ببینم که من فکر میکنم این چیز خوردنی نیست. یعنی کسی که در دنیا هندوانه نخورده و ندیده این هندوانه را دیگه خوردنی باور بابا این زهرماریه، او فقط چی دیده؟ او هندوانه ابو جهل دیده، میگه بابا این زمینش خوبه اینقدر بزرگ شده، این در حقیقت همون تلخه که ابو جهله. ها انا ما نه بابا این شیرینه، میگه نه این میخوایم دهن من خیلی تلخ. تو الله تعالی میوه ها را به رنگ میوه هایی میکند که اونها میشناسد. انسان وقتی چیزی را میشناسد لذت میبرد. هر چیز با معرفت لذتی داره، بی خاطر شکل میوه های شناخت شده که در دنیا با نام خوردن آنها آشنا هستند، لحظا طعم و لذت چیزی دیگه، چیز را نه در دنیا خوردن و نه قبلا در جنت. هر لحظه طعمش عوضه، لذتش عوضه، شکل همون. سبحان الله، این میوه های گوناگون هستن. چه فایده بابا اگر یک جنتی انواع و اقسام میوه باشد، خوردنی باشد، نوشیدنی باشد، لیکن برای لحظات خلوت انیسی نباشد، چه فایده؟ بخورید کباب، بخورید انواع و اقسام میوه و لحظا کسی نباشد که شما بگید کلمینی یا فلان، کلمینی نباشد، چه لذتیه. الله تعالی میگه ناراحت نباشید، لهم فیها ازواج، برای آنها، برای این اهل جنت، برای آنهایی که آمنوا و عملوا الصالحات دعوای اعبدوا ربکم را پذیرفتن، ازواج هست، زوج نه. هر که از تعدد زوجات فرار میکند اونجا هم فرار میکنید، فرار میکنید. بعضی های کافرهای دنیا میگن چیه اسلام، چیه اسلام؟ یک مرد اجازه داده 4 تا زن بگیره، زن بیچاره رو گفته مرده مانده، برای همین مرد انتظار میکنه. اونهایی که اعتراض بر قانون خدا دارند اینجا در جنت راه ندارند و در جنت هم ازواج هست، لهم فیها ازواج. لیکن شما گوش کنید کمال نعمت قرآن قدیم شد. یک زنی ظاهرش خیلی زیباه، هر قسمتش نگاه کنید در زیبایی کمبودی نداره، لیکن به محض که شوهر ببینه چنان عبوس و کمتری رو ترش میکنه که 14 مرتبه میکنه. از این زن چه فایده؟ تا شوهر عزیز با عصبانیت، با حرفهای زشت، با کمر خم، عبوس کمتری، لحظه از این خانم خوشگل و خوشتیپ چه فایده؟ خدا این نزدیک انسان ده. همه چیزش خوبه لیکن اخلاق ندارد، برخورد حسن ندارد، همیشه با زشتی برخورد میکند. لحظه از این خانم ظاهر سفید و خوشتیپ و خوشقیافه انسان زندگی راحتی دارد یا تمام شب خونش دل میخوره، تمام روز اصلا لذت نمیبره که دور بر سرا بره که شروع میکنه وک وک را. تو لحظه الله سبحانه و تعالی میفرماد اونها مطهرتون، اکید اخلاقشون بسیار پاکی. خب خانم ذات اخلاق خیلی خوبی باشد لیکن از پیری کمرش خمه، 2 تا چشمش آب میده، ها نعوذ بالله از دهنش بوی پیاز می آید، بوی سیر می آید، بوی نسوار و سیگار می آید. آیا این هم اخلاق خیلی خوبی داره؟ تا که می بینه کت در میاره، دستمال به گردن می ماله، کفش ها را راست میکنه، خسته نباشید خدا انشالله راحتتون بکنه، با دعای خیر، با غذای پخته و لذیذ، بهترین سیستم غذا پذیر دارد، لیکن همیشه بیتر چشمش آب میده، ها از دهنش بوی پیاز و سیر می آید. لحظه این دیگه چی کیفیه؟ اخلاقش خوبه لیکن دیگه
طبایش نازیبا هستن، همه انسان لذت نمیبره، بله از اون بد اخلاق بهتره. انسان گرسنه گاگاهی استفاده میشه. به هر حال الله تعالی فرمود نه لهم فیها ازواج مطهرة. چه نقطه زیبا، خوب صورت و خوب سیرت. صورت را استاد جلوتر نوشته چون شما عاشق صورتی، اصل عاشق سیرت باش. خوب صورت و خوب سیرت هستن. اونجا همه روح المانی نوشته من کل ما یشینهن، اینها پاک شدند از هر آن اخلاق و چیزهایی که آنها را معیوب، چشمش خوب نباشد، بینیش خوب نباشد، گوشش خوب نباشد، پیشانیش خوب نباشد، قیافش خوب نباشد، انسان را خوش نمی آید. الله تعالی میگه نه، اینها ازواج مطهرتون، از هر آن چیزی که اینها را معیوب میکنه اینها پاک میکنند. سیرت و صورتشون مطهره. هیچ گاهی اینهای دنیا بیچاره به انواع و اقسام مرض مبتلا میشن، مردک فراری، آنها نه، پاکیزه. خب این همه ناز و نعمت ها 4 سبب بیاید اعلان کنن بعد از چند هزار سال شما را از اینجا اخراج میکنن، نعوذ بالله، برای جهنم. انسان لذت میبره، هر روزی که میگذره میگه بابا کجا من دارم میرم، بعد دیگه جهنمه. این هور از من میمانه، این غلمان ها از من میمانه، این آپارتمان های لم یتغیر از من میمانه. الله تعالی برای شادمانی اعلان میکند هم فیها خالدون. همه اینجا میمانه. جواب شبهه دوم، شبهه این که اگر کتاب از آن الله هست، ما شک داریم که کتاب مال الله باشه. بابا برای زنها در جنت چه نعمت‌های آماده شده، همین تو آماده شدی دیگه چه نعمت. ها؟ نه چه نعمتی بالا. آی بابا شوهر مومن خدا پیدا می. بی خاطر اگر شوهر یک مومن باشد هزاران مومنه در اختیار او میشه. ازواج مطهره این نیست که یکی اغناترین جنتی را 70 حور میده و این زنان دنیا آقا و سیده اون حورا میشه. یک مرواریدی داخلش خالی در جنت، از بالا پایین یک مروارید هست، تویش خالیه، 10 ها 100 ها حور در گوشه و کنار او به انتظار او میشه. جنت واقعا چه ناز و نعمتیه. الله تعالی فرمود ان اصحاب الجنة اليوم فی شغل فاکهون. شغل چیه؟ هم و ازواجهم فی ظلال علی الارائک متکئون. این شغل هست. جای دیگری شغل طوری دیگر تفسیر کرده. انا انشأناهن انشاء فجعلناهن ابکارا عربا اترابا. همه لذات کجا هستند دیگه. حورانه برای زنها در جنت چه نعمت ها آماده شده. هم و ازواجهم فی ظلال علی الارائک متکئون. شما چی میدانید که متکئون چه لذتی دارد؟ قدر زرگر بداند، قدر گوهر گوهری. این چیزی که قرآن عظیم و شان میگه همه شما نمیدانید. این هم و ازواجهم فی ظلال علی الارائک متکئون. بعضی ها تازه از خانه آمدند و بعضی ها میگن دیگه امشب باید بریم. فرار نکنید بابا، هورها جلو هستند، اینا را بیچاره عالم گذارید تا کمی اشتیاق شما را پیدا کنند، بعد میرید. سبحان الله و بحمده. خب جواب شبهه دیگر، کتاب الله هست، نظیر ندارد، بله یک سری کلماتی و مفاهیمی در این کتاب هستند که واقعا انسان فکر میکند که کلام الله و این حرفات توش باشه. چیه؟ یا ایها الناس ضرب مثل فاستمعوا له ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا
یا مثل الذین اتخذوا من دونه اولیاء كمثل العنکبوت اتخذت بیتا و ان اوهن البیوت لبیت العنکبوت. در اصل این مثال ها اونها را جگرشون سوخته بود. اینها گفتن کتاب خدا و چنین کلمات اهانت آمیز انسان را تشبیه بده به عنکبوت و معبود او را تشبیه بده به تار عنکبوت. ابو جهل تشبیه داده شد به عنکبوت و معبودهای او تشبیه داده شده به تار عنکبوت. مشرکین که میخوانند غیر از الله معبود آنها را الله تعالی گفت معبودان شما که قدرت ساخت یک مگس را بلکه بل مگس را نمیتونه خلق کل مگس به جای خود سرش را هم نمیتونه خلق. فلان بزرگان را اهانت کردی بیادب. گفت این کتاب الله باشد این چنین کلمات تون چنین مثال های کوبنده جگر کافرها را این مثال ها پاره کردن. الله آنها را تشبیه به عنکبوت و معبود آنها را تشبیه به تار عنکبوت داد. پدر آنها سوخت. کسی را به عنکبوت تشبیه بده بوش را به عنکبوت تشبیه بده چطور میشه؟ و بیچاره صدام خان بی خبر صدام خان غافل این امریکایی را این گاوهای امریکایی نمیدن این را که میزنن بوش حمله کرد بیچاره را گرفت. مهاری داری تو کتنی داری تو صدای بومی که صدام میشه خوشحال میشه. این هست وسط دنیا ریاست دنیا. قرآن اینها را تشبیه داد بی خاطر این مسوختن اعتراض کردن کلام الله باشدیم. الله تعالی گفت نادانهای دنیا مثال به خاطر اینه که حقایق تبیین میشه و شما هر روز همچنین مثال ها را ایراد میکنید. هر انسان مثال ایراد میکنه برای ادای مطلبش. حتی چوپانه ها حتی سربانه ها حتی اون انسان هایی که توی دانشگاه های علوم تخصصی درس نمیخوانه هم بهترین مثال میدن. بهترین مثال ها را همین بیابانی ها میدن. تمام انسان ها برای ادای مطلب خودشان مثال ارائه میکنه. تو الله سبحانه و تعالی فرمود این مثال ها برای تبیین حقایق آنهایی که معرفت دارند و ضد ندارند قبول میکنند. شما که کل قرآن اعتراض میکنی نه تنها مثالش. ماذا اراد الله بهذا مثلا؟ الله تعالی میخواد دماغ شما را آتش بزنه. یذل به کثیرا معنی شمیلی. این باید چه مثال چه اراده کرده الله تعالی میگه خرطوم تضاد میکنه سنسموه علی الخرطوم. این بیری قربان تو را میخواهم یک سیخی بزنم تا که بیاید پایین. خیلی باز داره تو بالا آسمان نگاه میکنه سرت را میخواهم بیارم پایین. یذل به کثیرا معنی چه فهمیدی؟ ها این معنیش خیلی بینی تباد میدی. حقیقت مثال این حقیقت است و در پایان این مثال ها الله تعالی فرمود تلک الامثال نضربها. این امثال برای حقایق است و جای فرمود وما یعقلها الا العالمون. آنهایی که معرفت من خدا را دارند آنها واقعا میدانند که مثال به عین موقع مثال همینه. خب مومن همینطوره یا نه؟ ها بی خاطر الله تعالی فرمود ان الله لا یستحیی ان یضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. به تحقیق الله تعالی لا یستحیی استحیا گوش کنید استحیا معنایش هست تو اون حالت که وقتی برای مخلوق پیش می آید یعنی برای انسان وقتی حیا پیش می آید دست از کار می. اون یک حالتیه حالت انقباضیه که وقتی بر انسان طاری می شود و انسان را محول می کند انسان دست از اون کار یا از آن سخن می کشه. خدای نکرده یکی با لحیه دست دراز کنه یک جایی و کسی بگه که حیا کن این ریش چیه تو لحظه حیا طاری میشه نه دست به چیز دیگر چرا دراز کردی. تو لحظه حیا اون یک حالتیه که بر انسان طاری میشه و نتیجه حیا ترک اون گفتنه یا عمله.
ترک میشه. به این خاطر الله تعالی از چنین حالات پاک است. معنی لفظی اینه الله حیا نمیکنه از تبیین مثال، لیکن این معنی را نمیکنه، بلکه اینجا معنی لازمی مراده. حیا را ترک لازم است، الله تعالی ترک نمیدهد تبیین مثال. و فهمیدید یا نه؟ استحیا به معنی حیا هست. یه واردی توضیح. حیا اون حالته که وقتی بر انسان پیش می آید سبب میشه که انسان از عمل و از گفتن باز بیاید. حیا نه؟ بله. وقتی یک حیا عیل میشه انسان نمیتونه حرف بزنه. بله. حیا نمیگذاره انسان جلوی پدر حرف بزنه، جلوی استاد حرف بزنه، جلوی بزرگ حرف بزنه. بله. حیا آمد. درست. یعنی بچه نمیگه شرمنده میشه سرش پایین میگیره. بله. تو لحاظا الله تعالی از چنین حالات پاک است. البته حیا را ترک عمل و ترک گفتار لازم است. پس اینجا معنای لازمی مراده. ان الله لا یستحیی معنیش نمیکنه الله تعالی حیا نمیکند از بیان مثال، بلکه معنیش میکنه که الله تعالی ترک نمیدهد تبیین مثال. ان الله لا یستحیی ان یضرب مثلا ما، الله تعالی ترک نمیدهد تبیین مثال را. مثلا موصوف ما نکره به معنی شیء و تأکید برای آن موصوف صفت مبدل منه بعوضتم، این بدله اون فا عاطفه ما موصولی ما فوقها موصول باطله عطف بر بعوضه ترکیب شکر دار اگر معنی میکنه. الله تعالی ترک نمیدهد تبیین مثال را، هر مثالی باشد، هر مثالی باشد، خواب پشه باشد، مثال پشه باشد، یا مثال آن چیزی که بالای پشه هست، بالاتر از بعوضه است در حقارت، بالاتر از بعوضه است در جسته. این فما فوقها همین معنی را میده. فوق پشه در حقارت یعنی کوچکتر از پشه، یا فوق پشه هست در جسته از پشه بزرگتره. الله تعالی بیان این رساله ها را اصلا ترک نمیدهد. چرا؟ مثال برای اینه، حالا جوابش به اعتبار فایده. الله تعالی بیان میکنه مثال ها را، مثال ها فایده دارند. آنهایی که ایمان دارند اونها یقین میکنن که این مثال موافق محل است، حق یعنی مطابق محل است از جانب رب آنها. و آنهایی که کفر کردند فیقولون، پس میگویند انادان ماذا اراد الله بهذا مثلا، چه چیزی اراده کرده الله تعالی، ماذا چه چیزی اراد الله با این مثال بهذا مثلا رفع ابهام از هذا می کند. از این مثال خدا چه اراده کرده؟ الله تعالی می فرماید مؤمنین می دانند که مثال مطابق و موضوع هست. مثال همینه که الله تعالی ایراد کرده. کفار همش اعتراض میکنه ماذا اراد الله بهذا، چه چیزی اراده کرده الله تعالی با این مثال کوچه، با این مثال چه اراده ای دارد؟ الله تعالی حکیمانه جواب میده که یذل به کثیرا و یهدی به کثیرا و ما یذل به الا الفاسقین. حضرت اینجا یک معنی خوبی کرد، میگه که اصحاب دست منه. طالب میگه استاد این اصلا چه کار میکنی؟ استاد میگه خب استاد دیگه اصلا پرسیدن که چه کار میکنی؟ مسئله این نداره. استاد متوجه میشه که طالب عقل نداره. باز طالب سوال میکنه اصلا چه کار میکنی؟ باز طالب سوال میکنه اصلا چه کار میکنی حضرت؟ تو آخر استاد ناراحت میشه، میگه دماغ تو را با این اصلا درست میکنه.
این دماغ پوچی تو جا ندارد برای علم، میزنم بر سرت تا که این مغزهات باز بشن و حواست کاملا جمع میشه. دماغ تو رو درست میکنم با این. به اینی کفار میگه ماذا اراد الله بهذا مثلا، ماذا اراد الله بهذا مثلا. الله تعالی فرمود یذل به کثیر. الله تعالی با این مثال های تعدادی انادی را گمراه میکند و تعدادی منیبان را هدایت میکند. این جواب حکیمانه الهی است. گمراه میکند با این مثال بسیاری را، یعنی کفار را، آنهایی که اعتراض میکنند، میگه ماذا اراد الله بهذا مثلا، آنها را خدا با این مثال گمراه میکند و هدایت میکند با این مثال بسیاری را، همانهایی که اونها میدانند مثال مطابق موقع است، بی موقع مثال زده نشده است. الله تعالی آنها را هدایت میکند و در حقیقت گمراه نمیکند با این مثال الله تعالی مگر آنهایی را که فاسقند. فاسق یعنی از حد و مرز خارج. الفاسقین من خارجین عن حدود الانسانیه، از حدود انسانیه اینها بیرونن، فقط اعتراض. صفات آنها را بیان کرد، اونهایی که از حدود انسانی بیرونن چه صفاتی دارند. الذين ينقضون عهد الله من بعد میثاقه. علامت اول فقدان قوت ایمانیه. فاسق کسانی هستند که نقض میکنن عهدهایی را که با خدا کردن بعد از پخته کردن اون عهدها. در عالم ارواح همه ما اعتراف کردیم که الله بربکم، همه گفتیم بله، اون یک عهد. بعد برای یاد دهانی این عهد الله تعالی نبی نبوست. انبیاء آمدن و به ما تذکر دادن و کتاب آوردن و از ما قول و قرار گرفتن، لذا الله تعالی میگه نقض عهدهایی کردن. ینقضون عهد الله عهدهم الله، اون خدا کردن. اضافت عهد به طرف الله اضافت مصدر به مفعوله. عهدی که آنها با خدا کردن اینها را نقض میکنن. بعد از اینکه پخته کرده خدا اون عهدها را به ذریعه انبیا، به ذریعه علما، به ذریعه الله تعالی اون عهد را پخته کرده. در عالم ارواح همه انسان ها گفتن بلا، الستو بربکم، همه گفتن بلا، لیکن آمدن در دنیا فراموش کردن. الله تعالی مجددا اون عهد را پخته کرد. و یقطعون ما امر الله به، و قطع میکنن، این فقدان قوت فطریه، آنچه را که دستور داده الله تعالی به آن، یعنی به وصل کردن آن. بهی مبدل منه ان بدله، صله رحمی را قطع میکنن. ارتباط بندگان با خدا قطعش میکنن. الله تعالی فرموده که شما منو بخوانید، با خواندن و ذکر و تلاوت و عبادت ارتباط با من خدا برقرار کنید. آنها این ارتباط را هم قطع میکنند. با خویشاوندان خود، با والدین خود ارتباط داشته باشید، اون ارتباط را هم قطع میکنند. بین خاطر الله سبحانه و تعالی میفرماید یقطعون ما امر الله به ان یوصل و یفسدون فی الارض. این سوم فقدان قوت عقلیه و فساد میکنند در زمین. ثمره پس اولئک هم الخاسرون، اینها خاسرند در دو جهان، در دو جهان ضرر میکنند. حتما الله تعالی بگه با چه وجدانی شما این قوای در را و این قوای فطریه را شما از دین بردید. دیگه الله تعالی گفت اینها فساد میکنند، فقدان قوت عقلیه و فقدان قوت فطریه. الله سبحانه و تعالی با یک آیه باز اینها را میکنه. انسان در برابر محسن، انسان عبدالاحسانه، انسان در برابر محسن خم میشه، منعم را تشکر میکنه، ضمیرش هم در برابر منعم تسلیمه، زبانش تسلیمه، دست و پایش هم تشکر میکنن. لحظه به من احسان کردی، بفرمایید عوض احسان شما
ماشاءالله این کادو عوض احسان شما بازش میکنی ماشاءالله یک کفش 100,000 کادو ہے دیگه. تو سروران گرامی اللہ تعالی میگه انسان با چه وجدان زیر بار طاعت نمی روی، دعوت اعبد الله ما لکم من اله را نمی پذیری، دعوت فدع الله مخلصین را نمی پذیری، فاسجدوا لله این دعوت را نمی پذیری، مگر تو نطفه بی جان نبودی من تو را حیاتی دادم. کیف تکفرون بالله، من بحث کردم تفصیلا که کفر بالله، کفر به امر الله، وقت امر الله را کسی اطاعت نکرد او کافر بالله. ورنه ذات الله مسلمات یهود نصارا مشرکین همه ذات الله را میپذیرفتند لیکن فرمان الله را نمیپذیرفتند، اعبد الله را نمیپذیرفتند، فدع الله مخلصین له الدین را نمیپذیرفتند. الله گفته من سجده کنید، سجده نکنید. درسته یا نه؟ همین الان خود شما نگاه کنید واقعا این مرض در میان انسان ها هست یا نه؟ چقدر انسان نماز نمید، چقدر انسان قرآن نمید، در حالی که الله تعالی میگه من قرآن را نازل کرده برای چی؟ ورتل القرآن ترتیلا. چقدر انسان روزه نمیگیرن، چقدر انسان حج نمیکنن، چقدر انسان ذکر نمیکنن، چقدر انسان دست از فساد نمیکشن. نعوذ بالله دست تعدی آنها به مال و جان و ناموس همناشون همیشه برن، حق دیگران را میکشن. اینها همه جنایت است. الله سبحانه و تعالی میفرماید با چه وجدان شما فساد میکنید، با چه وجدان شما از فرمان خدا سرپیچی میکنید، از ما امر الله با چه وجدان سرپیچی، مگر نطفه بیجان نبودی، علکه نبودی، مزغه نبودی، عظام نشدی، فکسون العظام اللحما مگر ما نکردی. این حالات شکم مادر همه حالات مردگی تا زنده شده بچه، باز ما به تو زندگی دادیم در شکم مادر، بعد آوردیم تو را در زمین، هیچ چیزی نبودی، تو را پرورش دادیم تا که صاحب اقتدار شدی، بعد کشنده تو هم مایی. لحظه ای که دیگه تو هیچ یاری نداری و مشتری مگر تا دور بره تو جمع بشه، کار تو را تمام میکنیم و بهشت محمد. درسته یا نه؟ مرگ هم بعد صورت برای انسان نعمت ہے. درسته یا نه؟ اعتراض نکنه که مرگ هم نعمتی. بله اون لحظه ای که انسان بیفته خدای نکرده نخام میشه، مرگ بالاتر از میشه. الله از ذات عظیم تو پناه میگیریم، از سیل اسقا، از این مریضی های انسان را دیگه از بین ببرد و انسان یک میتی بیش نباشد و بار خانواده و بار گردن خانواده باشد. زن از خدمت بدش بیاید، بچه را بد بیاید، دختر را بد بیاید. خدای نکرده کسی که این کسان را ندارد. تو یہ خاطر اللہ تعالی می فرماید کہ فتکفرون، با چه وجدانی شما کفر می کنید. کیف یا معنی مطلبی کرده تفسیر ابن کثیر، کیف تعبدون معه غیره، با چه اغلب وجدان ضمیره شما پرستش میکنید همراه با خدا غیر خدا را، حالانکه وکنتم امواتا، بودی شما خواب، شدید نطفه، شدید خون، این همه حالات شکم مادر حالات مردگی هستند یا نه؟ فاحیاکم، جان داد به شما به نفس روح فیکم فی بطن الام، فی بطون امهاتکم، به شما جان داد، سالن شما را از این مسیر بسیار تنگنا بیرون آورد، ثم یسر سبیله، بعد شما را جانتون میگیره، این چیزها را قبول دارید. ثم یحییکم، چرا زندگی بعد از مرگ را باور ندارید؟ اموات بودید، حیات رسید، موت نعمت می آید، بین دو موت حیات قبول هست، چرا حیاتی دوم را انکار می کنی؟ حیاتی دوم چرا انکار می؟ بین دو مرد، بین دو نیستی هستی را می پذیری، هستی بعدی را چرا انکار می؟ ثم الیه ترجعون، بعد در بارگاه خدا
برای حساب و کتاب ارجاع داده میشید. در قبر زندگی یک نوع زندگی می آید و در میدان محشر انفاس با اجساد جفت کرده می شوند و به بارگاه خدا برای حساب و کتاب ارجاع داده میشید. این همه احسانات را من با شما کردم، نبودید، حسدتون کردم، نیستتون میکنم، لحظه گیر که شما را نمیپذیرم. سبحان الله، خدای پناه بده. موت و حیات شما در قبضه قدرت منه، چرا نافرمانی؟ باز هم الله سبحانه و تعالی تصرفات آفاقی خود را بیان میکند. اون زنده کننده و کشنده شما ذات عظیمیه که پیدا کرده برای منفعت شما آنچه را که در زمین هست با تمام آنچه. خلاص سروران گرامی، ما فی الارض را برای انتفاع ما درست کرده. ما در مار چه انتفاعی داریم؟ ما در حشرات چه انتفاعی داریم؟ تو بله بس هزاران انتفاع ما در مار و در امثال مخلوقات الهی داریم. بعضی ها مستقیم و بعضی ها غیر مستقیم. دو نوع انتفاع داریم، یک انتفاع علمی و یک انتفاع به اصطلاح حسی. از وجود مار که نه دستی دارد و نه پایی دارد و نه پری دارد، بیچاره الله تعالی در این موجود چقدر روح گذاشت. غیر از یک دهنی که دندانش هم از سار مو باریک‌تره، دیگه هیچ چیزی. لیکن چقدر روح هست. اگر یک مار کوچک از دروازه این طرف بیادی همه اولیاء به فریاد درسته یا نه؟ خدا نکنه که مار پلاستیکی بیاری در راه کنید، مخلوق نیست، سکته نیست. الله تعالی انتفاع علمی و عملی الله تعالی گذاشته در مار. الله سبحانه و تعالی روح گذاشته با قدرت خودش شکم صاف با چه سرعت راه میبره. فمنهم من یمشی علی بطن. تو الله سبحانه و تعالی میفرماید هو الذی خلق لكم ای لاجل انتفاعکم. دیگه هزاران منافع در وجود مار، هزاران منافع در وجود شیر، هزاران منافع در این حشرات. الله تعالی نشان داد که اگر من بخواهم دنیا را برای شما قورباغه کنم، همین کدو که سیاه را شما جلوگیری نکردی، قورباغه را کنید. دیدید که چطور الله تعالی لشکری فرستاد؟ یک شب مسجد مکی را صبح اشغال کرده بودن که جای پای نبود. الله تعالی گفت قدم به هوش بگذارید، ورنه چطور رفتن که الان یکی هم دیده نمیشه. این قدرت نمایی الله هست. الله تعالی میخواد قدرت را به شما نشان بده که من اینقدر خزانه ای دارم، اگر بخواهم سر تا سر ایران و زیر حشرات کدو میبرم، کاسه های شما را پر میکنم، باغ های شما را پر میکنم، ظرف های شما را پر میکنم و اگر بخواهم شما را خفه کنم از بعدی که اونها خارج میکنن خفه میشه. لیکن خدا خفه نمیکرد، ورنه اگر همونا اثر سمی میداد کارش تمام. تو پس الله سبحانه و تعالی می فرماید همه دلائل قدرت من هستند در زمین برای عبرت شما ساخته شدن که شما از بعضی ها عبرت بگیرید و قدم به هوش بگذارید. منفعت شما از بعض یک مخلوق به دست و پا عبرت بگیرید زیاد. اون کد را ندیدید روباه به دست و پا را دید عجب عربه، نه دست داره نه پا داره، این از کجا میخوره؟ یک تگی بود. نگاه کردید صداییه، دید بابا شیری به دنبال آهوی افتاده، به نزدیک همین روبا که رسید گرفت آهو را زد. به رفت خستگی که شروع کرد خورد آخر یک ناره این زد و حسد بقایاش را این روبا غلطی ناماز خورد بسیرش. بعد گو وای خدا روبا همه بی دست پا لگه من قچین که پگیشم رب گوشه مسئله، دستش سالم، پایش سالم، کمرش سالم، گوشش سالم، چشمش سالم، همه چیز کم گوشه مسئله نشسته. ایک شب نشست، شام نہ آمد، صبحانه نہ آمد، نهار نہ آمد. بعد برای شام منتظر بود، لحظه از گرسنگی خواب رفت. گرسنه خواب میره و بلا هم چندی مچ بودن. ندا آمد برو شیر در رنده باش ای دغل،
مینداز خود را چرو با شل پر مردم مکه برو شیر درنده ای باش دست داری، پا داری، چشم داری، کمر داری مینداز خود را چرو با شل در بیار بخور و بده من که به دست دادم، به پا دادم، به کمر دادم، به امکانات دادم دیگه خود را رو شل کردی نمک بهرا واقعا همین الله سبحانه و تعالی میگه چنگاری فهمید که خدا آدم بله شهکارگی لوٹی به شک دهنده خدا هست تکانی میخواد علم خدا میدهد لیکن باید بیایی سر دست علم تا رنج نشستن و رنج وقت سر کردن را شما تحمل نمی کنید همین ثابت نشده که تو خانه همش میگید ربی زدنی علم ربی زدنی علم حتی خود پیغمبر را موظف کرد که التماس علم بکن این تکلیف را تحمل کن این ذکر را بخون و دیگه فرمود که الان که علم آمد رتل القرآن ترتیلا قم اللیل الا قلیلا ها هیچ چیزی نابردگان رنج میسر نمی شود نابردگان رنج گنج میسر نمی شود لحظا ما گاهی چکی میکنیم چکی خوبی آن گرفت شان برابر هو الذی خلق لكم ما فی الارض جميعا ثم استوى الى السماء استوا وقت سلیش الى بیاد من کسده تصرفات پاکی بیان شده الله تعالی کس کرد به طرف آسمان به طرف ایجاد آسمان به طرف ایجاد آسمان ها فسواهن سبع سماوات برابر خلق کردن آنها را یعنی هفت آسمان و دیدی ضمیر مبهمه سبع سماوات بدله برابر آفرید آنها را یعنی هفت آسمان یا حال پس آفریدون آسمان ها را به اعتبار مانا کن زمین به طرف سما سما مفرد ہے لیکن مانا جمع میدهد استوائل السماء یعنی السماوات السبع فسواهن برابر آفریدون آنها را در حال که هفت آسمان دیگر تو آسان این کمال قدرت اللہ کمال علم اللہ و هو بكل شيء علیم و نسبت به هر چیز عالم است. خلاصه بعد از یک تمهید بزرگ دعوای فضل الله را با دلائل عقلی و نقلی دو شبهه ایراد شد تتمه دلائل بیان شد اصلا اللہ تعالی می فرماید این احسانات با جسم شما شده با روح شما هم احسانات کردم لحظه باید تسلیم شد ای انسان تو که مسجود الملائکه بودی تو که روز اول خلیفه معرفی تو را چه بلایی زده که در برابر گاب و گوشتن تسلیم عجب انسان نادان و نمک به حرام قوای سلاسه را از دست دادی قوت ایمانیت از دست رفت قوت فطریت از دست رفت قوت عقلیت از دست رفت چه اندازه نمک به حرام شدی تو که مکرم بودی تو روز اول معزز بودی تو روز اول به عنوان خلیفه معرفی شدی الان در برابر گاب چرا سجده هندوها گابا را سجده این خاطر الله سبحانه و تعالی نعمت دیگری را تذکره می فرمایند اذ قال ربک للملائکه انی جاعل فی الارض خلیفه این از ظرف لازم الاضافت متعلق می خواهد متعلق این چنین ظرف ها را عموما سیوطی اذکر مقدر می کنه اذکرو اذ قال ربک لیکن مولانا حسین علی رحمه الله می فرماید لازم به تقدیر نیست وقتی که در مابعد یا در ماقبل متعلقی متوهم بشود و امکان داشته باشد چرا باید ما متعلق مقدر کنیم اینجا یک متعلقی به ذهن بنده حکیم میاد الله به کل شیء علیم بود اون زمانی که به فرشتگان اعلان کرد که من خلیفه میشم ناگاهانه الله اعلان نکرد او به کل شیء علیم بود لحظه ای که به فرشتگان اعلان کرد انی جاعل فی الارض خلیفه دیده دانسته اعزاز این خلیفه را به فرشتگان ابلاغ کرد که خلیفه تو
مولانا حسین علی رحمه الله می فرماید متعلق مؤخره قالوا اتجعلوا هنگامی که رب تو به فرشتگان ابلاغ کرد انی جاعل فی الارض خلیفه قالوا فرشتگان گفتن فرشتگان هنگامی که رب تو اعلام کلام فرشتگان اعتراضی نبود سرور. خب اینجا اذ قال ربک للملائکه انی جاعل فی الارض به فرشتگان ابلاغ کرد. خلیفه یعنی چی؟ خلیفه در لغت میگن یخلو بعضکم بعض، کسی که جانشینی کنه. چرا این بشر را الله تعالی خلیفه گفت؟ اینها جانشین یک دیگران، یعنی الله تعالی ابلاغ کرد که این انسان یک زمان به جا نمیاد. این بشر که من اون را خلق میکنم یک زمان توی کره خاکی نمیان، اینها یکی بعد از دیگری میان، پیشینه ها میرن بعدی ها میان جانشینان ها میشن. یخلق بعضکم بعضا جعلناکم خلائف الارض، و شما را جانشین زمین کردم، شما جای یک دیگر میایید. 100 سال قبل این اریکه های قدرت، این کرسی های قدرت به دست دیگران بود، همین 2 ماه قبل به دست دیگران بود. الان از آنها گرفتن استاندار دیگری و فرماندار دیگری و سپهبد دیگری و فلانی دیگری و رئیس جمهور جانشین دیگر میشید. لحظه یک زمان دیگران بودن، آنها از دنیا رفتن، نوبت ما شما جانشینی. این معنی خلیفه. بعضی ها گفتن خلیفت الله هست. چطور الله خلیفه؟ کسی نمیگن که جانشین کسی باشد. این انسان چطور میتونه خلیفه؟ بعضی ها با قوت این کلمه را رد میکنن که خلیفه الله یعنی چی؟ الله تعالی که از خلیفه گرفتن پاک، چی نیازی دارد که آدم را خلیفه بکند یا فلان؟ لیکن اونها این مطلب را که غلط معنی میکنن به این خاطر نمیدن. این انسان خلیفت الله فی الارض است به این معنی که احکام الهی را بر خودش نافذ میکنه، در تنفیذ احکام خلافت از خدا دارد. نماز، روزه، حج، زکات، این تمام صداقت، پاکی که این بر خودش اجرا میکند، این دیگه جانشین الله حکم خدا را بر خود اجرا میکنه. تو همین معنی را کردن که فی تنفیذ احکام الله تعالی و هو آدم. یا مراد از خلیفه مطلق انسانه، بعضی گفته آدم مراده، بعضی میگه مطلق انسانه. به هر حال آدم اولین انسان هست و تا قیامت انسان ها جانشین یک دیگر، جانشین یک دیگر هست و جانشین الله هم به این معنی که احکام الله را بر خود نافذ کنه، دستورات الهی را بر خود اجرا کنه. الله تعالی گفته روزدار نخور، حکم خدا را اجرا کرده. تنها در بیابان هست، توی اتاق یخچال پر از آبهای شیرینه و انواع و اقسام نعمت هست، دست نمیزنه، حکم خدا را بر خودش اجرا میکنه. تو بس همین معنیش خلیفه، احکام الهی را بر خود اجرا کنه. خب وقتی خدا این اطلاع، بعضی میگن خدا مشوره گرفت، وقتی در میخوان فضیلت مشوره را بیان کنن میگن خدا مشوره گرفت از فرشتگان. این تعبیر بسیار غلطیه. الله تعالی مشوره نگرفت، الله تعالی نگفت که شاورونی، الله تعالی اطلاعیه پخش کرد. اذ قال ربک للملائکه، از کلمات شما یاد کنون لحظه را، یا گفتن فرشته ها اتجعل فیها، زمانی که الله تعالی قال گفت پروردگار انی جاعل فی الارض خلیفه، پروردگار تو گفت به فرشتگان گفت، پس اطلاعی گفت نه؟ بله. که اطلاعی به شما ندادن؟ بله. ها؟ شما مشوره گرفتن یه اطلاعی حکم به شما دادن. بله. که شیخ الاسلام نماز مغرب برای صحبت و ملاقات شما در این اتاق میاد، شما باید حضور داشته باشید. درسته یا؟ بله. بعد از نماز مغرب اینجاست، همینجا گفتن. درسته یا؟ بله. تو این اطلاعیه هست یا مشوره؟ اطلاعیه. اطلاعیه را با زبان خدای عز و جل ابلاغ کرد انی جاعل، اذ قال ربک للملائکه، به فرشتگان اطلاعیه. فرشتگان موانع برای این خلیفه بیان کرد. قال گفتن تجعل فیها من یفسد فیها و یسفک الدماء، نفا پیدا میکنی در همین زمین. ما را به زمین پیدا کرد، پدر ما را برای امتحان به جنت بود،
ما را برای امتحان توی زمین گذاشته آسایشگاه ما جنگل اونجا آدم برد از اون آسایشگاه امتحان اونجا گرفت. حکم اللہ تعالی گفت این محل امتحان زمین ہے اونجا دیگه هر وقتی که رفت امتحان نمیگیره. اول از آدم برد اونجا. عجیب. سبحان الله و بحمده. فرشتگان اظهار کردند که آیا شما خلق میکنید کسانی را که فساد کنند در این زمین و خون بریزند؟ یسفک الدماء بزرگترین شعبه فساد بود. هزاران گناه و جرم و جنایت بعد از خونریزی به راه میفته. غیبت، تهمت، بغض، عداوت. تو لحاظا شعبه بزرگ فساد در زمین که فقدان قوت عقلیه هست لحاظا خونریزی. فرشتگان این معروض را به بارگاه خدا فوراً سوال میکنه نظری که فرشتگان آدمی را که ندیده اند و از عمل کرده او خبر ندارند از کجا دانستن که این خلیفه فساد میکنه و بزرگترین شعبه فساد ثبت میکنه؟ اگر فرشتگان غیب میدن از کجا دانست؟ اللہ تعالی فقط گفته بود خلیفه ای خلق، لیکن یاد از ماجرای خلیفه سالهایی شده بود که اینها فساد لحظه موانع را چون چیزی که خدا را پسند نیست فساد. ان الله لا يحب الفساد. فساد خدا دوست نداره و بزرگترین شعبه فساد تخریب ابدان. سروران گرامی انسان را فرشتگان قیاس به جنها کرد. قبل از انسان ها این جن ها فساد کردند و خونریزی کردند، یک دیگر را قتل کردند. اینها قیاس کردند یک مخلوق را به مخلوق دیگر. چرا الله تعالی فرمود اون خلیفه در زمینه؟ خب فرشتگان محل و اصلی ماوا و مرجعشون آسمانه. اون خلیفه میخوره مینوشه ازدواج میکنه پس لازمش فساد هم هست. این شهوت که وقت درجه حیوانیت را بگیره فساد. لحظه این قیاس کردن یک مخلوق را به مخلوق دیگر. موانع ذکر کردن، فساد اعتقادی، فساد اخلاقی، فساد عملی. لیکن شعبه فساد عملی یسفک الدماء. اول بعد اعتقادی یعنی شرک. کلام فرشته ها اعتراض نیست بلکه اظهار خدمت است. یعنی فرشتگان اعتراض نکردن که شما مغرب. این استفهام انکاری نیست اتجلو فیها، این استفهام طلبی از حکمت است. و موانع اتجلو فیها این انکار نیست، فرشتگان انکار نمی کنند بلکه فرشتگان اظهار خدمت می کنند که این خلیفه این موانع را دارد و شما چیزی که محبوب دارید تسبیح و تحمید است، ما برای تسبیح و تحمید آمادیم. نحن نسبح بحمدک و نقدس. اظهار خدمت. اگر عبادت مقصوده، اگر تسبیح و پاکی مقصوده که پاکی تو را از تمام مالا یلیک و بشانک بیان کنه، نحن نطهرک من الشرک که بزرگترین فساد شرک است، و حمد و ستایش تو را و لباس حمد تو به تن ما. نحن نسبح بحمدک متعلق متلبسین بحمدک، در حالی که ما لباس حمد تو را به تن یعنی به حمد و ستایش تو مشغول و نقدس لک و بدون گناه برای توی مقدس میمانی، یعنی پاک از گناه و فساد برای تو میشه. این چیزهایی که تو محبوب داری برای این خدمت هم آماده و این خلیفه این موانع را هم دارد. اتجلو فیها استفهام طلبی از حکمت. الله تعالی حکمت جواب حاکمانه و جواب حکیمانه هم الله تعالی داد. اول جواب اجمالی حاکمانه داد، فرمود در جواب این موانعی که فرشتگان ذکر کرده انی اعلم ما لا تعلمون، من الله میدانم آنچه را شما نمیدانید. یعنی اتجلو انکار نیست، اظهار خدمت موانع هم ذکر کرد. این خاطر الله تعالی به فرشتگان نگفت که شما چه حق اعتراض دارید، اونا اعتراض نکرد. استفهام طلبیه، یعنی حکمت میخواهند بدن مصلحت خلیفه را با وجود این موانع فساد و سفک دماء، حکمت و فلسفه را از الله سبحانه و تعالی دریافت.
لیکن با ذکر موانع. آیا شما خلق میکنید تحت چه مصالحی؟ کسی را که یسفک الدماء و یفسد فی الارض، چیزی که شما پسند ندارید سبب مقت و غضب شما میشه، سر این خلق چرا میآفرید؟ تسبیح و تحمید و تقدس را شما دوست دارید، ما برای خدمت که آماده ایم، از ما کوتاهی نشده نمیشه. الله تعالی حکمتی را که در ضمن بیان موانع فرشتگان جویا شدن، الله تعالی اول اجمالا جواب داد، فرمود انی عالم ما لا تعلم، من میدانم آنچه را که شما نمیدانید. چی چیز میدانم؟ اون مصالح و حکمی را که شما فرشتگان اون مصالح و حکم را نمیدانند. این جواب اجمالی حاکمانه، مصالح و حکم این بشر و خلیفه را من میدانم شما نمیدانید. بله اگر اینها فساد انجام میدن، یک سری منافی هم انجام میدن. این کوها را من برای چه آفریدم؟ باید این سنگه ها را بیار استفاده کنن، باید از این امکاناتی که من آفریدم اینها استفاده کنن. شما که هیچی از این مخلوق من نمیتونی استفاده کنن. من میخواهم قدرت خود را به نمایش بگذارم، آنها را گرسنه و تشنه نگه دارم، و لحظه ببینم که در گرسنگی من اطاعت میکنه یا در سیری. در هر حال من اینها را توی امتحان میگذارم. لحظه اون مصالح راجحه بر مفاسد بشر را من الله میدانم، شما نمیدانم. اکنون الله تعالی جواب تفصیلی و حکیمانه را میده، کمالات علمی آدم را به نمایش میده. این کمالات علمی آدم و نسل آدم مقتضی ایجاد آدم. علم آدم الاسماء كلها ثم عرضهم على الملائکه. ذکر از اسماء مراد اسماء مسمیات. نعمت الله اسم مسمیات مسماش مرد درست یاد داره. ها الله نظری اسم و مسماش کیه؟ این حضرت که جلوی بالش درسته یا نه؟ الله تعالی تعلیم داد به آدم اسمای همه مسمیات را، و باز این مسمیات را عرضه کرد در فرشتگان و فرمود که از نام و حکمت اینها به مرتبه است. حکمت این چیه؟ حکمت شیشه چیه؟ که از این طرف بیون طرف بدون هیچ حائلی ما بگیم. این همه کمالات علمی را الله تعالی به آدم تعلیم داد و بعد به فرشتگان گفت، عرضشون کردیم مسمیات را بر فرشتگان که خبر بدهید من را از اسما، یعنی خواص و تأثیرات زی اسما به من خبر بدهید ان کنتم صادقین. اگر شما در ایراد موانع و شبهه راستید، شما برای ایجاد بشر دو مانع ذکر کردید و لحاظا شما خبر بدهید از این نام و تأثیرات و خصوصیات این مسمیات. این چه تأثیری دارد؟ این چه تأثیری دارد؟ آب چه تأثیری دارد؟ نام چه تأثیری دارد؟ از خواصشون و از نامشون من خبر. تو فرشتگان جواب دادن سبحانك تو پاک، لا علم لنا. و فرشتگان علم را کاملا از خود نفی کردن یا نه؟ اصلا علم نداری. لا نفی جنسه الا ما علمتنا، مگر آن علمی که شما ما را تعلیم دادید. چرا؟ انک انت العلیم الحکیم، تو علیمی لحظا به ما مقداری علم دادی، تو حکیمی هر اندازه حکمت تو فضا کرد. ما اصلا نام این چیزها را نمیدانیم. غاشق چیه، چنگال چیه، آبخوری چیه، یک بر مصرف چیه، ضبط چیه، لوحه چیه، لوحار چیه، اینا را ما نمیدانیم. اینجا یک اشکال بسیار بزرگیه. یک شاگرد را همه سوالات امتحانی را آموزش بدیم و لازم به مسابقه بیاریم تو سالن امتحانی که انصاف آدم همه اسما را تعلیم داد و فرشتگان را نداد و آمد برای مسابقه تو سالن امتحانی. این هیچ انصافی نیست. سروران گرامی، جواب فرشتگان لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العلیم الحکیم اظهار به علمی. این سوال را سروران گرامی جوابش سهل و ساده. تعلیم تشریعی نبود، تعلیم فطری بود. این همه علوم بشری که امروز بشر بر آن دست یافته و قبلا بشر بر آن دست یافته،
از علوم صنعتی گرفته و کشاورزی و دامداری و دیگه علومی که بشر بر آن سلطه دارد، این تمام علوم را در فطرت آدم خدا. تعلیم فطری بود، تعلیم تشریعی به عینه مثلینه که یک طالب بسیار ذهینه با یک مرتبه درس میگیره و لحاظا دیگه طالبها بیچاره ها متوسطن یا ادنان لیکن سر امتحان برابر سال میدن یا نمی. اون طالبها که اون طالب ذهین را میتونه اعتراض کنه که خدا در فطرت امتحانات را و در راکی را داده، لحاظا جایزه هم میگیره، کم هم میخانه، هیچی نمیخانه، سر امتحان همه سوالات رو میتونه جواب. قوت حافظش عظیمه و لحاظا این تعلیم فطریه. خدا به قوت حافظه داده، قوت درک داده، قوت هاش را بالا برده. در این کسی اعتراض میکنه؟ در تمام دنیا و دانشگاه ها بر طلبه ها و شاگردان ذهین و فهیم و درا کسی اعتراض میکنه؟ این که بابا اون ذهینی بوده این خاطر شاگرده باشه، کسی میتونه اعتراض کنه؟ در فطرت آدم این تعلیم، در سرشت آدم این ودیعت بود. تعلیم تشریعی نبود، فطری بود. همانطوری که چرتک را الله تعالی تعلیم فطری داده یا نه؟ در دانشگاهی درس خانده که در میان این خارها آشیانه بچی زیبایی بسازه، چی تعلیمش داد؟ این زنبور اصل در کدوم دانشگاه درس خانده؟ کندویی به چه طرز دیبا درست می کند و چه مسدسی خانه می سازه که تمام دانشمندان دنیا را مبهوت کرده و گذاشته. تعلیم زنبور اصل فطریه یا تشریعیه؟ خب تعلیمات آدم تعلیمات فطری بودن، تعلیمات تشریعی این همه علوم بشر در فطرت آدم. میگه آدم تمام علوم بشر را و تمام زبانهای بنی آدم را تنها آدم میداد. مردش این قدری 60 ذراع و 12 ذراع، 60 ذراع طول، حتما ذراع آدم بوده یا ذراع کوچکی من. اینقدر مغز بزرگی خدا به آدم تنها داده. در فطرت آدم علوم بشری را گذاشته. این علومی که امروز ما نام و تعبیرش نمی‌دانیم در طول تاریخ بشر داشته و در آتی هم دارد. حضرت آدم تنها این همه علوم دیگه از قاشق و چنگالش هست. این خاطر تعلیم فطری بوده، لحاظا تعلیم تشریعی نبوده و فرشتگان هم به همین خاطر ساکت ماندن. قال یا آدم، مثل اون شاگردی که در برابر شاگرد ذهین اعتراض دارد، هرگز اعتراض نمیکنه، این ذهینه، این درس نمیکنه، نمبر اول میاره. خب خدا نوشته من چیکار تو زحمت میکشی؟ ذهانت فطریه یا تعلیمیه؟ فطریه. یک طالب را گیرندگی حافظه، قوت حافظش، قوت درکش زیاده، همیشه شاگرد اول میشه. حالا که بیچاره که اینقدر نیست، سر کلاس برابر میشه. تو حضرت آدم در فطرتش این تعلیم، تشریع فرشته یا الله و تعلیم نداد. همه علوم بشری در فطرت آدم و این علوم بشری در فطرت بشره. خدا نبی فرستاده تو ساختمان بسازه، این فطریه. تمام علومی که امروز بشر بر آن دستیاب میده این علوم فطریه، بشر فکر میکنه میسازه. الله تعالی در فطرت آدم تمام این علوم را گذاشته و امروز همه علومی که بشر فکر میکند این اثر علم بشر هست یا نه؟ این برای نبی فرستاده شده، توی حدیث هست، توی قرآن هست. خب این علوم فطریه، این خاطر الله تعالی نبی نفرستاده. این همه علومی که امروز بنی آدم دارد خدا تنها در فطرت آدم گذاشته. هواپیما میتونست بسازه آدم، استفاده کشاورزی، دامداری، جبرئیل بلده کشاورزی، درختکاری، زمین را سوق کنه، دامها را پرورش بده. اینا در فطرت آدم خدا گذاشته بود. همینطوری که امروز در فطرت آدم این همه علوم هست. درسته یا نه؟
تو این خاطر فرشتگان نتونستن از این علوم بشری چیزی در فطرت آنها خدا نگذاشته بود. الله تعالی میخواهد بگه که در فطرت اینا اگر این آدم خلق کرد و فرشتگان را ساکت در یک دانشگاه آدم تعلیم داد فرمان و اذا سویته و نفخت فیه من روحی فقعوا له ساجدین. درسته یاد فوری این خاطر به فرشتگان اللہ تعالی آدم گویا آدم انبئهم خبر کن اینها را از اسماء مسمیات. پس وقتی که آدم از تمام حکمتها شروع کرد خبر کرد فرشتگان را از اسماء مسمیات. اللہ تعالی اکنون گفت ببینید من گفتن حکمتهای من میدانم شما نمیدانید. این همه کمالات را من به آدم عنایت کردم به شما نکردم. درسته مفاسد دارد لیکن همه منافع بشر داره. امروز بشر کم از مخلوقات خدا استفاده میکنه یا زیاد استفاده میکنه. تو فرشتگان از این مخلوقات الهی میتونستن استفاده کنن. اللہ تعالی میگه اگر این زمین با این همه نعمتها من این انسان را نمیساختم رایگان بود ابد بود. لحظه این انسان بیاد در این آزمایشگاه بخوره بنوشه امتحان این خاطر اللہ فرمود الم اقل لکم آیا من قبل از این مگر اجمالا به شما نگفت انی عالم ما لا تعلمون انی عالم غیب السماوات والارض اون چی که از شما در آسمان ها و زمین مخفی من میدانم یعنی اون کمالات آدم که درون آدم من گذاشته بودم اون حکمت ها و مصلحت ها را من میدانم شما نمیدانم و من میدانم آنچه را شما ظاهر کرده آنچه را شما کتمان کرده. چی چیزی ظاهر کردن تجلو فیها ما یفسدون چی چیزی را کتمان کردن. این وقتی نگه چی چیزی را کتمان کرده ابلیس تکبر را کتمان کرد تشنه نکرد. اللہ تعالی میگن که شما ظاهر کردی فرشتگان و آن غروری که ابلیس درونش مخفی کرد اونم من هم میدانم. ابلیس وقتی سجده نکرد اللہ تعالی پر علم اکل چرا سجده نکرد. تو از ما تکتمون مثال کبر و غرور ابلیس مراد. این یک توجیه. یک توجیه دیگر ما تکتمون اینه که فرشتگان در دل خود این خیال را میپرورانند که لن یخلق ربنا خلقا اکرم منه. هرگز الله مخلوقی خلق نخواهد کرد که اکرم مننا بشه. از اون ثابت شد که مسجود اکرم ساجد قائم کرد. درسته یا این خاطر اللہ سبحانہ وتعالی فرمود یا مراد تمام کمالات علمی الہی مقصد چیزی مقصود نہیں یعنی اللہ تعالی فرمود حکمت را من میدانم شما ہم کہ شما ظاہر کردی ہم من میدانم کہ شما مخفی دارید ہم میدانم. اللہ کمال علمی خود را بیان کرد. مقصود ایک چیز مخصوصی نیست. و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا
ولكن لا يشعرون. أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. چرا ایمان نمیارن؟ زیر ختم الله دلیل لا یؤمنون نوشته. به این خاطر ایمان نمیارن که بر اثر عناد آنها بر قلب آنها مهر خورده شده و بر گوش آنها مهر زده خدا بر دل آنها و بر گوش آنها و بر چشمهای آنها پرده‌های معنوی عظیمی هست. پرده‌های ظاهری نیست، پرده‌های بسیار کلفت و معنوی هست و ثمره اینها لهم عذاب عظیم هست. این قبلا هم بحث کردیم که الله تعالی دل برای درک داده، چشم برای دیدن، گوش برای شنیدن. وقتی این چشم و گوش را برای استماع حق کسی استعمال نکند، عناد کند و حق را رد کند، الله تعالی صلاحیت چشم و گوش و دماغ را میگیرد و این صلاحیت در اصل علت مال خود آنها، چون همه چیز به مشیت خدا انجام میگیرد و اراده، الله تعالی تعبیر میکند همین سلب صلاحیت را از مهر هم تعبیرش میکنه ختم و از تبع که معنی ختم و تبع یکیه. تبع الله علی قلوبهم یا ختم الله علی قلوبهم. این چون اول زنگهایی که در دل آنها هست و دوم عنادی که آنها به خرج میدن او سبب می شود که اینها صلاحیت را از دست بدن. این سلب صلاحیت را قرآن عظیم الشان تعبیر از ختم و از تبع می کند. اینجا فرمود که اینا ایمان نمیارن. چرا؟ برای ایمان شرط بود که انسان قلب خود را و چشم و گوش خود را متوجه کند. اینها با زبان گفتن لا تسمعوا لهذا القرآن واستغشوا ثيابهم جعلوا اصابعهم في آذانهم. پس اینها چطور؟ و بسیاری از کفار مکه همینطور بودن. تا پیغمبر را یا صحابه را میدیدن فرار میکردن. اذا ذکرت ربک فی القرآن وحده ولوا علی ادبارهم نفورا. که شما تذکره خدا را در قرآن عظیم و شان تنها میکنید، این کفار نفرت میکنند و به شما پشت میکنند و میرن. این خاطر سلب صلاحیت را الله تعالی از مهر تعبیر میکنه. این ظلمی نیست که از خدا شده است. اونها خودشان صلاحیت را اعمال نکردن. مثال عرض کردم، بزرگان عرض کردن که اگر یک دکتر دلسوزی مرض شخصی را تشخیص بده و برایش هم نسخه علاج داشته باشد، لیکن اون مریضیش را تشخیص نمیده و برعکس دکتر را دیوانه و مجنون و کاذب و مفتری بگه، خب آخر این مرض او را از پدر بیارد. حالا که از پدر آمده، الان نیت میشه دکتر میگه کدوم قسمت بدن تو سالمه؟ اول یک دست تو مریض بود، من میتونستم این دستت را علاج کنم، پیش اون مرض را بگیرم از قسمت دیگر. الان در تمام بدن تو این مرض سرایت کرده و هیچ قسمت بدن تو صلاحیت نداره. پس گناه از آن دکتر نبود، از آن مریضه. انبیاء علیهم السلام نسخه هدایت را، نسخه توحید را، نسخه رسالت را، نسخه تقوا را، نسخه خداپرستی را عرضه کردند و آنها گفتند ما هیچ مرضی نداریم، نه کفر، نه عارض کفر با ما هست، نه عارض شرک با ما هست. این عوارضی که شما برای ما تشخیص میدید، در تشخیص عوارض نعوذ بالله شما کذابی، شما ساحر و کاهنی، پیغمبر را و دعوت او را رد کردن. خب این عارض کفر و شرک و اهانت پیغمبر و انکار